درود بر شما. رمان بابا آب خواست، نویسنده نریمان، به کوشش قاسم قرداغی، نشر آوای بوف، گویش سیما. تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com دست همشون با هم توی یک کاسه است. قربان خلخالی، شوهر عمه آسیه و موسی، با حکم صادق خلخالی رئیس دادگاه انقلاب شهرستان کویو شد. تمام اموال برادرزنش پدر آسیه و موسی را به نام خودش زد و برای خودش حکومتی درست کرد. گنج منتسب به برادرزنش را فراموش نکرد. دنبالش بود و هر گوشه از خانه را گمان می رفت که ردی از گنج باشد گشت، اما هرچه بیشتر گشت کمتر یافت. سازمان به واسطه اقدامات قربان او را هدف گذاری نموده و قرار شد که کشته شود. از طرف دیگر قربان تعدادی از اهالی را دور خود جمع کرده و مشغول گرفتن ملک و زمین اهالی کویو شد. کینه عمیقی از کشاورز همسایه‌شان هم داشت، هم او که آسیه و موسی را نجات داد و کتک مفصلی به قربان خلخالی زده بود. مردم از قربان و گروهش متنفر شدند و به امام جمعه اردبیل شکایت بردند و گفتند در حالی که بچه‌های ما در جبهه از بین می رود، قربان مشغول زورگویی و ثروت اندوزی است. شکایت به جایی نرسید. یکی از شکایت کنندگان به سایرین گفت امام جمعه و دفترش از قربان حق حساب می گیرند و شریک هستند. فریبا از قربان هیچ نمی‌دانست، فقط شنیده بود رئیس دادگاه انقلاب شهرستان کویو در اردبیل است. در خانه محاسبه می‌کرد که کی و چگونه راه بیفتد که ناگهان یادش افتاد آسیه اهل اردبیل است. با خود فکر کرد شاید بتواند اطلاعاتی از زن برادرش پیدا کند. او را به حرف گرفت و خواست آسیه از دوران کودکیش حرف بزند. آسیه هم شروع کرد و تمام زندگی و جنایاتی را که در حقش شده بود را دوباره تعریف نمود و به قربان هم اشاره نمود. گوشهای فریبا تیز شد و متوجه گردید آسیه و موسی فامیل هدف او هستند. باورش نمیشد بخت و اقبال چنین معجزه آسا یارش شده باشد. از شادی در پوست خود نمی گنجید. همه چیز برای اجرای نقشه آماده بود. آسیه در میان حرفهایش دوباره به گنج و نقشه آن اشاره کرد. فریبا اندیشید همین کافی است. موسی دل شکسته و غمگین بعد از ظهر به خانه بازگشت تا وسایلش را جمع کند و به حوزه برگردد. ته دلش امیدوار بود شاید فریبا توجه کوچکی به او کند. همان که انتظار داشت و دعای مهر و محبت می‌خواند و فوت می‌کرد، این بار فریبا مطابق نقشه قبلیش روی خوش نشان داد و دلبری کرد. شادی وصف ناپذیری وجود موسی را فرا گرفته بود. مجدداً با تمام توان دعای مهر و محبت را با دقت خواند و به صورت فریبا فوت کرد و دوباره به او گفت خانم فخار، لطفاً با من ازدواج کنید. قول می‌دهم خوشبختتان کنم. فریبا پاسخی نداد. نگاهی به اتاق خواب انداخت و دید آسیه خوابیده است. پس دلبرانه فقط به چشمان شیخ نگاه کرد. موسی به التماس افتاد. فریبا چشم و ابرو نازک کرد. موسی به گریه افتاد. فریبا روی برگرداند. رفت و چای آورد و نشست روبروی موسی و چشم به دهان مرد دوخت و منتظر شد. موسی نمیدانست دیگر چه بگوید و فریبا خیره نگاهش میکرد. ناگهان موسی فکری به خاطرش رسید و گفت هر چقدر پول بخواهی زیر پایت میریزم. زن همین را میخواست. دوباره خیره شد و گفت اون وقت چجوری؟ آسیه در اتاق خواب کنار کودکش خواب بود و نمیدانست که در پذیرایی چه خبر است. کار میکنم.
اصلا ما در اردبیل گنجی داریم، میروم خارجش میکنم و میفروشیم و همه را میدهم به شما. کی میخوای بری؟ فردا میرم، فقط اجازه بده جای اونو از خواهرم بپرسم. باشه، منم میام. موج خوشبختی موسی را غرق کرد. عشقش میخواست با او به شهرستان بیاید. این یعنی نهایت رسیدن به آرزو. مرد جوان به اتاق خواب رفت و بینی نوزاد کنار مادر را محکم گرفت و نگه داشت. بچه از خواب بیدار شد. گریه کرد و با صدای گریه طفل آسیه خسته و خواب‌آلود برخاست و نشست تا کودک را آرام نماید. موسی را دید که کنارش نشسته. موسی گفت میخوام برم کویو دنبال نقشه گنج و گنجی که پدر در مورد اون حرف میزد. چشمان آسیه برقی از شادی زد و گفت خیلی خوب. آخرین بار نقشه دست تو بود، کجا مخفیش کردی؟ خواهر ذره‌ای تردید برای گفتن جای نقشه به برادر نداشت. هیچ مضایقه‌ای هم نکرد و فوری گفت که نقشه را کجا پنهان کرده. مواظب باش، اونو داخل چند نایلون و پارچه پیچیدم و در دیواره چاه وسط حیاط خانه گذاشتم. فقط چند تا کاغذ، چیز دیگه هم نیست. راستی مواظب باش، چاه مار داره. فردا صبح میرم، تو مواظب خودت باش تا برگردم. موسی سریع نزد فریبا برگشت. زن اجازه نداد تا موسی حرف بزند و به آسیه اشاره کرد و در ساعاتی که آسیه خواب بود پنهانی با هم حرف زدند و شیخ جوان گفت جای نقشه را فهمیده است. فریبا خواست که شیخ فردا صبح شرایط رفتن به کویو را مهیا کند. شیخ تمام شب را نخوابید. باورش نمیشد فریبا از او خواسته که به اردبیل بروند. در ذهنش خطور نمیکرد که حتی فریبا با او هم کلام شود، چه برسد به اینکه بخواهد با موسی مسافرت کند. تازه شهریه گرفته و پول برای رفتن به سفر کم بود. تصمیم گرفت به مدرسه برود و از دوستانش قرض بگیرد. اطلاعاتی از طرف سازمان به فریبا داده بودند. تحقیق شده بود و می‌دانستند طلبه‌های مدرسه حقانی برای مشاغل امنیتی تربیت می‌شوند. گفته شده بود وزیران اطلاعات و رؤسای دادگاه‌ها و سازمان‌های قضایی و حتی بعضی از مدیران ارشد قوه قضاییه باید از دانش آموختگان این مدرسه باشند. بنابراین فریبا می‌دانست نباید این شیخ جوان و دوستانش را دست کم بگیرد. موسی مقداری پول قرض گرفت و با عجله به ترمینال رفت و برای ظهر 2 بلیط برای اردبیل خرید و دوباره به خانه برگشت. فریبا دم در منتظرش بود. با دیدن زن زیبارو پسر جوان در آسمان‌ها سیر کرد. می‌خواستند راه بیفتند که موسی نوشته‌ای بر روی دیوار روبروی خانه و در محوطه مجتمع دید که نوشته بود مراقب باشید گناه نکنید، همه جا در دید خداست. انگار تا به حال و در این مدت آن نوشته را ندیده بود. برای همین تن و بدن شیخ لرزید و سست شد. فریبا تردید را در وجود شیخ دید و گفت دیر می شود، برویم. موسی به نوشته اشاره کرد و فریبا لبخند زد و گفت گناه رفتن با من نیست، گناه اینه که خواهر تو تنها و بیکس با یه طفل رها می کنی. این گناه داره. حالا راه بیفت. جوجه فکلی. شیخ با خود اندیشید در راه به فریبا میگویم باید محرم شویم. به این ترتیب گناهی در کار نخواهد بود. اصلا کلام فریبا را نشنید که در آن به آسیه و کودکش اشاره شده بود. سوار اتوبوس شده بودند که ملای جوان نگاهی به زن انداخت و گفت اجازه بده صیغه محرمیت بخونیم تا خدای نکرده گناهی در کار نباشد. فریبا ریشخندی زد و گفت مگه شاهدی داری؟ مهریه چی میخوای بدی؟ شیخ فوری دستی بر شانه نفر جلویی خود گذاشت و گفت آقا شاهد عقد ما باش.
مرد که کشاورزی از پارساباد مقام بود و برای درمان به تهران آمده و لبخند شیرینی داشت، به عقب بازگشت و به ترکی گفت: سیزه شاهد اولاجام حاجی. شیخ به ترکی تشکر کرد، رو به فریبا ملتمسانه نگاهی انداخت و گفت: مهریه هم هر چی بخواهی میدهم. فریبا سر تکان داد و گوشه چادرش را شل کرد و سینه‌های برجسته و گونه‌های سرخش معلوم شدند. با دیدن میوه‌های شیرین زیر چادر، شیخ می‌خواست جان بدهد و با خود گفت: این همه نعمت را باور نمی‌کنم که داشته باشم، و با حالتی از شیدایی صیغه محرمیت را خواند. تا اردبیل 20 ساعت طول می‌کشید، مدتی که گذشت بهترین لحظات عمر موسی بود. دوباره فریبا سرش را روی شانه شیخ گذاشت و یک بار لبخند زد و 10 دقیقه هم حرف زد. بقیه ساعات را چرت زد یا به منظره بیرون خیره شد و یا مجله خواند و تخمه شکست. همین مقدار اوج حس خوشبختی موسی محسوب می‌شد. به اردبیل رسیدند. موسی برای شهرستان کویو ماشین دربست گرفت. رفتند. در راه کویو بودند که موسی با خود فکر کرد اگر شوهر عمه‌شان بی‌اعتنایی کند یا آنها را به خانه راه ندهد چی؟ اگر مرا پیش فریبا خراب کند چه خواهد شد؟ از قربان هر کاری برمی آید. یاد کارهای قربان افتاد. قربان خواهرش را میزد. مرد بیرحم هر کاری میتوانست که انجام دهد. موسی بین ترس از قربان خلخالی و عشق به فریبا فخار عشق را انتخاب کرد. میخواست شانس خودش را امتحان کند. به شهر که رسیدند دوباره تمام وجود شیخ را اضطراب فرا گرفت. میخواست برگردد و فرار کند. ناتوان و مضطرب و مستعسل به فریبا نگاه کرد و گفت: از قربان میترسم. او ما را به خانه راه نمیدهد. فریبا خونسرد لبخندی زد و گفت: نگران نباش. اگر راه نداد شب میریم گنج رو بر میداریم و فرار میکنیم. قصد فریبا این بود که قربان را ببیند. به محض دیدن تیراندازی و بعد هم فرار میکند. اصلا کاری به گنج و سایر چیزها نداشت. فقط کافی بود رئیس دادگاه انقلاب را ببیند. بعد از فرار به تهران موسی از شغل قربان بیخبر بود. اگر میدانست شوهر عمه‌اش رئیس دادگاه انقلاب شده اصلا جرأت نمی‌کرد تا کویو بیاید. از ماشین پیاده شدند. موسی با تردید قدم در کوچه گذاشت و به سمت خانه راه افتاد. وجود فریبا به او دلگرمی و جرأت میداد. حوالی بعد از ظهر به در خانه رسیدند. از قضا قربان حضور داشت. دستور داده بود سقف خانه را که چکه می‌کرد قیرگونی کنند. شعله بزرگی از آتش برپا و بشکه قیر هم در حیاط بزرگ خانه در حال جوشیدن بود. 2 کارگر در محوطه کار می‌کردند. قربان هم آمده بود و دستور می‌داد که چه کنند. موسی مسخ و مضطرب و بی‌فکر به در خانه رسید. در زد. منتظر جواب شد. لباس طلبگی بر تن داشت. خوش قیافه و مرتب شده بود. فریبا هم دلبرانه و خواستنی چادر به سر کنار طلبه جوان ایستاد. قربان صدای در را شنید و خودش در را باز کرد. شیخ جوانی را دید. متعجب چشم در چشم او دوخت و منتظر شد تا جوان که چهره آشنا داشت سخن بگوید. فریبا کلت کمری را از قبل زیر چادر آماده نگه داشته بود. در لحظه حضور قربان فریبا از زیر چادر ماشه را چکان. همان حین موسی چاپلوسانه به قربان گفت: عمو، و خودش را در آغوش قربان انداخت و درست مقابل سلاح پنهان زیر چادر قرار گرفت. ماشه اما کشیده شده بود. از بخت بلند موسی سلاح شلیک نشد. گلوله‌ای هم خارج نگردید. اصلا اتفاقی نیفتاد. اما فریبا از مزاحمت شیخ جوان عصبانی شد. قربان موسی را شناخت و حیرت زده و متنفر کمی شیخ را برانداز نمود و از اینکه طلبه شده یکه خورد و نتوانست چیزی بگوید.
به سردی مقابل آنها ایستاد و از جلوی در کنار نرفت. شیخ مقابل قربان قرار داشت. کمی منتظر ماند تا اینکه قربان فریبا را دید و چشمش برق زد. جلو آمد و با حالتی از خود بزرگ بینی و تظاهر به افتادگی نگاهی به فریبا انداخت و گفت: شما را به جا نیاوردم. فریبا ماشه را دوباره چکاند و اسلحه مجدداً کار نکرد و انگار گلوله گیر کرده باشد هیچ اتفاقی نیفتاد. سلاح زیر چادر بود و کسی متوجه نشد غیر از خود زن. فریبا خودش را جمع جور کرد و سلاح را داخل کیف دستی گذاشت و گفت: من و موسی به دادش رسید و گفت: زن من است. قربان ناامید به عقب برگشت تا برود. فریبا متوجه شد شکار دارد فرار می کند. پس آخرین حربه را هم زد و گفت: البته رسمی نشدیم. قربان بازگشت و در کلام فریبا دقیق شد و نگاهی مستقیم به چشمان زن انداخت. فریبا چشمک ریزی زد و گوشه لبش را کج کرد. قربان لبخندی زد و با خود گفت: در تمام شهر ما زنی به این خوشگلی و لبندی یافت نمی شود. انگور خوب نصیب شغال شده و راه را باز کرد تا طلبه جوان و زنش وارد شوند. در حیاط قربان چشم در چشم فریبا دوخت و گفت: خب زری خانم، باعث خوشبختی ماست که زنی به خوشگلی شما میخواد با موسی ازدواج کنه. فریبا متوجه کنایه قربان شد که چرا به او زری گفته. او هم با همان لحن گفت: رجب قصاب، چقدر چرونی، فکر کردم جوجه فکلی باشی. نگو آقا رضای میوه فروش رو هم تو جیبت گذاشتی. قربان لبخندی زد و گفت: واسه تو من موز گذاشتم. و فریبا گوشه لبی کج کرد و گفت: آخه موز گرمی میاره رضا جون. موسی منگ نگاه میکرد و هیچ کدام از کنایه ها رو درک نمیکرد. اتفاقاً جوجه فکلی فیلم مورد علاقه قربان و عاشق رقص شهناز تهرانی در آن فیلم بود. یکی از کارگرانی که مشغول بود به ترکی گفت: فیلم جوجه فکلی رو هم اینجا زنده دیدیم، هرچند همه ما ادا و اطوار و اسمهایی که گفتید و غلط بود. فقط اگه زری چادرشو بندازه و همون جوری جلوی بهمن مفید برقصه، کیف و حال ما تکمیل میشه و قبول میکنیم کار شما هم درسته. سپس قهقه زد و خندید. قربان متوجه دو کارگر شد و گفت: بروید، امروز تعطیل، فردا بیایید. منتظر شد تا کارگرها رفتن. تنها که شدن موسی ترسش بیشتر شد. قربان به چشم موسی مانند هیولا دیده میشد، هرچند حالا از شوهرمش بلندتر و جوانتر بود. با این حال تمام مدتی که پیش او بود و کتک خورده بود و کاری از دستش ساخته نبود رو به یاد آورد و اهالی هم تحقیرش کرده بودند همه رو مرور کرد. برای موسی ترس قوی‌تر از نفرت بود. بعد از کنایه ها و لبندی فریبا، لحن حرف زدن قربان مهربان شده و دعوت کرد بروند داخل خانه. موسی پا داخل محوطه پذیرایی بزرگ خانه خودشان گذاشت. یاد ایام کودکی خودش افتاد. انگار پدر و مادرش در خانه سرگردان بودند. دلتنگ والدینش شد، بغضی در گلویش افتاد و بیان هر کلامی را برایش سخت نمود. قربان خلخالی بیرون رفت و گفت: الان برمیگردم. موسی و فریبا نگاهی انداختند و لبخندی رد و بدل شد. شیخ جوان با تمام وجود فریبا را می پرستید. زن نیم نگاهی انداخت و با لحنی تحقیرآمیز گفت: حالا این مرد کچل لاغر که به رسم انقلابیون ریش گذاشته و پیرهن یقه بسته پوشیده بود قاصب خونه شما شده؟ کنایه تلخ فریبا موسی را رنجاند، اما حاضر بود بدتر از اینها را هم بشنود، ولی این زن کنارش بماند. چند دقیقه بعد فریبا به بهانه توالت به حیاط بزرگ رفت. موسی هم بلند شد و برای راهنمایی و کمک به زن راهی شد. آفتابه را برای زنش پر کرد و در گوشه حیاط
توالتی وجود داشت که یک پله داشت و پرده ای ضخیم پارچه‌ای مقابلش را پوشانده بود. قبل از اینکه سرهنگ به آمریکا برود، توالت دیگری در محوطه درست کرده بود که بسیار تمیز و مرتب بود. در آن زمان قربان آنجا را انباری کرده و درش قفل بود. این یکی توالت را قربان درست کرده بود. مستراح جدید متشکل بود از 4 دیوار گلی با چاهی که با یک سنگ توالت کثیف در وسطش که سوراخ بزرگی داشت و از ته چاه و فضولات رو میشد دید. فریبا نگاهی به هر دو توالت انداخت. با خود فکر کرد سرهنگ محمدی چه ساخته و قربان خلخالی چه کرده. از کثیفی توالت حالش به هم خورد. ناچار کارش رو کرد و سلاح را از کیف دستی بیرون کشید. گیر گلوله را برطرف نمود و کلت را آماده گذاشت داخل کیف دستی تا وقتی قربان بازگشت تیر را به هدف بزند. به محوطه حیاط بازگشت و در حیاط منتظر شد و چند دقیقه بعد 2 زن وارد شدند. محجوب و سر به زیر سلام دادند و به سمت آشپزخانه در طرف دیگر حیاط رفتند تا وسایل پذیرایی را مهیا نمایند. بعد 2 مرد آمدند و شروع کردند به جمع جور کردن خانه و وسایل پذیرایی را چیدن. اینها را قربان آورد تا از مهمانها پذیرایی کنند. موسی فهمید قربان که او را به خانه خودشان راه نمیداد، حالا به خاطر فریبا رفته 4 نفر آورده تا خدمت کنند. فریبا متوجه شد امکان ندارد در آن شرایط بتواند قربان را بزند. پس آرام گرفت، رفت و کنار شیخ جوان نشست و دلبرانه به شیخ چشم دوخت. همین که زن کنارش نشست، موسی مست نفسهای او شد. با وجود فریبا حاضر بود با کابوسی مانند قربان خلخالی روبرو شود. شیخ به فریبا گفت اون چاه رو میبینی؟ گنج اونجاست. خواهرم گفته که داخل چاه توی حیاط کنار درخت انگور پشت دیوار چاه نقشه رو جا گذاشته. فریبا علاقه‌ای به این موضوع نداشت و فقط به مأموریتش فکر میکرد، اما بیمیل هم نبود از موضوع گنج سر درآورد و ببیند چیست. غذا، چای، میوه و پذیرایی مفصل شروع شد. قربان نیم نگاهی به فریبا انداخت و آرام و با لهجه غلیظ ترکی گفت همش به خاطر شماست، وگرنه موسی که خر خودمونه. میهمانان خوردند و نوشیدند و قربان هم آمد کنار آنها نشست. بعد از غذا قربان به موسی گفت برو یه دوری بزن ببین شهر دوران بچگی تغییری کرده یا نه. فریبا هم موافق رفتن شیخ شد. آخوند جوان نمیخواست صحنه را خالی بگذارد. کمی بعد قربان از جا برخاست و رفت و منقل و بافور آورد و تکه بزرگی تریاک هم از جیبش در آورد و زغالهای داخل منقل را روشن کرد و برای خودش چای ریخت و چشم در چشم زن دوخت و گفت خب تعریف کنید چه خبر؟ از کجا آمدید؟ کجا می روید؟ اوضاع مملکت چطور است؟ فریبا در پاسخ پیش دستی کرد و گفت شما بگو. معلوم حسابی برای خودت کسی شدی. به برکت انقلاب شما هم به نون و نوایی رسیدی. کنایه فریبا در جان قربان نشست. میخواست جواب بدهد اما بیان کلام نیشدار به فارسی برایش سخت بود. ترجیح داد موضوع را با لبخندی بی اهمیت نماید. من بعد از کشتن عموی موسی که ضد انقلاب بود و برای حاج آقا خلخالی سلاح کشید شدم رئیس دادگاه انقلاب و همه املاک ضد انقلاب و اطرافیان آنها را به نام خودم منتقل کردم. من دنبال آسیه و موسی هم بودم که اگر ضد انقلاب باشند بفرستمشون پیش بابا و عموشون. رنگ از رخ موسی پرید و من کنان گفت نه حاج آقا، من طلبه هستم و ضد انقلاب نیستم. به تقلید از قربان چند بار من گفت. من گفتم الان 2 طلبه بیاین اینجا و از تو تحقیق کنن. اگر دروغ گفته باشی من فردا صبح توی میدان کویو
اعدامت میکنم من. گلوی شیخ خشک شد، نمیتوانست چیزی بگوید. فریبا نگاهی تحقیرآمیز انداخت و اما به داد شیخ رسید و با لبندی چادر از سرش انداخت و گفت خیلی من میگی، اشکالی نداره. خب جوجه فکلی رئیس شده. من جوجه فکلی نیستم، من نقش نامردی رو خوب بازی میکنم. من که نتوانست ادامه دهد و پت پت کنان گفت من بگم اینجا فیلم نیست، واقعیه، و اینکه من نامردی رو خوب بلدم. خیلی جواب میده. من میگم نامرد برنده است. قهقهه‌ای زد و دستش رو بر زانو کوفت. در نظر فریبا فضا را چندش و نکبت پر کرده بود. فریبا خودش رو جمع کرد که مبادا احساساتش کار رو خراب کنه. پس چشمکی زد و اشاره نمود موسی به بیرون برود. قربان هم دست شیخ را گرفت و به سمت بیرون خانه هدایتش کرد و گفت من میگم برو یه دوری بزن تا من کمی تریاک بکشم. من باید از تو امتحان بگیرم. موسی ناچار برخاست و منتظر زنش شد تا او هم برخیزد، اما قربان مانع شد و گفت من میگم اجازه بده خانومت استراحت کنه. موسی میدانست اگر خونه رو ترک کنه قربان زنش رو تصاحب میکنه. پس دوباره نشست. قربان خشمش رو فرو خورد، کمی تأمل نمود و به منقل بادی زد و فکری به خاطرش رسید. زغالها که خوب گرفتن شروع کرد به تریاک کشیدن. کام میگرفت، حبس میکرد و بدون اینکه نفسش رو بیرون بده حرف میزد. و بعد با لذت و حسرت دود رو بیرون میداد. چای رو هورت میکشید و دوباره کام میگرفت و ترکی و فارسی چند بار من میگفت. کلمات رو با هم قاطی میکرد و حرف میزد. سپس خودش میخندید و روی زانوی پایش میزد. صاحب خانه چون باطمه نشسته میخندید، تریاک میکشید و با هر کلامش نفرت وجود فریبا رو بیشتر میکرد. زن حالا دلش میخواست این مرد لاغر کچل ریشوی پر ادعا را با نفرت و لذت بکشد. در لحظه ای مرد تریاکی بافور را گرفت به سمت موسی و گفت بکش. شیخ مردد نگاه میکرد و با علامت زن بافور را برداشت. کشید. دود اول، دوم، سوم. حالتی از سرخوشی به او دست داد. اضطراب و نگرانی از بین رفت. قربان حرف میزد و بیوقفه کلمات را ترکی و فارسی و با لهجه بیان مینمود. حرفهای قربان چنان با اغراق و گندگویی آمیخته بود که باورناپذیر مینمودند، اما اعتماد به نفس گوینده شنونده را وادار میکرد که باور کند. در جایی از حرفهایش به قاچاقچیان عتیقه و اشیاء قدیمی اشاره نمود و گفت من تعدادی قاچاقچی با پاسداران شهرستان دستگیر کردم. من خودم حکم به اعدامشون دادم. من با آقای خلخالی تلفنی حرف زدم، او هم گفت قاچاقچی ها رو اعدام کنید. من بعد از کشتن 3 نفر از آنها به من از تهران زنگ زدن و گفتن من اعدام نکنم. حالا هم 2 نفرشان باقی ماندن و خانواده هایشان مدام می آیند در خانه من پیگیری می کنند. من منتظرم در فرصت مناسب من آنها را هم اعدام کنم. من ولکن نیستم. تمام اشیاء عتیقه رو من گرفتم. در خانه من است. یکی از کشته شده ها را موسی می شناسد. پسر همین همسایه من است. نامش محبوب بود. پدرش آدم نامردی است. من پسرش را کشتم. پدر آتش گرفت. قهقهه‌ای زد و ادامه داد در زمان طاغوت چند نفری من را زدند. تنهایی زورش به من نمی رسید. با دندون قروچه و خشم در حالی که کف بر دهان داشت مشت بر زمین کوفت و گفت من هم بچه‌اش رو جلوی چشمش من کشتم. فریبا دیوانه شده بود. دوباره دستش رو به کیفش برد. کلت رو لمس کرد و نگاهش به 4 نفر داخل حیاط افتاد و نفس عمیق کشید و به خودش گفت فریبا آروم بگیر و تکرار کرد 40 کیلو بیشتر نیست. 100 تا من میگه. یه قاشق گوهه. یه روکش و 4 تا تیکه استخون. 100 دفعه میگه من.
نیم ساعت گذشت. نعشگی مواد اثر گذاشته بود. رغبت وجودشون رو گرفته بود که قربان به زن اشاره کرد که اگر پیش من بمانی حسابی وضع مالی من خوب می شود. چند دقیقه بعد نوبت به فریبا رسید تا او هم تریاک بکشد و کشید. سرخوش شد. حالا هر سه نفر گپ می زدند و می خندیدند. بعد از چند دقیقه قربان به کنار فریبا رفت و دستی بر ران پا و سینه زن کشید. شیخ کمی به خود آمد و غیرتی شد. همین که خواست اعتراض کند، قربان بافور را به دستش داد و با دندون قروچه و تحکم گفت من میگم بکش. فریبا روسریش رو کناری انداخت و کش و قوسی به بدنش داد. دلبری و رفع خستگی با هم انجام شد. قربان با دیدن اندام برجسته و زیبای زن جوان با زبان لبهای خودش رو خیس کرد. دندونهای پیشین مرد تریاکی سیاه و شکسته بود و با همون دندانها خشمش رو هم نشون میداد. با خشمی توأم با اعتماد به نفس لباسهاش رو در آورد. شیخ بافور رو کنار گذاشت و خواست برخیزد و مانع شود، اما سرگیجه داشت. به خود آمد. میخواست حرکتی کند که قربان با شورت بلند و پاها و دستهای لاغر و تکیده و شکم برآمده و بیقواره از جا برخاست. به انتهای پذیرایی رفت. در حین راه رفتن آلت نیمخیزش تاب میخورد. فریبا خنده‌ای کشدار کرد و موسی از وضعیت پیش آمده و حرکات شوهرعمه سابقش خجل و هراسان شد و سرش را پایین انداخت. قربان به سمت دیگر پذیرایی رفت. با یک شیشه کنیاک روسی بازگشت نشست. پیکی داخل استکان خودش ریخت. به زن و مرد نگاهی انداخت و گفت من میگم سلامتی و خورد. استکان دوم رو فریبا خورد و سومی رو موسی. تا ته شیشه خورده شد. هر سه مست و میخندیدن. رغبت رفت و سرخوشی و مستی جایگزین شد. فریبا مست اما هوشیار لخت شد و اندام متناسب و فوق‌العاده و سفیدش هر دو مرد را دیوانه کرد. قربان نگاهی به حیاط انداخت و متوجه همسایگانش شد. پرده را کشید تا پذیرایی معلوم نشود. بیرون رفت و کمک کننده ها رو بیرون کرد. در حیاط را بست و در حالی که تلو تلو می‌خورد و از هیجان می‌لرزید به پذیرایی بازگشت. درود بر شما. رمان بابا آب خواست. نویسنده نریمان. به کوشش قاسم قرداغی. نشر آوای بوف. گویش سیما. تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com ابتذال، ارتجاع و جهل. فریبا نگاهی به خانه انداخت و مترصد تیراندازی بود. میخواست هر جور شده قربان را بکشد. تصمیم گرفت اگر شیخ جوان مانع شد او را هم بزند و به سازمان اعلام کند که علاوه بر کشتن رئیس دادگاه انقلاب فامیل ملای قربان را هم زده. در همین افکار بود که دست برد تا از کیف دستیش سلاحش را بردارد. ناگهان قربان از جا برخاست و به گوشه‌ای از پذیرایی که با پرده‌ای از جنس پرده توالت از پذیرایی بزرگ خانه جدا شده بود رفت. فریبا ناکام ماند. کمی ترسید. گمان می‌کرد الان قربان با اسلحه بر می‌گردد. از طرفی نشئگی تریاک هم تأثیر گذاشته و همگی در رغبت بودند. چند دقیقه بعد قربان آپاراتی که دستگاه پخش فیلم روی پرده و چند شیشه کنیاک و ویسکی به همراه چند حلقه فیلم پورنی که از قاچاقچیان گرفته بود و در خانه داشت را با خود آورد. دستگاه را روشن نمود. بر روی دیوار مقابل صحنه فیلم پورن ظاهر شد که دو مرد با یک زن در حال معاشقه و سکس بودند. از محتویات شیشه کنیاک داخل استکانها ریخت
و به دست فریبا و موسی داد. هر سه مشروب روسی را تا ته سر کشیدند. موقتاً فریبا سلاح، سازمان، ترور و مهاجرت را فراموش کرد. هر سه مست و از خود بی خود شده بودند که فریبا به خود آمد، چون از همه کمتر خورده بود و کمتر کشیده بود. نیم نگاهی به فیلم روی دیوار انداخت و با خود گفت بهترین فرصت همین حالاست. در ادامه رو به قربان نمود و گفت با پول و مال مردم برای خودت امپراتوری درست کردی. کجاشو دیدی؟ من گنجی پشت این پرده دارم. از هر جهت که بخوای من دارم. من پول، طلا، مواد، مشروب من دارم. من خیلی دارم. قربان گمان کرد فرصت مناسبی است. به سراغ زن رفت و توقع داشت فریبا مانند فیلم روی پرده عمل کند. اما زن چنین نکرد و با لبندی دراز کشید و به قربان اشاره کرد. قربان میخواست روی زن بخوابد که موسی خودش را روی زن انداخت. فریبا با اکراه موسی را پس زد و پشت خم کرد و میخواست برخیزد که هر دو مرد مست روی زن افتادند و به تقلید از آن فیلم در هم فرو رفتند. بدین ترتیب نماد نفاق و تحجر با نسخه ای از فیلم های آمریکایی و مستی روسی در وضعیتی غیر انسانی در هم فرو رفتند. هیچ کدام نتوانستند به خواسته خود برسند. هر دو نرینه تا دستشان به زن خورد فوری به ارگاسم رسیدند و نتوانستند حتی ساده ترین کار را برای انجام رابطه انجام دهند. زن با حالتی از تمسخر قهقه زد و در اتاق شروع به راه رفتن نمود. لخت مادرزاد بود و راه میرفت. هر دو مرد روی زمین دراز کشیده و چشم از زن زیبا و رویایی بر نمی داشتند. در لحظه کوتاه موسی حضور قربان را فراموش کرد و محو این همه زیبایی شد و یاد حرف استادش افتاد که می گفت نعمت خدا آنچه عادت کردیم و رفع نیاز می کنیم است و هر آنچه که ما را غرق شادی و آرامش می کند لطف و عنایت خداوند است. حالا شعف و شادی بی‌نظیری تمام وجود شیخ جوان را فرا گرفت و از این لطف خدا برای اولین و آخرین بار در تمام عمرش شکر نعمت می گفت. فریبا به خود مسلط شد و بالای سر قربان رفت و او را که دراز کشیده و بیحال بود را نوازشی تحقیرآمیز نمود. همانطور لخت روی صورت قربان خلیلی نشست. کفلهایش را محکم روی صورت و دهان مرد لاغرندام گذاشت و به شدت فشار داد. قربان توان برخاستن نداشت. زن رانهای درشت و سفیدش را روی بازوها و کف پاهایش را روی کف دست بیرمق رئیس دادگاه انقلاب شهرستان کویو گذاشت. مرد توان تنفس و مقاومت نداشت. تسلیم شد و زیر فشار حجم زیادی از زیبایی بی‌نظیر زنانه در مستی خفه شد. چند دقیقه بعد کار تمام شد. انگار قربان مرده باشد، بی نفس و بی صدا کف اتاق کف بالا آورد و بی حرکت ماند. فریبا انرژی زیادی صرف کرده به کناری افتاد و توان برخاستن نداشت. لخت دراز کشید و چند ساعت خوابید. ملای جوان هم تحت تأثیر مواد و الکل افتاد و خوابید. هوا تاریک شده بود که زن و مرد به خودشان آمدند. فریبا سریع لباس پوشید و به حیاط رفت. دید در بسته است. فرصتی نداشتند. باید سریع می رفتند. موسی مبهوت و منگ به زنش نگاه می کرد. پاشو بریم، الان می رسن و جنازه رو می بینن، کار ما تمومه. شیخ مطیع از جایش برخاست. می خواستن بروند که در خانه به صدا در آمد. هر دو کف پذیرایی نشستن، مستاصل به هم چشم دوختند. لحظات کشدار و طولانی می گذشت. صدای در زدن هنوز به گوش می رسید. برای لحظاتی همه جا ساکت شد. فریبا به داخل اتاقهای گوشه حیاط رفت تا راهی غیر از در اصلی پیدا نموده و فرار کنند. اتاقها هیچ راهی نداشتند. شیخ همچنان
منگ دور خودش میچرخید. زن فریاد کشان و عصبانی شیخ را خطاب قرار داد و گفت منگ نشد، دست و پا چلفتی. از کجا فرار کنیم؟ چرا فرار کنیم؟ نادون، رئیس دادگاه انقلاب رو کشتیم. الان از در و دیوار میریزن داخل خونه و ما رو میگیرن. موسی نگاهی به جنازه قربان انداخت و انگار تازه متوجه شده باشد از ترس بر خود لرزید. پرسید حالا چه کار کنیم؟ هیچی، بیا فرار کنیم، کسی نمیفهمه. شیخ هوشیار شده و به کارشان فکر کرد و ناگهان فکری به خاطرش رسید. گوشه ای از پذیرایی دوید. قبل از اینکه به تهران بروند آنجا پستویی وجود داشت که از در پشتی به کوچه باز میشد. آنجا را گشت و از پشت پرده آویزان شده مقابل پستو مقدار زیادی پول و اسلحه و مواد مخدر بیرون ریخت. تا به در اصلی برسد وسایل زیادی را جابجا کرد، اما در پشتی را بسته دید. حالا دیگر راهی به بیرون نبود. زن و مرد داخل پذیرایی نشسته بودند که فریبا گفت تو بمان، من میروم بیرون و ببینم راهی هست یا نه، بعد تو را خبر میکنم. میخواست بگریزد و ملای جوان کمترین اهمیتی برایش نداشت. شیخ کمی فکر کرد و گفت بیا از شر این جنازه راحت شیم. فریبا گفت فکر خوبیه. دور برش رو نگاه کرد و متوجه چاه داخل حیاط شد و گفت بندازیم داخل چاه و روی چاه رو بپوشونیم. قربان را کشان کشان به سمت چاه کشیدند. در میان کش و قوس فشار و حرکت قربان را تکان داد. جنازه نفسی کشید و تکانی خورد. موسی ترسید و مرد را رها نمود. فریبا خواست سلاحش را بیرون بکشد. محاسبه نمود که از بیرون متوجه صدای گلوله میشوند و این یعنی پایان زندگی خودش. پس سریع دست به کار شد و بالای شانه لباس قربان را گرفت و کشید. زورش نمی رسید. موسی خیره شد و متحیر نگاه میکرد و لحظه بعد دست زن را گرفت و گفت چیکار میکنی؟ زنده است. احمق، من زن تو هستم. جلوی چشمت به من تجاوز کرد. غیرت نداری؟ اگه این کثافت رو نکشی دیگه کاری به کارت ندارم. مرد سست و بی تصمیم نگاه میکرد. فریبا دوباره نهیب زد بی غیرت، این حیوان با من رابطه داشت. به خواهرت تجاوز کرد. مال و منالتون رو بالا کشید. در به درتون کرد. شیخ جوان لباس قربان را گرفت و به زن کمک کرد و قربان را که بیحال و سست شده و نفسهایش برگشته بود تا لبه چاه کشیدند. فریبا گفت این رئیس دادگاه انقلاب و بیسواد را به داخل چاه می اندازیم و خلاصش می کنیم. قربان انگار شنیده باشد که چه قرار است بر سرش بیاید، ناله‌ای نمود و رها شد به داخل چاه. در حال سقوط ایستاده افتاد و همونطور به ته چاه رسید. به دیواره چسبید و سرپا ماند. موسی هم از چاه پایین رفت و 1.5 متر پایین تر دستش را در میانه دیوار فرو برد و خودش را بالا کشید تا بیاید که دید فریبا غیر داغ را از داخل بشکه به داخل ظرف کوچکتری میریزد. با حیرت گفت چی کار میکنی؟ میخوام خفش کنم. این کثافت به من تجاوز کرده. کمی از غیر داغ روی پای فریبا ریخت. ظرف را انداخت و پایش را گرفت. موسی عصبی شد وقتی دید پای معشوقه‌اش سوخت. مرد با بیل بشکه غیر داغ را کج کرد و جریان غیر به داخل سرازیر شد و به چاه ریخت و تا نیمه آن را پر کرد و قربان در میان غیر داغ و ترس کشته شد. زن و مرد فوری به داخل اتاق بازگشتند و مقداری پول و طلا برداشتند و حالا دیگر از بیرون سر و صدا نمی آمد. محتاطانه از کوچه خاکی مقابل خانه سرازیر شده و رو به پایین شروع به رفتن نمودند. شب از ساعت 10 گذشته بود و تقریباً همه چراغ‌های شهر خاموش بود. به قول موسی شهر که چه عرض کنم، روستای بزرگ. کوچه های تاریک و خاکی را موسی به خوبی بلد بود. سریع به جاده خاکی رسیدند.
ماشین‌ها از دو طرف با سرعت می‌گذشتند. غبار تمام مسیر را پوشانده بود. چراغ خودروها مسیر را روشن می‌کرد. شیخ جوان دست تکان می‌داد تا ماشینی بایستد و سوارشان نماید. فریبا به خود آمد و گفت کجا می‌رویم؟ شیخ گفت اردبیل. نه، بریم انزلی، اونجا که نزدیکتره. الان کسی ما رو انزلی نمیبره. بریم اردبیل، فردا میریم انزلی یا هر جا که تو خواستی. کامیونی لباس ملا را دید و کنار جاده ایستاد و سلام داد و خواست تا بروم بالا سوار شوند. وسایل و پولهایی که از خانه قربان برداشته بودند را در ساکی قدیمی ریخته بودند و همراه داشتند. نزدیکی صبح با سرعت کامیون و ایستادن‌های متوالی به اردبیل رسیدند. مسافران پیاده شدند. در میدان اصلی شهر مسافرخانه کثیف و کوچکی وجود داشت که به آنجا رفتند. شیخ جوان برای خرید نان و پنیر بیرون رفت. فریبا دراز کشید و خوابش برد. نزدیک ظهر از خواب بیدار شد و دید سینه نان و پنیر بالای سرش هست. کمی خورد و اتاق را گشت. شیخ نبود. منتظر شد تا بیاید. موسی وضو گرفته و برای نماز به اتاق آمد و جا نمازش را پهن نمود. با دیدن فریبا سلام داد و احوال پرسی کرد. فریبا جواب نداد و پشتش را به ملای جوان نمود. موسی نازکشان و ملتمس نزدیک زن رفت. فریبا اعتنا نکرد. گفت برو نماز بخون، زود بریم. شیخ ناچار اطاعت نمود و بعد از نماز هر دو به سمت انزلی راه افتادند. ترمینال قدیمی اردبیل که گاراژ بزرگ وسط شهر بود، اتوبوس برای انزلی نداشت. قرار بود یک ماشین فردا به انزلی برود. فریبا باید همون شب در تالاب می بود تا رابط شوروی را ببیند. کلافه به این طرف و آن طرف می رفت که دید مردی صدایشان می کند و گفت شما را می برم. بیایید سوار شوید. لهجه ترکی غلیظی داشت و سعی می کرد لبخند بزند. زن و شوهر سوار ماشین شدند و چند دقیقه بعد راننده به حرف آمد و رو به موسی گفت تو را می شناسم. موسی محمدی فرزند ابراهیم هستی. با عمویت دوست بودم و وقتی قربان عمویت را با تیر زد آنجا حضور داشتم. ناراحت نشی، ولی قربان خیلی انسان بدی است. پسر برادرم رو اعدام کرد. خودش در وسط کویو دستور تیراندازی و تیرباران داد. همزمان وقتی مرد ترکی با موسی حرف میزد او هم برای فریبا ترجمه میکرد. به انزلی رسیدند و کرایه پرداخت شد. به کنار تالاب انزلی رفتند. فریبا روی زمین نشست و گفت کمی استراحت کنیم. فریبا میدانست رابط شوروی او را میشناسد و قرار بود با قایق موتوری به تالاب انزلی بیاید و فریبا را با خود ببرد. پس به بهانه خستگی کنار تالاب روی ماسه های کنار دریا نشست. تا شب هنگام بلا تکلیف چشم به تاریکی دوخت. موسی نمیدانست چرا باید آنجا باشند، اما برای رضایت خاطر زنش بی هیچ حرف و بحثی روی زمین نشست. چند ساعت نشستند. موسی خسته شده بود. رفت 2 ساندویچ و نوشابه خرید و بازگشت. دلیل رفتار زنش را نمیفهمید و متوجه خیرگی فریبا هم نشد. بعد از اینکه غذا خوردند موسی گفت این هم انزلی. تا صبح میخوای بشینی اینجا، حالا چیکار کنیم؟ فریبا عصبانی رو به شیخ کرد و گفت 2 دقیقه نمیبینمت، برو اون طرفتر، بذار ببینم باید چیکار کنیم، چه خاکی به سرمون بریزیم. موسی از خشم و غریبگی زنش تعجب کرد. میخواست حرفی بزند اما جرأت نکرد. پس ساکت چند قدم دور شد. چشم به تاریکی مواج دریا دوخت. فریبا نگران بود. به همه احتمالات فکر میکرد که دید قایق بزرگی از دل تاریک شب پر سر و صدا و شتابان نزدیک میشود. متوجه شد که رابط است. مرد قایق سوار زن را نزدیک آخوند دید. میخواست برگردد. فریبا متوجه او شد. با تردید چند قدم جلو رفت. اشاره کرد. رابط هم به ملا اشاره نمود. زن قهقهی زد و آرام گفت امن است، نگران نباش. قایق نزدیکتر شد
و از کنار تالاب مسافر سوا شد. پر سر و صدا و سریع در میان تالاب و پس از آن دریای خزر از دیده دور شدند. موسی با دهان باز و مبهوت به قایقی که دور میشد نگاه کرد. در لحظه کوتاه فریبا سوار شد و رفت. باورش نمیشد زنش رفته باشد. گیج و منگ نگاه میکرد، فریاد میکشید، اما همچنان قایق دور میشد. 1 هفته کنار تالاب همانجا که زنش رفته بود انتظار کشید. باورش نمیشد که رفته باشد. جوان منتظر شبها روی ماسه ها کنار دریا با صدای امواج میخوابید و با هر صدایی از جا میپرید و امید داشت که او برگشته باشد. چند ماهیگیر محلی دلشان سوخت و به شیخ جوان لباس و پتو و غذا دادند. او هم همانجا انتظار کشید تا شاید خبری از مسافر بی‌وفای زندگیش بشود. روزهای اول گمان میکرد زنش را دزدیده‌اند یا اشتباهی رخ داده. بعد فکر کرد شاید رفته قایق سواری کند و در حین گشت و گذار غرق شده باشد. از این فکر بر خود میلرزید. دست آخر ماهیگیران محلی با لهجه آمیخته از ترکی و گیلکی گفتند زنت فرار کرده رفته شوروی. اینجا انتظار نکش، برو شهربانی خبر بده، شاید بعداً خبری شد. موسی قبول نکرد. همچنان چشم انتظار و گریان می نشست و انتظار می کشید تا اینکه فکر کرد شاید شهربانی بتواند راه نجاتی پیدا کند. به آنجا رفت. موضوع رفتن زنش را تعریف کرد. مأمورین به گشت‌های دریایی زنگ زدند. اظهارات و مشخصات موسی را گرفتند. فردای آن روز شیخ دوباره به شهربانی رفت تا شاید نتیجه‌ای بگیرد، اما خبری نشد که نشد. چند ساعت انتظار و پیگیری بیفایده بود. تشکیل پرونده و ثبت دستور و نوشتن مطالب غیر ضروری به نظر موسی همه غیر ضروری بودند. در آخر یکی از مأموران شهربانی هم به او گفت زنت به شوروی گریخته. لهجه شمالی و نگاه توأم با تمسخر مأمور پیر شهربانی به آخوند جوان زخمی در جان موسی انداخت که در تمام عمرش آن را فراموش نکرد. سالهای بعد هم که در ناجا سمت گرفت، علی‌رغم اینکه شهربانی و ژاندارمری و کمیته انقلاب اسلامی یکی شده بودند، هنوز موسی از پرسنل شهربانی که ادغام شده بودند نفرت داشت. گمان میکرد تقصیر آنها بوده که خوب مراقبت نکردند که زنش فرار کرده. بعد از رفتن زن موسی حال بدی داشت. حاضر بود بمیرد اما زنش برگردد. مدام دنبال مقصر میگشت و زمین و زمان را تقصیرکار میدانست. بالاخره به این نتیجه رسید که شهربانی مقصر است، چرا که اگر آنها مراقب بودند این اتفاق نمیافتاد. عزیزتر از جانش رفته بود. موسی برای فریبا قربان خلخالی کابوس کودکیش را کشت و با آن زن منافق شجاعتر شده بود. نفسش به نفس آن زن بند بود. بعد از رفتنش با خود گفت این داغ مرا میکشد. بعد از آن شیخ از انزلی، از دریای خزر و قایق موتوری نفرت داشت و هیچ وقت به انزلی نرفت. و اگر کسی نام انزلی را می آورد شیخ عصبانی می شد و دردش تازه می گردید. بالاخره انتظارش بی نتیجه ماند. گرسنگی و خستگی قوی تر بودند. با زاری و گریه به سمت تهران راهی شد. در لحظه حرکت سر بر آسمان بلند کرد و گفت تو خدا نیستی، ضعیف کشی، بدبخت ها رو میزنی و از بزرگان و قوی ها میترسی. تو خدا نیستی، تو ظالمی. مگر من چه میخواستم جز زندگی کردن؟ در عوض به من چه دادی؟ داغ دوری، حسرت و آه بی پایان. چرا با بنده هایت بازی میکنی؟ 20 سال بعد مردی اهل انزلی در اداره به شیخ گفت خدا را خوش نمی آید مرا که ضعیف هستم اذیت میکنی. و موسی یاد حسرت خودش کنار دریای خزر در انزلی افتاد و با غضب به مرد گفت
خفه شو و برو قوی باش تا خدا هم مراقب تو باشد. وقتی فریبا و موسی خانه را ترک کردند، برادر یکی از دستگیر شدگان که اعدام شده بود به خانه قربان آمد و متوجه شد کسی نیست و اوضاع مشکوک به نظرش رسید. بلافاصله از خلوت آنجا استفاده کرد، تمام وسایل اکتشافی را جمع نمود. حجم زیادی از اشیاء عتیقه می‌خواست همه را ببرد، اما فرصت نشد و چند تا پاسدار از سر کوچه می‌آمدند تا دستورات جدید را از قربان بگیرند. به همین دلیل مرد بلافاصله در را بست. به سر و صدای پاسداران اعتنا نکرد. چابک و سریع عتیقه ها و طلاها را داخل چاه ریخت و در گوشه اتاق مخفی شد. مرد دیده بود که شیخ و فریبا از خانه گریخته بودند، اما خبری از قربان نبود. هم او بود که در میزد تا التماس کند قربان برادرش را رها نماید. غافل از این که برادر بزرگش را قربان خلخالی اعدام کرده بود و او که تازه رسیده بود و از مرگ برادرش خبر نداشت، آمده بود تا التماس کند. فقط میدانست برادرش دستگیر شده. بعد از اینکه حجم زیادی طلا و اشیاء عتیقه را داخل چاه روی قیرها ریخت، مرد جوان مخفی شد. پاسدارها که در را بسته دیدند و چون خبری از داخل خانه نبود، از بالای در پریدند داخل و وارد شدند. قربان را صدا زدند. خبری از قربان نبود. ناچار رفتند تا وقت دیگری برگردند. نعمت، همان مرد مخفی در خانه، بعد از رفتن پاسداران از خانه فرار کرد و در گوشه ای از کوچه منتظر شد. دوباره دسته ای از پاسداران به خانه آمدند و همه گوشه و کنار را گشتند و چند تکه ناچیز باقی مانده بود را همان را با خود بردند. وقتی رفتن، نعمت دوباره بازگشت و با بیل مقدار زیادی خاک داخل چاه ریخت و روی وسایل مخفی شده در چاه را پوشاند. مقداری از قیر مانده بود، همان را نیز روی خاک ریخت تا چیزی معلوم نشود. درود بر شما. رمان بابا آب خواست، نویسنده نریمان، به کوشش قاسم قرداغی، نشر آوای بوف، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. آبیاری با خون فرشتگان. بعد از عملیات موفق آزادسازی تپه دشت میشان، آرش که جانشین شهید احمد فخار بود از فرماندهان معتمد جبهه شد و توفیق هم در سمت مسئول شناسایی پادگان منصوب گردید. حاج داوود فرمانده پادگان در جلسه محرمانه خبر داد که عملیات بزرگی طراحی شده و قرار است برای آزادسازی خرمشهر اقدام کنند. آرش نیاز به درمان و استراحت داشت. درخواست داد قبل از عملیات مرخصی برود تا هم نامه احمد را به دست زنش برساند و هم وضعیت همسر و فرزند شهید شاپور شاهسوند را هم بررسی کند. به تهران بازگشت و از روی مدارک اعزام یگانها در تهران آدرس هر دو خانه را پیدا کرد و راهی آنجا شد. ابتدا خودش را مقابل ساختمانی وسط مجتمعی با محوطه شلوغ یافت. بچه‌ها فوتبال بازی می‌کردند. جلوی ساختمان محل زندگی آسیه هم زنها با چادرهای رنگ و رو رفته گلدار جمع شده بودند و با هم حرف می‌زدند. قد و هیکل مردانه آرش با لباس رزمندگان جذابیت خاصی به او می‌داد. همین که از ماشین پیکان پیاده شد، همه نگاه‌ها به سمت او برگشت و کنجکاو شدند. مرد رزمنده از روی کاغذی که در دست داشت آدرس را تطبیق داد. ساختمان را درست آمده بود و واحد هم در طبقه اول قرار داشت. جلو رفت، زنگ واحد را به صدا درآورد.
از بین زنان جمع شده یکی گفت برای دیدن همسر شهید احمد فخار آمده اید؟ رزمنده سری تکان داد. این بنده خدا چند ماهه که بچه دار شده، اما هیچ کس نیومده بهشون سری بزنه. بچه‌ش هم شناسنامه نداره، حتی گاهی وقتا نون هم ندارن بخورن. برادرش هم مریض شده افتاده کنج خونه. آرش متعجب نگاهی انداخت و منتظر شد تا در را باز کنند. زن ادامه داد شما چرا خبری از زن و بچه رزمندگان و شهدا نمیگیرید؟ آرش سرش را پایین انداخت. در باز شد. زنی لاغر و تکیده با موهای پریشان از زیر روسری جلوی در با نگاهی پرسشگرانه ایستاد و وقتی آرش را دید نگاه بی تمرکز و خسته‌اش به زنان مقابل خانه دوخت. مدتی می شد که دوباره عادت حرف زدن و سکوت به سراغ آسیه برگشته بود. بعد از شهادت احمد همه چیز برایش بی‌معنی شده و حوصله حرف زدن نداشت. موسی هم از شهرستان برگشته بود و مدام گریه می کرد. گاهی تبدار می شد. روزها بود که در گوشه خانه می خوابید و هیچ کاری نمی کرد. بچه هم شب و روز گریه می کرد و آسیه نمی توانست بخوابد. نمی دانست چه کند. نمی توانست حتی نان بخرد. از گرسنگی سینه هایش شیر نداشت. کودکش هم گرسنگی می کشید. خودش هم افسرده و بیخواب و خسته و کثیف شده بود. خانه بو می داد. آشفته بود. صدای ونگ و ونگ بچه می آمد. زن هم سر به زیر منتظر بود تا مرد دم در یا برود یا حرفش را بزند. خوابالود و خسته با تنی دردناک بلا تکلیف نگاه می کرد. آرش نگاهی به خانه انداخت و دید مردی دمر افتاده و خوابیده. تحمل نکرد و به زن گفت می شود داخل شوم؟ زن از جلوی در کنار رفت و آرش وارد شد و در را بست. زن به داخل پذیرایی رفت، بعد به آشپزخانه رفت و دوباره به اتاق خواب رفت. آرش متوجه شد زن دور خودش میچرخد و نمیداند چه کند. پاسدار نگاه کرد و روی زمین لباس آخوندی را دید. صدای کودک به گوش می رسید. صدای گریهش می آمد و زن نمیدانست چه کند. آرش همچنان تماشا می کرد. حالا زن هم داخل اتاق خواب نشسته بود و گریه می کرد و شیخ جوان همچنان خواب بود. آرش چند دقیقه تأمل نمود. بالاخره رفت و کودک را در آغوش گرفت. بچه به محض اینکه در آغوش گرفته شد دهانش را باز کرد تا شیر بخورد. آرش متوجه شد کودک هم گرسنه است و هم جایش را خراب کرده. بازش کرد و دید کهنه‌ای دور بچه پیچیده شده. کثیف است و حساسیت ایجاد نموده و بچه سوخته. با حوصله بچه را در حمام شست و شلوار کوچک پارچه‌ای تنش نمود و در آغوشش گرفت و به اتاق خواب رفت و یالله گفت تا زن از آمدنش باخبر شود. آسیه نیمه خیز شد، توان برخاستن نداشت و با چشمان نیمه باز به آرش نگاه میکرد. مرد پرسید شیر خودت را میدهی؟ آسیه خجالت زده گفت شیر من خوش شده. بچه هنوز گریه میکرد. از اتاق خواب بیرون رفت و کمی فکر کرد و در همان دقایق آسیه خوابش برد. انگار بیهوش شود، افتاد روی زمین و تکان نمیخورد. آرش کودک را در آغوش گرفت و از خانه خارج شد. چند زن هنوز جلوی ساختمان ایستاده بودند. یکیشان جلو آمد و گفت حاج آقا بچه را کجا میبرید؟ آرش نیم نگاهی به او انداخت و یادش آمد آخوند جوان و مادر بچه خواب هستند و اگر برگردد پشت در میماند. پس با تحکم رو به زن گفت حواست باشه در بسته نشه تا برگردم. داروخانه کجاست؟ بیمارستان مفرح همه چی داره، نزدیک همینجاست. رزمنده با کودک در آغوش تا نزدیکی ماشین رفت. کمی فکر کرد و فهمید به تنهایی نمی شود با ماشین رفت. پس رو به زنها که نگاهش می کردن نمود و گفت یکی با من بیاید. بچه رو می بریم دکتر و براش شیر خشک و شیشه شیر می خریم. زنی از میان گروه زنها خارج شد و به سمتش اومد و بچه رو از آغوش مرد گرفت و دنبال او راه افتاد.
2 ساعت بعد آرش و زن بازگشتند و به قدری خرید کرده بودند که در ماشین جایی نبود که پر نشده باشد. آسیه مانند سنگ خوابیده بود و از هیچ چیز خبر نداشت. وسایل را داخل خانه چیدند و شکم بچه هم سیر بود و بازی میکرد. یکی از خانم‌ها او را به خانه خودشان برد تا مادرش بیشتر بخوابد. آرش هم به خانه پدر بازگشت و امیدوار بود حال زن فرماندهش بهبود یابد. میدان تجریش را به سمت بالا در خیابان فناخسرو پیچید. همیشه به اینجا که می رسید دلتنگ و ملول می شد. بحث‌های بیپایان با پدرش هر 2 نفر را خسته کرده بود. وقتی رسید شب شده و خستگی امانش نداد. در زد و برادر کوچکش در را باز کرد و سلام داد و گفت: داداش امروز فوتبال دستی بازی کردم. رفته بودم خونه عمه توی تهران پارس. عمه و بچه‌هاش همه وسایلشون رو جمع کردن، دارن میفروشن و میخوان برن. آرش غمگین و افسرده از راهرو باریک خانه عبور کرد و به حیاط رفت و دست و رویش را شست و به پذیرایی بازگشت. دوست داشت پدرش خواب باشد و حرفی نزند. پدر روزنامه می‌خواند و جلوی تلویزیون نشسته و همزمان اخبار هم گوش می‌داد. حرص و جوش می‌خورد و ناراحت بود. پسر جان، عمه خاطره و شوهر و دخترش فردا میرن یونان و از اونجا هم میرن آمریکا اقامت میگیرن. عمه گفته سفارت آمریکا توی یونان گفته بهشون اقامت میده، چون عمت کارگردان و خواننده بوده و اینجا جونش توی خطره، با پذیرشش مشکلی ندارن. بیایید ما هم بریم. پدر جان، این کشور مورد حمله نامردان قرار گرفته. تا این کثافت‌ها رو از کشور بیرون نکنیم هیچ جا نمیام. تو چی کاره هستی پسر جان؟ خمینی بدعهد و نامرد، خرش از پل بگذره همه شما رو میکشه. اون دنبال جنگ تا حکومتش مستحکم بشه. اینا دنبال قدرت هستن. ساده نباش. آخوندها به شما به شکل گوشت جلوی گلوله نگاه میکنن. برای این آخوندهای متحجر شما پشیزی ارزش ندارید. کشور و دین هم ارزش ندارد. فقط در قدرت ماندن برایشان مهم است. بیا بریم. این کشور 100 سال عقب افتاد. چند سال دیگه وقتی دنیا به فکر تسخیر آسمان میافتد، آخوندها همین جوری مردم را میکشن. اسیر تو شدم، وگرنه تا حالا رفته بودم. دلخوش نباش، امثال تو کاری بتونه انجام بده. آخوندها دست نشانده آمریکا هستن. این منطقه رو نمیشه با قلدری و زور کنترل کرد. باید خاورمیانه رو مریض کرد. آخوندها مریضی خاورمیانه هستن. هدفشان هم همین است. بیا بریم، این کشور ویرانه شد. امام شما جنایتکار است. من هستم. شما برید خانه تان را هم بفروشید و برید. من نمی آیم. ببین بابا جان، 1 نفر پیدا شده ما رو تا ترکیه میبره. از اونجا هم پناهندگی سیاسی میگیریم. من استاد دانشگاه هستم. بهترین زیست شناس این مملکت هستم. اخراجم کردن. اینها علم نمیخوان. بیا بریم. به من گفتن چرا از نظریه داروین دفاع میکنی؟ به همین بهونه اخراجم کردن. نه نمیام. احترام شما واجبه، ولی شما برو به آمریکای جهانخوار خدمت کن. من میمونم و به همین خراب شده مریض خدمت میکنم. ضمناً نظریه داروین هم اشتباه است. خدا در قرآن گفته انسان را خلق کرده. ما از نسل میمونها نیستیم. پدر متوجه شد پسرش نمی آید و اصرار بیفایده است. پس ادامه داد: 3 روز دیگه من و مادر و برادرت میریم. اگه خواستی بیا بریم، ولی اگه نیومدی مواظب خودت باش. این خونه رو هم به نام تو کردم. امیدوارم قدر جوانی و زندگی تو بدونی. این شماره تلفن جاییه که میرم. دانشگاه هاروارد هم برام کرسی استادی در نظر گرفته. لطفاً از حال خودت ما رو خبردار کن. به همین دین خودتون پایبند باش و زنگ بزن و خبر بده.
پدر من، زندگی فقط خوردن و خوابیدن و مقام گرفتن نیست. زندگی باید معنا داشته باشه. معنای زندگی هم توی آزادگی و دینداری خلاصه شده. اسلام دین زندگی و کاملترین برنامه رو برای زیستن ارائه داده. ای بابا، تا حالا 100 دفعه بحث کردیم، دیگه فایده نداره. هرچی بگم گوش نمیدی. فقط همینو بگم، این دین کامل که برای زندگی برنامه داره و 1000 سال هم قدمت داره، چرا تا حالا هیچ موفقیتی نداشته؟ ولش کن. آرش دلشوره گرفت. حالا دیگه کسی رو نداره و تنها میشه و فقط جبهه جای او خواهد بود. فردای آن روز صبح که برخاست مادرش را دید. مادر هر قدر التماس کرد بیفایده بود و دست آخر آرش گفت مادر، دیشب پدر همه حرفها را زد و من هم گفتم نه، نمی آیم. خیالتان راحت باشد. و به طعنه ادامه داد زنده می مانم. التماس مادر هم بیفایده بود. آرش سوار ماشین شد و به سمت یاخچی‌آباد راند. نزدیک ظهر رسید و دوباره کلی چیز خرید و دست پر به خانه رفت. وقتی رسید آسیه سیر و سرحال داشت با بچهش بازی میکرد. ابتدا گمان کرد آرش را در خواب دیده، ولی وقتی مرد دوباره به خانه آنها رفت متوجه شد خواب نبوده و حتی تا ظهر وسایلی را که خریده شده بود ندیده بود. بعد از شهادت احمد غم وجودش را فرا گرفته و برادرش هم افسرده و غمگین در گوشه اتاق میخوابید یا به گوشه از اتاق خیره میشد. آسیه دلیل افسردگی و بیتابی موسی را نمیدانست. حوصله هم نداشت بپرسد. خواب شب گذشته حال زن را بهتر کرده و حواسش جمع شده بود. صدای در که آمد از خدا خواست ناجی دیروز دوباره آمده باشد. مشتاق و پرسشگرانه به آرش نگاه کرد و منتظر شد تا رزمنده داخل شود. سلام. احمد آقا فرمانده من بود. در لحظه شهادتش کنارش بودم. این نامه رو داد بدم به شما. دیروز اومدم اینجا انجام وظیفه کنم. حال شما مساعد نبود. امروز اومدم اگه کاری از من ساخته است انجام بدم و این نامه رو هم بدم. راستی پسر کوچولوت کجاست؟ این مرد فردا اسمش چیه راستی؟ آسیه خجل سرش رو بلند کرد و گفت نتونستم شناسنامه بگیرم. بچه بلا تکلیف مونده. رفتم اداره ثبت، گفتن اصلا ما چه بدونیم این بچه تو باشه و پدرش کیه. نمیدونم چه کنم. برادرم هم مریض شده افتاده یه گوشه. خشم وجود آرش رو گرفت و گفت برو برگه بیمارستان و شناسنامه خودتونو بیار. همین الان شناسنامه میگیرم. آسیه اطاعت نمود و همراه آرش به سمت اداره ثبت احوال مرکزی تهران پشت پارک شهر در خیابان بهشت راهی شدند و با داد و فریاد آرش و به احترام لباسش به قول رئیس اداره همان روز شناسنامه فرداد صادر شد. آرش میخواست نام کودک را مهدی یا روح الله بگذارد، اما اشتباه کارمند اداره ثبت که همزمان در حال صدور چند شناسنامه بود و نام پیشنهادی شخص دیگری را بر کودک آسیه گذاشت منجر به این شد که نام فرداد برای بچه آسیه نوشته شود. در خانه متوجه شدند که نام کودک فرداد شده است. آرش این نام را شنیده بود، اما آسیه و موسی این نام را نشنیده بودند. برایشان عجیب بود. به هر حال شناسنامه صادر شده بود. موسی با دیدن آرش و نامه احمد خودش را جمع کرد و تلاش میکرد تا رفتارش را کنترل نماید. آرش راضی از نتیجه کار در مورد فرزند احمد و آسیه به سمت آدرس خانه شاپور شاه سون راهی شد. آدرس خانه شهید شاپور شاه سون ده ونک قید شده بود. از یاخچی‌آباد تا ده ونک راه زیادی را میبایستی طی می‌کرد، اما چاره‌ای نداشت. رادیو را روشن نمود. صدای گوینده اخبار می‌آمد. بسم الله الرحمن الرحیم. شنوندگان محترم توجه فرمایید.
امام خمینی فرمودند اموال بجامانده از وابستگان و کارکنان دستگاه طاغوت به امت مسلمان تعلق دارد و همه در شناسایی و ضبط این اموال به نفع دولت و کشور اهتمام جدی داشته باشند. آرش به آدرس مندرج در برگه توی دستش رسید و دید در پلاک مندرج در آدرس کمیته انقلاب اسلامی مستقر است و در حال حمل لوازم به آن خانه هستند. جلو رفت و سلام داد و گفت برادر اینجا خانه شهید شاپور شاهسون است؟ پاسدار دم در بی‌اعتنا به آرش گفت بود. راستی چی گفتی؟ شهید شاپور شاهسون؟ اینجا خانه سربان ملعون و خائن و وابسته به شاه شاپور شاهسون بود که به ما حکم دادن آن را مصادره کنیم. ضمناً این افسر شکنجهگر از ایران گریخته. من هم فرمانده اینجا هستم. آرش سر تا پای پاسدار را برانداز نمود. پاسداری با لهجه‌ای که تلاش می‌کرد خوزستانی به نظر برسد، تلاشی مذبوحانه که شنونده را مشمئز می‌کرد. ببخشید برادر، من آرش شفقیانی هستم. چند روز است از منطقه به مرخصی برگشتم و شهید شاپور شاهسون نیروی گروهان ما بود و در کنار خودم شهید شد. اطلاعات شما با اطلاعات من همخوانی ندارد. می توانم بپرسم مرجع مطالب شما از کجاست؟ نه، اینجا من سوال می کنم. احتمالاً شما منافق هستی. پاسدار شروع به سر و صدا کرد و چند پاسدار جوان آمدند و دور تا دور آرش جمع شده و می‌خواستند به او دستبند بزنند که آرش اجازه نداد و گفت برویم داخل مقر و بررسی کنیم تا متوجه شوید منافق نیستم. داخل مقر پاسداری که خودش را فرمانده معرفی می‌کرد پشت میزش نشست و چشم به آرش دوخت و گفت خب ثابت کن رزمنده هستی و خائن نیستی. پاسدار که به هیجان آمده بود لهجه جنوبیش هم از بین رفته با لهجه تهرانی حرف میزد. آرش خواست که با سپاه تماس بگیرند و استعلام کنند. ناگهان در اتاق فرمانده باز شد و مرد بلند قدی با چشمان آبی تلو تلو خوران وارد اتاق شد و کناری روبروی آرش نشست. بوی الکل و سرخی چشمان تازه وارد آرش را مجبور کرد تا خوب به مرد قد بلند نگاه کند. صورتش جای چند زخم و بریدگی داشت. نگاه خیره آرش به مرد بلند قد او را عصبانی کرد. مرد تازه وارد از جا برخاست و گفت به من نگاه نکن، من دیوونه‌ام، با چاقو تیکه بارت میکنم. آرش هم از جا برخاست و دو مرد قد بلند و رشید روبروی هم ایستادند. لحظه‌ای چشم در چشم هم دوختند. مسئول قرارگاه هم از پشت میزش برخاست و جلو رفت و با حالتی چاپلوسانه خطاب به هر دو گفت بنشینید بابا، هر دو رزمنده هستید. برادر، همان لحظه اول فهمیدم شما از رزمندگان اسلام هستی. خواستم بیایم داخل حرف بزنیم. آرش کمی عقب رفت. مرد مست اما قهقه زد و گفت خالی بندان در جهان صنعتگرن. ای بابا، من کجا رزمنده هستم؟ من فیروز چشمابی لات اول جمشید هستم و باجخور جنده های قلعه. این هم که پاسدار شده حسین قوچ پسر زن صیغه‌ای بابای من بود. حالا اسم خودش رو حسین بلایی گذاشته و اموال مردم رو میچاپه. اینجا هم برای سروان شاهسونه، مردی که در مردانگی همتا نداشت. این نامرد تا شنید شاهسون شهید شده زن و بچهش رو بیرون کرد و اینجا رو پایگاه درست کرده تا دزدی کنه. از درد شهادت شاهسون و دربدری زن و بچهش رفتم توبه شکستم و مست شدم. اومدم اینجا یا خودم رو بکشم یا اینجا رو پس بگیرم بدم به زن و بچه سروان شاهسون. تو هم اگه از سپاه اومدی به کثافتکاری این بیریشه سرپوش بذاری بهتر بدونی حاضرم بمیرم، اما امروز از اینجا دست خالی بیرون نمیرم. چشمان آرش گرد شد و میخواست دیوانه شود. یقه پاسدار را گرفت و کوبید به دیوار و گفت ملعون،
ما در جبهه نمی جنگیم که تو و امثال تو پدر مردم را داخل کشور در بیاورید. فیروز نگاهی از سر تعجب به پاسدار قد بلند انداخت. متوجه شد او هم با حسین قوچ دشمن است. پس سریع و چابک در اتاق را بست و چاقویش را درآورد و گذاشت زیر گلوی حسین قوچ و گفت زود جمع کنید و از اینجا برید وگرنه حلقوم کثیف تو رو میبرم. فیروز با نفرت گفت حسین لجن، حسین قوچ، که حالا اسم خودتو حسین ولایی گذاشتی، بدون خواهر من در بدر نمیشه، خونش رو پس میگیرن. این بار آرش تعجب کرد و متوجه شد مرد بلندقد برادر زن شهید شاه سون است. پاسدار ولایی رو به هر دو مرد نمود و گفت دستور امام بود که اموال وابستگان به شاه رو بگیریم. اگه از اینجا بیرون نروید و ادامه بدید از سپاه می آیند و پدرتون رو در میارن. فیروز خشمگین فریاد کشید گور پدرت که معلوم نیست کدوم قرمساقی بود، معلوم نیست نطفه کدوم دیوسی هستی. گور پدر امام تو، امامی که ازش دم میزنی قاسبه. وقتی مردم انقلاب کردن یه دفعه اومد و پادشاهی آخوندی درست کرد. تا دیروز تو نوکر کلانتری بودی، حالا زن و بچه شریفترین آدم منطقه رو به فرمان امام جنگجو و قاسب در بدر کردی. زود باش بگو وسایل کمیته رو که آوردن ببرن همون جا که بود. آرش از این که مرد مستی به امام فحاشی میکرد ناراحت شد، اما کمک همین مرد مست نتیجه بخش شد و فعلا زن و بچه آواره اولویت داشتن. پس سکوت کرد تا به نتیجه برسن. هر دو مرد بلندقد حسین ولایی رو در میان گرفته و اجازه نمیدادند سر و صدا کند، تا اینکه حسین از داخل اتاقش دستور داد وسایل را جمع کنند و به مقر اصلی برگردانند. پاسداران به سرعت خانه را تخلیه نموده و رفتند. خانه که خالی شد، آرش و فیروز چشمابی حسین قوچ را رها کردند تا برود. آرش آخرین نفر بود که خارج شد. کلیدساز آورد و تمام کلیدها را به خرج خودش عوض کرد و میخواست راه بیفتد که دید فیروز چشمابی کنار خیابان تماشا میکند. هر دو فهمیدن کار بزرگی که کردن بدون دیگری امکان انجامش نبود. حالا مستی پریده بود و فیروز هوشیار شده بود. دو مرد کمی به هم نگاه کردند. فیروز جلو آمد و گفت مسیرت تا کجاست؟ میرم خونه شاه سون رو پیدا کنم. تو بلدی؟ بله بلدم، الانم اونجا بودم. قسم خوردم خونه‌شون رو پس بگیرم. میخوای ببرمت؟ آرش از فیروز خوشش اومده بود، پس در ماشین رو برای فیروز باز کرد. هر دو داخل خودرو نشستند و چشم آبی گفت جوادیه رو بلدی؟ برو همونجا توی راه یه چیزی برات تعریف میکنم که بدونی من و شاپور چقدر رفیق بودیم و اون البته همه چیز من بود. در واقع داماد ما بود، ولی هیچ وقت توی کار با من و حسین قوچ تعارف نداشت. چند بار دعوا کردیم، هر بار مثل بقیه با ما رفتار میکرد. میدونی این حسین قوچ کثافت خونه خواهر منو گرفت. حسین قوچ برادر تنی ما نیست، ننش صیغه حاجی بابایی ما بود و وقتی اومد خونه ما حامله بود. معلوم نیست حسین قوچ بچه کیه. چون حاجی دلسوز بود و مادر این حسین قوچ رو آورد خونه تا کار کنه، متوجه شدیم که حامله است. حاجی ناچار صیغش کرد تا بی آبرویی نباشه. به روح پدرم حتی یک بار هم پدرم به ننه این حسین قوچ نگاه هم نکرده، چه برسه به این که باهاش بخوابه. ننه حسین قوچ دست آخر فرار کرد، رفت جمشید. حاجی حریف هوسبازی زنی که نبود. بعد حسین قوچ شد بلای جون ما. حالا هم کینه کرده که خونه خواهر منو از دستش در بیاره. به جوادیه رسیدن. 20 متری را داخل شدن و در آخرین کوچه های نزدیک میدان کشتارگاه بدبو کوچه‌ای به نام جنگل وجود دارد. نزدیک خانه مورد نظر ماشین را پارک کردند. در میانه کوچه خانه بزرگ با تعداد زیادی اتاق وجود داشت.
که در هر اتاق یک خانواده زندگی می‌کردند. همه حمام و توالت مشترک داشتند. هر خانواده در اتاق خودش آشپزی می‌کرد. همه بچه‌ها و بوی غذاهای مختلف، سر و صدای تلویزیون و رادیو نشان دهنده تعداد زیاد افراد ساکن در خانه بود. فیروز با قدم‌های بلند و کشیده به خانه رفت و بعد پله‌ها را چند تا یکی بالا رفت تا به طبقه بالای خانه رسید. اتاق‌ها در طبقه دوم هم دور تا دور و به شکل پایین محل زندگی یک خانواده بود. آرش مردد دنبال مرد قد بلند راهی شد و تا بالا رفت. در راهرو منتهی به اتاقهای جدا جدا ایستاد و منتظر شد تا فیروز بیرون بیاید. صدای او را از چند اتاق جلوتر شنید که می گفت حاجی بیا داخل، خواهرم سرپوشیده است. آرش به دنبال صدا داخل اتاق شد و دید فیروز و خواهرش سرپا هستند و دختر بچه‌ای هم با ویولون روی شانه مبهوت و ترسیده نگاه می کند. نشستند و رزمنده چشم به اتاق گرداند و نگاهی گذرا داشت و به زن گفت شما همسر شهید شاپور شاهسوند هستید؟ بله. روحش شاد. رفت تا به وظیفه انسانی و ملی به قول خودش عمل کند. ناراحت نشوید، اما کدام وظیفه است که ما باید خون بدیم تا امام و دوربریهاش گردن کلفت بشن؟ درآمد من آموزش موسیقی بود که به دستور امام خمینی آموزشگاه‌های موسیقی تعطیل شدند. بچه من میترسه دست به ساز بزنه. ببینید چطوری وحشت زده ویولون رو برداشته تا اینکه شما مبادا آن را بشکنید. اگر فیروز نبود از گرسنگی مرده بودیم. با این دختر بچه کاری از من ساخته نیست. دولت انقلابی هم تمام اموال پدرم رو غصب کرده. همون بی پدری که پدرم دلش سوخت و نگهش داشت تا بزرگش کنه شد بلای جان ما. کلید خونتون رو گرفتیم، نگران نباشید. جمع کنید بریم خونه خودتون. دختر خوب و قشنگ، من خودم عاشق ویولون هستم. کمی برای من میزنی؟ شیما با ترس و لرز شروع به نواختن نمود و صدا انگار از بهشت می آمد. چند دقیقه بعد مادر اشاره کرد کافی است. مبادا همسایه ها شیطنت کنند و به کمیته بگویند اینجا مطربی می کنند. زیبا ادامه داد برادر خدا خیرتان بدهد، اما اگر دوباره حسین قوچ به سراغ ما آمد چه کنیم؟ فردا تمام مدارک مالکیت خونتون رو جمع کنید. میریم بنیاد شهید و اونجا تعیین تکلیف میشه. نگران نباشید. زن با دلی شاد و چشمانی اشکبار از آرش و فیروز تشکر نمود و قرار شد فردا با هم به بنیاد شهید بروند و در مورد وضعیت خانه شهید شاهسوند صحبت کنند. آرش به خانه برگشت. دید پدر و مادرش در تکاپو هستند. برادر کوچکتر هم خوشحال از این که سفری در پیش است لباسهایش را جمع می کرد. آرش وسایلش را جمع کرد و گفت من هم در این چند روز بر می گردم جبهه. شماره تلفن پادگان را می نویسم، به محض این که رسیدید خبر بدید یا نامه بنویسید. پدر جواب نداد، گریه می کرد. اولین بار بود که آرش اشک پدرش را می دید. دلش طاقت نیاورد. نزدیک شد، سرش را پایین انداخته. پدرش همراه با بغض گفت آرش جان، تو فرزند من هستی. وظیفه دارم از تو مراقبت و حمایت کنم، اما انگار گوش شنوایی برای من نیست. به هر حال به تو میگویم این حکومت کار را به جای خواهد رساند که با خورد و خوراک و پوشش و حرف زدن و نفس کشیدن و هر چیز پیش و پا افتاده‌ای کار داشته باشد. چون اندیشه و عملکرد ما محصول خاص صاحبان قدرت است. آخوندها خود را صاحب همه چیز می‌دانند. خمینی بیرحم و قدرت طلب است. او در هواپیما وقتی به ایران رسید گفت هیچ احساسی ندارم. تو انتظار نداشته باش فداکاری امثال تو تأثیری در سرنوشت شوم این مردم داشته باشد. حتما شماها ابزار سرکوب خواهید شد.
این دروغ هایی که گفته می شود نتیجهش ظلم خواهد بود. بیا برویم. این کشور جای ماندن نیست. ابزار دست این جماعت نشو. فردا دیر است. امروز بیا. پدر جان، ما مدت هاست راجع به این موضوع حرف زدیم. لطفاً تمامش کنید. هر دو ساکت شدند. هر کس دنبال کار خودش رفت. وسایلشان را جمع جور کردند تا فردا راهی شوند. فردا صبح اول وقت آرش به یاخچی آباد رفت و سراغ آسیه را گرفت و میخواست خداحافظی نموده و به سمت جبهه راهی شود. در که باز شد، موسی بی حال و فرسوده سلام داد و کنار رفت تا آرش وارد شود. آرش اما همانجا ایستاد و پرسید که آسیه و بچه خوب هستند؟ آیا کاری دارند؟ آسیه با شنیدن صدای آرش خودش را دم در رساند و به مرد نگاهی انداخت و گفت در وصیت‌نامه احمد اشاره شده که نزد پدرش در شهرمیرزاد رفته و به او بگویند که شهید شده. آسیه روبروی آرش ایستاد و موسی به خانه بازگشت تا وصیت‌نامه احمد را بیاورد. در میان برگه ها بسته‌ای که موسی با خودش از کویو آورده بود هم وجود داشت. موسی در حالتی بین هوشیاری و منگی نقشه ای را که آسیه پنهان کرده بود را هم با خود آورد و در میان کاغذها به دست آرش داد. در واقع موسی در حالتی از منگی کاغذهای پدرشان را هم به آرش داد. آسیه هم متوجه نشد کاغذهای پدرش هم هست. آرش همه کاغذها را نگاه کرد و گفت من خیلی وقت ندارم، اما امروز قرار است بروم بنیاد شهید. همانجا خواهش میکنم که خبر شهادت احمد فخار را به پدرش بگویند. همه بیخبر از این که نقشه گنج را به آرش دادند. قرار بود بعد از خانه آسیه به جوادیه برود، پس با عجله راه افتاد و خودش را سریع به جوادیه رساند. همان فیروز و خواهرش به سمت بنیاد شهید راهی شدند. به مسئولان بنیاد موضوع خانه شهید شاهسوند گفته شد. مسئول رسیدگی ابتدا بد اخلاقی نمود و سر و صدا شد. در میان داد و فریاد کارمندی از اتاق دیگری بیرون آمد و دست آرش را گرفت و گفت آرام باش، بیا خودم همه کارهای شما رو انجام میدم. آرش و مرد جوان به اتاق او رفتند. کارمند بنیاد توضیحات آنها را گوش داد و گفت جناب شفقیانی، من واحدی هستم. بعد از این هر کاری داشتید مستقیم بیایید پیش خودم، همه کارهایتان را انجام میدهم. بعد قرار شد شهادت احمد فخار را به پدرش در سمنان خبر بدهند. فقط وصیت‌نامه احمد فخار را هم تحویل بنیاد دادند. سایر کاغذها را کارمند واحدی به آرش پس داد و گفت اینها ظاهرا مال خودتان است. قرار شد از طریق بنیاد به سپاه بنویسند تا سپاه به حسین بلایی هم تذکر دهد کاری به کار خانواده شهید شاهسوند نداشته باشد. همگی شاد و خوشحال بازگشتند و در راه فیروز به آرش گفت بعد از این که وسایل خواهرم رو به خانش بردیم، منو هم با خودت به جبهه ببر، شاید به درد بخورم. جبهه عرق نداره ها، روزی ما میرسه. دیدی زدیم به سنگر عراقی ها اونجا بود، ما هم توی جبهه مزد شدیم، یا شایدم یواشکی آوردیم و زدیم و دهن مهن صدامی ها رو سرویس کردیم. اجازه بده اینا رو جابجا کنیم. حسین قوچ رو ببریم سپاه، تعهد بده کاری به کار خواهرت نداشته باشه، اون وقت میریم. آرش به خونه خودشون که رسید متوجه شد ساعت حرکت پدر، مادر و برادرش هم به شب موکول شده. از روی اجبار چند ساعتی باید کنار هم میماندن. در اتاق که نشسته بودن یادش آمد که تعدادی برگه در ماشین جا مانده. آنها را هم با خود آورد و فکر کرد خوب است نشان مادرش بدهد. مادر ورقه ها را دید، به نقشه که رسید و متن را خواند. هر خط که میخواند چشمانش بیشتر و بیشتر میدرخشید. خواندنش که تمام شد از جا برخاست و پیش شوهرش رفت. گفت
اینو با دقت بخون. سپس رو کرد به پسرش و گفت اینا برای شوهر آسیه است. آرش تمام جزئیات مربوط به احمد و شاهسوند رو تعریف کرده بود و مادر اونا رو میشناخت. برگه ها چیز بسیار ارزشمند و فوق‌العاده‌ای هستند و گنجی هستند در خرابه ها. می تواند یک ایران را بی‌نیاز نماید. این اوراق را رونویسی کن و نزد خودت نگه دار. اگه پیش ما اومدی با خودت بیار و اگه نیومدی از اینا مراقبت کن. دست اهلش بیفته نقشه حق مردم ایران میشه. آرش با تعجب گفت نمیدونم، اتفاقی قاطی سایر مدارک و وصیت‌نامه شهید فخار به دست من رسیده. پدر هم با تعجب برگه ها رو خوند و میخواست نزد خودش نگه داره که آرش گفت نه، امانت است و باید به صاحبش برگردانم. پدر فکری کرد و رفت دوربین عکاسی را آورد و تمام اوراق را به دقت و در روشنایی مناسب عکس گرفت. چشمانش می درخشید. به آرش نگاهی انداخت و گفت شما نمیفهمید، اما ما میدانیم این نقشه چقدر ارزشمند است. آرش کنجکاو شد و برگه ها را گرفت و تلاش کرد تا بخواند. سربرگ اوراق نوشته بود به نام خدا، وطن و بزرگ شاهنشاه ایران، و ادامه داده بود این جانب نظامی ارتش ابراهیم محمدی با این درخواست اظهار می دارم تا عنایت فرموده منت گذارید و نقشه گنج بزرگ را که مبسوط شرح خواهم داد مشاهده نمایید و چون انسان بی سواد و نادان و طمعکار ممکن است ارزش این گنج را نداند، پس برای شما که داناترین و دلسوزترین هستید توضیح می دهم. لفظ چاپلوسانه و متن ثقیل نوشتار مانع ادامه خواندنش شد، چون آرش میخواست در مورد وقف خانه به رزمندگان با پدر و مادرش صحبت کند. سر بلند کرد و گفت شما گفتید این خانه را به من میدهید. میخواستم آن را وقف کنم تا امت مسلمان و رزمندگان اسلام از آن بهره ببرند. پدر ناراحت شد. میخواست حرفی بزند که با علامت مادر ساکت ماند. مادر ادامه داد پسرم، این خانه مال تو نیست، بلکه اجازه داری از آن استفاده کنی. سند را به نام تو زدیم، اما اجازه فروش یا سایر اقدامات را نداری. اجازه وقف هم از تو گرفته شده. آرش بی اهمیت از موضوع گذشت و گفت اشکالی ندارد، من هم نمیخواهم اینجا بمانم. سندتان را با خودتان ببرید. پدر به آرش نگاهی انداخت و گفت تو حتی حوصله نکردی نقشه گنج بزرگ ایران رو بخونی و توجه نکردی چه امکان خوبی برای خوشبختی مردم در دست داری. چطور خودت رو رزمند میدونی؟ بگذاریم آخوند خمینی اعتقادی به ایران نداره، اون میگه اسلام مقدمه. حتی اسلام هم براش اهمیتی نداره، بلکه حکومت و قدرت براش با اهمیته. بله، تأکید میکنم حتی اسلام هم براش اولویت نداره، بلکه میگه حفظ نظام از همه چیز مهمتره. خمینی ماکیاولی فکر میکنه، میجنگه، میکشه، کشته میشه تا هدفش رو توجیه و حفظ کنه. میگوید حفظ نظام از اوجب واجبات است و حفظ نظام از جان امام زمان هم مهمتر است. پس انتظار درک از مردمی که نفهمیدند چه غلطی کردند رو ندارم. 30 سال طول میکشد تا بفهمید و اون موقع دیر است. کشور بر فنا رفته. آرش ناراحت شد. میدانست پدرش ناراحت است و گریه های دکتر شفقیانی پدر را میدید و تا شب کسی حرف نزد. ساعات آخر و موقع رفتن پدر در حال نوشتن نامه‌ای بود و هنگام شب اعضای خانواده با آرش روبوسی کرده و آرش آنها را به ترمینال رساند. در لحظه وداع پدر بغض‌آلود و سرافکنده گفت
نامه‌ای برای دانشگاه تهران نوشتم. به همراه کپی اوراق در دستت به رئیس دانشکده جغرافیای دانشگاه تهران بده. ایشان می‌داند چه کند. سوار اتوبوس ترکیه شدند و خانوادگی در میان دلتنگی و اضطراب و گریه رفتند. درود بر شما. رمان بابا آب خواست. نویسنده نریمان. به کوشش قاسم قرداغی. نشر آوای بوف. گویش سیما. تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. کی گفته مستا به بهشت نمیرن؟ فردا صبح آرش مدارک رو برداشت و کپی گرفت و به یاخچی آباد رفت تا امانت را به صاحبش برساند. آسیه که آمد، آرش گفت این اوراق را ببرید به این آدرس که نوشتم. اگر از جبهه برگشتم خودم پیگیری میکنم. اگر شهید شدم شما زحمت بکشید کپی اوراق و این نامه را به دانشگاه تحویل دهید. در مورد برگه ها ناگهان و ناخودآگاه گفت چون این گنج را آدمهای بی سواد و طمعکار نمی توانند درک کنند. پس اینها را پنهان می کنم تا کسی آن را نبیند مگر آدم خیلی باسواد و خوبی باشد. آسیه حرفی نزد. برگه ها را گرفت. دل شکسته و غمگین از آرش خداحافظی کرد. وقتی به خانه بازگشت یاد احمد رهایش نمی کرد و کنار کودک نشست و های های اشک ریخت. برای فرداد درد دل کنان گفت میبینی جنگ چقدر زشت و نابکاره؟ همه جوانای ما رو شهید میکنه. نمیدونم چرا امام قبول نمیکنه صلح کنه. صلح که چیز بدی نیست. مگه امام حسین صلح نکرد؟ کودک به دهان مادر خیره شده بود و دست و پایش را تکان میداد. فردای آن روز سپاه حسب درخواست و گزارش آرش حسین ولایی را خواست و تذکر دادند کاری به کار زیبا همسر شاپور شاه سبن و خواهر فیروز نداشته باشد. زیبا و فیروز و آرش اساس و لوازم خانه را به خانه قبلی منتقل نمودند. موقع برگشتن فیروز رو به آرش کرد و گفت خیلی مردی. میخوام بیام جبهه. منو با خودت همراه کن. آرش سری تکان داد و گفت میای خماری میکشی. جبهه عرق نداره. تازه اگه پیدا کردی و خوردی و شهید شدی هم که به بهشت نمیری. کی گفته مستا به بهشت نمیرن؟ مگه خدا خودش نگفته بیاید اینجا شراب بخورید؟ پس هر کی مست بره خدا خودش میاد به استقبالش. قهقهه خنده های آرش و فیروز همه جا را پر کرده بود. آرش تصمیم گرفت این مرد شجاع را با خود ببرد. پس با ماشین خودش به همراه فیروز به سمت پادگان 40 دختر راهی شدند. او فرمانده بود می توانست فیروز را معرفی نموده تا مدتی آموزش ببیند و رزمنده شود. ضمن اینکه تا چند روز آینده عملیات بزرگی شروع می شد و می بایستی آرش کنار رزمندگان باشد. در تمام مسیر دو مرد گفتند و خندیدند و آرش در بدو ورود فیروز را به یگان آموزشی معرفی کرد. خودش به یگان فرماندهی رفت تا از آخرین وضعیت مطلع شود. قبل از عملیات آزادسازی خرمشهر قرار شد آرش چند نفر را برای شناسایی به چند نقطه از مسیر عملیات بفرستد. 14 نفر به 2 مسیر مختلف اعزام گردیدند. در میان اعزام شدگان فیروز هم بود. آرش از حضور فیروز تعجب کرد و با فرمانده یگان آموزشی تماس گرفت. فرمانده گفت آقای فیروز شمس بهترین مربی آموزشی بشه. ایشون همه چیزهایی رو که لازمه از همه بهتر بلده. برای همین فرستادیمش یگان شناسایی.
فیروز حین آموزش استعداد خوبی در تیراندازی و درگیری‌ها از خود نشان داد. فرمانده متوجه شد فیروز شمس در یگان تکاور نیروهای زمینی ارتش شاه خدمت کرده و به بهترین شکل علوم نظامی را فرا گرفته. برای همین از گروهان آموزشی به یگان شناسایی عملیات منتقل گردید. در اولین مأموریت قرار شد به همراه چند نفر دیگر 4 کیلومتر در خاک اشغال شده در مسیر دشمن پیشروی کرده، مسیر را از مین‌هایی که ارتش عراق کار گذاشته پاکسازی و شناسایی نماید. عملیات شناسایی با موفقیت به اتمام رسید. مسیر پاکسازی شد. در انتهای مسیر چادر نگهبانی نیروهای بعثی پشت خاکریز قرار داشت. یگان شناسایی آرام از مسیر دور شدند و با اشاره فیروز چادر را محاصره کردند. فیروز به تنهایی داخل چادر شد. به محض فرود افسر جوان عراقی از خواب پرید و میخواست سلاح بردارد که فیروز خلع سلاحش کرد. دست و چشم جوان عراقی را بستند و مأموریت کاملا موفق به نظر می رسید. قصد بازگشت نمودند که فیروز در گوش افسر عراقی گفت ویسکی. همین کلمه افسر را امیدوار کرد که کشته نخواهد شد و به زحمت و با چشم بسته به گوشه ای از سنگر که یخچال آنجا بود اشاره کرد. فیروز یخچال را گشت و شیشه ویسکی را درآورد. آن را داخل وسایل غنیمتی چادر عراقی ها پنهان نمود و شاد و رقص کنان همراه همرزمانش و اسیر عراقی به سمت خاکریزهای ایرانی بازگشتند. فردا شب قرار بود حمله برای آزادسازی خرمشهر انجام شود. فیروز مشروبش را در قمقمه ریخت و گذاشت داخل یخدان تا خنک شود. چند تا خیار و کشمش و بادام و یک استکان استیل برداشت و 100 متر از سنگرها دور شد. سر شب بود و رزمندگان وصیت‌نامه می نوشتند یا غسل می کردند. نسیمی به آرامی خاک چکمه های این بزرگ مردان را می زدود و فیروز با ولع تمام گوشه ای دنج برای خودش انتخاب کرده و به تنهایی نشست تا ویسکی را نوش کند. همین که نشست از پشت سر صدایی شنید. کسی با لهجه تهرانی و بیانی لاتی فیروز را خطاب قرار داد و گفت داداش مشروب خوری که تنها نمیشه. از غروب آفتاب دارم زاغسیات و چوب میزنم. منم هستم. این آخرین مستیه. امشب شهید میشیم. بعد قهقهه‌ای زد. فیروز به عقب برنگشت و با همان بیان گفت داداش عرق تعارف نداره. سفره خداست. باز شده. قدم رو چشم ما بذار و بفرما. رزمنده‌ای با موهای سیاه و سیبیلی بلند و چشم و ابروی مشکی و بسیار زیبا و مردانه، پوستی سفید و هیکلی ورزشکاری کنار فیروز نشست. هر دو مرد نگاه تحسینباری به هم انداختند و نشستند. فیروز قمقمه سربازی را مقابل مرد جوان نهاد و گفت داداش ساقی شو. همون کلام و همون تون صدا فیروز رو خطاب داد و گفت چشمابی دست خودتو میبوسه. من مهمون تو شدم. فیروز لبخند زد. پیک اول رو ریخت. به سلامتی رزمندگان خوردند و مرد خوشچهره گفت داداش من علی هستم، ساکن مسگرآباد نزدیک افسریه و مسعودیه. باجگیر خیابان ژاله بودم. به من میگن علی جیران، بعضیام میگن علی خوشگل. فیروز لبخندی زد و گفت علی جون نابجام نمیگن، خب خوشگلی. علی بی مقدمه شروع به خواندن نمود. مرگ اون لاله سرخ کفن خنده به روی لب بود. گرد اون آینه ها شبح فاجعه‌ای در شب بود. مردن شاپرکا، کشتن قاصدکا خبر از شومی کار میداد. نفسش ناله غم میداد.
آشیان رو به خرابی می رفت، تن پوسیده گواهی می داد. او به این حرف نمی اندیشید که کفن باید برد و نفس باید داد و به جای همه بودنها، همه دیدنها، لحظه ها مانده به یاد. شکوه اندیشه مردن در اوست، همه هسته او رفته به باد. مردن شاپرک ها، کشتن قاصدک ها، او سراسیمه به دنبال تلافی می رفت. به دلش زخم قدم های تجاوز مانده، او نداند که پی مردن خود می کشد هرچه اصالت باقی است. مردن شاپرک ها، کشتن قاصدک ها. تمام قمقمه را خورده بودند. فیروز مست و حیران نگاهی به علی خوشگل انداخت و گفت کی خونده؟ این آهنگ فریدون فروغیه. چند ترانه دیگه هم خوند و مستی به اوج رسید. دو مرد مست از جا برخاستند و به سمت محل حضور سایرین راه افتادند و همراه رزمندگان برای شروع عملیات در مسیر بودند. فیروز و علی هر دو کنار هم بر روی بال ملائکه حرکت می کردند. خدا خودش برکت مستی را انگار زیاد کرده باشد، مستی ابدی نصیب دو مرد شجاع شده بود. فیروز و گروهش اطمینان داده بودند تمام مینها را پاکسازی نموده و مسیر را امن کنند. 3 کیلومتر در تاریکی طی شد و دستور کمین به انتظار رسید و رزمندگان در گروه‌های چندین نفره تقسیم شده و در گستره زمین پخش شدند. تنها سلاح آنها تفنگ بود و مهمتر از همه شجاعت و عشق به وطن بود که شجاعت ایران زمین را پیش می برد. فیروز به فکر فرو رفته بود. با خود می گفت که اگر شهید بشم نکنه حسین نامرد به سراغ خواهرم بره و اون رو بیرون کنه و خواهرم در به در بشه. فیروز یاد فاطمه افتاد، دختر شیخ سعید اندیشمند. او را دوست داشت. چند بار دیده بود که از خیابان رد شده. از زیبا خواسته بود فاطمه را برایش خواستگاری کند. ناگهان مسیر مقابلش تاریک شد و انگار روشنایی عجیبی همه جا را فرا گرفت و دید فاطمه نعش پسر جوانی را در آغوش گرفته زار زار گریه می کند. سر فیروز به دوران افتاد. صحنه قطع شد. چشمهایش را بست، دوباره باز کرد. دید هیبتی بزرگ با ردای سیاه در مقابل رزمندگان ایستاده و قهقهه میزند. ریش سیاه و سفید و دستاری سیاه به سر بسته و خون از دستانش میچکد. گمان کرد مست است و توهم می‌بیند. بیشتر دقت کرد. دید صحنه واقعی است. دقت کرد دید همان سیاهی بزرگ سلاح به دست حسین قوچ داده و حسین با همان سلاح در خانه‌ای چند جوان را هدف قرار داده. سپس فاطمه نعش یکی از همانها را در آغوش گرفته و گریه می کند. فیروز در خیالش جلو رفت تا به فاطمه دلداری بدهد که دید فاطمه با حسین درگیر شده و در زندان است. فاطمه فریاد می کشید تو بچه منو با تیر زدی، مگه اون پسر تو نبود؟ فیروز اشک میریخت و با خود گفت توهم زدم. پس رو به علی خوشگل نمود. خواست بگوید توهم میبیند که دید علی هم گریه میکند. شانه اش را تکان داد و گفت چی شده علی؟ علی در پاسخ گفت من آینده رو دیدم اسم ما روی سردر کوچه ها و خیابون ها نوشته شده. دیدم آخوندها سوار کول پاسدارها و بسیجی ها شدند و مردم رو میکشند. وای خدای من، یکی از پاسدارها پشت بیسیم میگفت مردم توی خیابون شهید فیروز شمس جمع شدن و شعار میدن. بسیجی واقعی اونایی بودن که بی ادعا شهید شدن. من دیدم مردم چه زجری میبرن. فیروز از ما فقط اسمی باقی میمونه. زنها داشتن روسریهاشون رو آتیش میزدن. دختر و پسری رو دیدم وسط دود و آتیش همدیگر رو میبوسیدن. فردا خیلی سخته. فیروز هم زمزمه کنان گفت تو حسین قوچ رو نمیشناسی. اون کثافت توی همون آینده میره با عشق من ازدواج میکنه.
اون دختره رو برای این میگیره که به خواهر من زجر بده. حسین کثافت میدونه من فاطمه رو دوست دارم، بعد هم بچه خودش رو میکشه. حق علی بیشتر شد. وسط گریه گفت حالا فهمیدم چرا ویسکی توی جبهه نصیب ما شد، چون خدا خواست زجر قبل از مرگ رو تحمل کنی. گریه دو مرد مست را امان نداد. نتوانستند ادامه بدهند. در سکوت در آخرین لحظات زندگی منتظر مرگ شدند. ساعتی بعد درگیری بین نیروهای ایران و بعثیس شروع شد. فیروز چنان دقیق تیراندازی می‌کرد که با هر گلوله چندین متر از خاک کشور آزاد می‌شد. کاتیوشا و تانک‌های بعثی رزمندگان را زمینگیر نمودند. علی جیران خمپاره انداز برداشت و به سمت تانک‌های دشمن دوید. اولین شلیک اولین تانک را در هم کوبید. صدای الله اکبر و دمت گرم رزمندگان در فضا پیچید. علی قدرتمند و توانا گلوله خمپاره را جا زد و شلیک دوم تانک دوم را ناکار آمد. گلوله اما قلب مست علی را درید و لحظه شهادت نگاهی به فیروز انداخت و گفت مست میرم بهشت، و خنده کنان چشم فرو بست. فیروز خمپاره انداز را برداشت و خمپاره را آماده کرد و شلیکش همزمان با تیراندازی حریف بود. فیروز به زمین افتاد و نگاهی به آرش انداخت و گفت من هم مست میرم. راستی فرمانده چند تا پیک به سلامتی تو خوردم، و او هم چشم فرو بست. آرش در دل تاریک شب شنید از سمت ایران صدای نعره‌ای به گوش میرسد که میگفت اسلام خون میخواهد، بجنگید، بمیرید تا اسلام زنده بماند. و صدای دیگری از سمت عراق به گوش می رسید که می گفت ما بهترین قوم و کشور هستیم، تا آخرین قطره خون می جنگیم، بجنگید و حمله کنید تا دشمن را از بین ببریم. در میان صداها آرش نمی دانست حق با کدام طرف است. عملیات آزادسازی خرمشهر انجام و منتهی به بزرگترین پیروزی رزمندگان گردید. حاج داوود در پادگان صحبت کرد و گفت رشادت و تلاش آرش و فیروز و همه عزیزان رزمنده تاریخ ساز شد. در آن عملیات آرش به شدت مصدوم شد. در بیمارستان بستری گردید. درمان 1 سال طول کشید. آرش بهبودی نسبی یافت و به جبهه بازگشت. حاج داوود استقبال گرمی از آرش نمود و در آغوشش کشید و گفت خوب موقع آمدی. امروز جلسه مهمی با فرمانده سپاه داریم. قرار شده اشتباهات سپاه رو بگیم. راستش اینها میگن استراتژی کشته زیاد موجب پیروزی خواهد شد. دلایل خودشون رو هم دارن، از جمله حمایت بیشتر مردم به خاطر عصبانیتشون و چیزهای دیگه. ما معتقدیم ادامه جنگ به نفع کشور نیست. اگه فرمانده قبول نکرد به تهران نامه می نویسیم و تقاضای تغییر فرمانده سپاه رو میدیم. آرش ساکت نگاهی به حاج داوود انداخت. در 1 سال گذشته نظرش خیلی تغییر کرده بود. او هم با فرماندهش هم نظر شده بود. شب هنگام فرمانده سپاه و چند نفر دیگر به همراه حاج داوود و آرش و تعدادی از معاونین و فرماندهان پادگان دور هم نشستند. جلسه صمیمانه و آرام شروع شد، اما در ادامه به تشنج و تنش منجر شد. حاج داوود معترضین به تصمیمات فرمانده سپاه میگفتند این که شما بدون برنامه به ما میگویید عملیات کنید و بسیجیان، داوطلبان و رزمندگان را بفرستین جلو تا گوشت جلوی توپ باشند، دستوری غیر انسانی است و فقط در مدت کوتاهی 30,000 شهید دادیم. آقایان در تهران جان جوانان را بی اهمیت می‌دانند. خب این جوانان هر کدام سرمایه مملکت هستند و کشتن آنها درست نیست. فرمانده که سگک کمربندش هم کج شده بود شلخته و کثیف به نظر می رسید. به معترضین پرخاش کرد که این شهدا
عند ربهم یرزقون هستند و از خداوند منان روزی میگیرند. شما چه کاره هستید که در مقابل تدبیر امام اعتراض میکنید؟ حاج داوود خطاب به فرمانده سپاه گفت: برادر محسن، در تهران 2 دیدگاه وجود دارد. اولی میگوید خاک اشغالی را پس گرفتیم. عربستان و سایر اعراب هم میگویند خسارات وارده را جبران میکنند. پس بیایید آتش بس کنید. دیدگاه دوم میگوید جنگ تا پیروزی و راه قدس از کربلا میگذرد و شهدا هم خوش به حالشان و مردم باید تا پای جان پای ما و امیال ما باشند. هر کس هم به نظر و عملکرد این گروه اعتراض کند سازشکار و ترسو خطاب قرار میگیرد. ما طرفدار دیدگاه اول هستیم، ترسو و سازشکار هم نیستیم، چون در قلب جبهه و جنگ میگویم ادامه جنگ خسارت محض است. در تهران ننشستیم و حرف نمیزنیم، بلکه عمل به تکلیف کردیم و اینجا هستیم، اما ادامه جنگ را به مصلحت کشور نمیدانیم. حتی اگر امام هم جنگ بخواهد اشتباه میکند. فرمانده سپاه بلندتر فریاد کشید و تهدید کرد که اگر به این بحث ادامه بدهند آنها را به دادگاه نظامی میکشانند. در میان فرمانده سپاه شخصی با چهره آشنا کنار آرش نشسته بود که گاهی صدایش از فرمانده سپاه بلندتر میشد و خطاب به حاج داوود میگفت: حضرت امام فرمودند شما فقط مقاومت کنید و به بقیهش کاری نداشته باشید. آرش دقت کرد و متوجه شد فرد بی‌ادب که به حاج داوود عتاب می‌کند حسین قوچ است که او را برادر حسین یا حاج آقا ولایه خطاب می‌کنند. در پایان جلسه بیرون سنگر آرش یقه حسین قوچ را گرفت و او را به دیوار کوبید و با دست خشتک حسین را کشید و پاره کرد و گفت: بی ناموس، فکر نکن کسی از تو میترسه، دهن تو سرویس میکنم اگه دوباره به این عزیزان توهین کنی. حسین که در میان دستان قدرتمند آرش ناتوان شده بود سرش را پایین انداخت و سکوت کرد تا رها شود. بالاخره آرش رهایش کرد. حسین رفت، موضوع را گزارش داد و قرار شد رسیدگی شود. چند روز بعد از جلسه اعتراضی فرماندهان معترض از سمت فرماندهی کنار گذاشته شده و حاج داوود از پادگان و سپس از سپاه اخراج شد. سایر معترضین که آن شب همراه و همرأی حاج داوود بودند به عنوان بسیجیان ساده در جبهه ماندند. سمت و مسئولیتی در یگان نداشتند. همگی در عملیات‌های مختلف شهید شدند. فقط آرش ماند و شهید نشد. گزارشی انتقادی از جبهه به فرمانده وقت سپاه ارسال شد و از تصمیماتی که در خصوص خلع معترضین از سمت‌های فرماندهی و اخراج حاج داوود اتخاذ شده بود ابراز ناراحتی شد. فرمانده سپاه بی توجه به گزارش عملیات بعدی را بدون فرماندهان معترض طرح ریزی نمود. عملیاتی که دوباره از استراتژی موج انسانی استفاده شد. در یکی از عملیات‌ها که بیشتر فرماندهان معترض در آن شهید شدند، آرش شفقیانی شاهد شهادت همرزمانش بود. در حمله یگانهای عراقی عقب نشینی نمودند. آرش تحمل داغ عزیزانش را نداشت. خشمگین تا پشت جبهه دشمن حرکت کرد تا برای توپخانه ایرانی مختصات بفرستد. غافل از این که توپخانه ایرانی برد گلوله باران نیروهای عراقی را نداشت. آرش شاهد جانفشانی و شهادت دوستانش بود. قصه‌دار خودش را به میان نیروهای فراری عراق رساند تا پشت جبهه با آنها حرکت کرد که در حین مکالمات با بیسیم ایرانی به اسارت ارتش عراق درآمد. پدر و مادر آرش در آمریکا سر و سامان گرفته و در زمانی که پسرشان در بیمارستان بستری بود تماس داشتند. بعد از بهبودی آرش به والدینش گفت می‌خواهد دوباره به جبهه برود. پدر حتی التماس کرد که دیگر نرود، اما آرش گوش نداد.
بحثی بین پدر و پسر در گرفت. آرش با حالت قهر به جبهه رفت و به تماسهای پدر و مادرش پاسخ نداد. وقتی بیخبری طولانی شد، بالاخره با پادگان تماس گرفتند و یگان خدمتی پاسخگو شد. اصرار پدر به مسئولین یگان کارساز شد. به او گفتند فرزندش احتمالاً به اسارت درآمده و امکان شهادت هم هست. به دکتر گفتند آرش آخرین پیامش را از دل خاک عراق به ایران فرستاد. دکتر شفقیانی مضطرب و نگران شب و روز نداشت. به هر جا که می توانست نامه نوشت و با هر کس که امکان داشت حرف زد تا راهی برای مطلع شدن از فرزندش پیدا کند. دکتر شفقیانی تمام توجهش به اخبار داخل کشور معطوف بود تا اینکه شنید خمینی در سخنرانی معروفی گفته است خرمشهر را خدا آزاد کرد. روزنامه‌ای که دکتر شفقیانی سخن خمینی را در آن دید، گزارش مفصلی در مورد عملیات 3 خرداد 1361 تهیه کرده و توضیح داد که ایرانی‌ها از داشتن حداقل سلاح محروم بودند و فقط با اتکا به نیروی انسانی توانستند با ارتش تا دندان مسلح عراق به مصاف بپردازند. روزنامه به تمام عملیات‌هایی که بعد از آزادی خرمشهر انجام شده و تعداد زیاد کشته‌ها از هر دو طرف اشاره کرده بود و گفته بود ایرانی‌ها رزمندگان خود را به کشتن می‌دهند و حاضر به آتش بس نیستند. در ادامه گزارش روزنامه هم ذکر شده بود خمینی برای کمرنگ نمودن شجاعت و از خودگذشتگی رزمندگان به جای تقدیر از آنها میگوید خدا خاک اشغال شده را آزاد کرد. و هرچند مدتی از عملیات آزادی خرمشهر میگذشت، ولیکن نویسنده کلام خمینی را بهانه‌ای برای تحلیل جنگ قرار داده. دکتر شفقیانی مانند اسفند روی آتش بالا و پایین میپرید، به زمین و زمان فحش میداد. دست آخر قلم و کاغذ برداشت، مقاله‌ای نوشت با عنوان کارتر جنایتکار و نسل کشی در خاورمیانه. مقاله را به فرانسه فرستاد و در روزنامه لوموند چاپ شد. سردبیر روزنامه با خواندن مقاله از خوشحالی در پوست خود نمی گنجید. به فوریت آن را چاپ کرد. 2 روز بعد از چاپ مقاله مذکور، سازمان ضد جاسوسی آمریکا پرونده‌ای تشکیل داد و در اختیار وکیل کارتر قرار داد. وکیل هم از ریگان رئیس جمهور وقت آمریکا خواست تا نویسنده را در برابر حرفهایش پاسخگو نماید. به این ترتیب دکتر شفقیانی توسط وزارت دادگستری آمریکا احضار شد و جلسه پرسش و پاسخی با حضور نماینده دادستان ایالتی آمریکا تشکیل دادند. بلافاصله تمام روزنامه‌های آمریکا مقاله دکتر را چاپ کردند و به وزارت دادگستری آمریکا اعتراض نمودند که اقدام آنها موجب نقض آزادی بیان می شود. موجی از انتقادات به راه افتاد و وکیل کارتر شکایتش را پس گرفت و به جای بررسی قضایی قرار شد در دانشگاه علوم سیاسی دانشگاه هاروارد با حضور دکتر شفقیانی جلسه پرسش و پاسخ ترتیب دهند و دکتر پاسخگوی اتهاماتی که به کارتر زده است باشد. در آن جلسه تعداد زیادی از دانشجویان ایرانی و عراقی و لبنانی و خاورمیانه‌ای وجود داشتند. ابتدا مقاله توسط خود دکتر در سالن کنفرانس خوانده شد و مورد تشویق قرار گرفت. بعد از سکوت حاضرین، سؤال اول را وکیل کارتر پرسید که جناب آقای دکتر شفقیانی، آیا دلیل و مدرکی برای ادعاهای خود دارید؟ اول اینکه این مطالب ادعا نیست، بلکه پیشبینی و تحلیل است. دوم اینکه کارتر به روحانی تندرو و سفاک و جنایتکاری اجازه پیروزی بر شاه را داد. این پیروزی موجب تندروی ملاها در تهران خواهد شد
نتیجه اقدامات رادیکال خمینی و یارانش منجر به آتش کشیده شدن خاورمیانه خواهد شد. اگر کارتر منافع کوتاه مدت آمریکا را در نظر گرفته، باید بگوییم نتیجهش تسخیر سفارت آمریکا و شکست خفتبار در طبس بود. پس منافع کوتاه مدتی در خاورمیانه نصیب آمریکا نشد. به همین دلیل باید از مردم آمریکا عذرخواهی کند. اگر منافع بلند مدت آمریکا را در نظر گرفته، اقدامات خمینی و همفکرانش نتیجه غیر از کشتار و صدور تروریسم نخواهد داشت. اقدامات این گروه ویرانی ایران، عراق، یمن، لبنان و سوریه را در پی خواهد داشت. برای همین کارتر باید از مردم خاورمیانه عذرخواهی کرده و هزینه جبران خسارت بزرگ را باید آمریکایی ها بدهند. چون دیر یا زود جنگ در خاورمیانه آمریکا را مجبور به دخالت در آنجا می کند که نتیجه کشتار و صرف هزینه های زیادی خواهد بود. در عصری که قرار است انسان به سفر به کره زمین فکر کند، به آتش کشیدن بخشی از زمین تأثیرش بر همه انسانها خواهد بود. مردم آمریکا بدانند جنگ در خاورمیانه تأثیر مستقیم بر زندگی آنها دارد. به دولتمردان آمریکایی هم میگویم نمیتوانند تا همیشه به خاورمیانه ظلم کنند. شما اگر دخالت نمی کردید، دکتر مصدق دموکراسی خواه بود و تمامیت خواهی شاه را تعدیل می کرد. دست از کشتن فرزندان ما بردارید. دکتر شفقیانی به شدت احساساتی شد و گریه کرد. دانشجویان عصبانی شدند و نمایندگان دولت آمریکا را از دانشگاه بیرون کردند. دکتر کلافه و خسته بعد از پایان جلسه به محوطه دانشگاه آمد و شروع به سیگار کشیدن کرد. نمی توانست گریه نکند. در عین حال خودش را سرزنش می کرد و با خودش می گفت کاش آرش را هر جور شده می آوردم. دختر جوان سبزرو و توپل و زیبارویی نزدیک شد و با لهجه عربی و به انگلیسی گفت من ماری عبدالله و عراقی هستم. همراه دکتر شروع به گریه کرد. در میان گریه ادامه داد ما هم در دستان دیکتاتوری بیرحم اسیر شدیم. صدام انسان نیست، حیوانی جنگ طلب و بیرحم است و عراق را ملک پدر خود میپندارد. عراق جنگ نمیخواهد. کشور ما و ایران برادر هستند. 2 تن از برادرانم در ارتش هستند و حاضرند هر کمکی به پایان جنگ بکنند. دکتر شفقیانی چند دقیقه پیش دختر عراقی نشست. دلش آرام گرفت. از او دعوت کرد به خانه آنها بیاید و با همسرش آشنا شود. چند روز بعد ماریه برای شام به خانه دکتر رفت. صحبت کردند. دست آخر مادر آرش علیرغم مخالفت دکتر شفقیانی موضوع اسارت آرش را مطرح کرد. ماریه به برادرش که در عراق پزشک ارشد ارتش بود مشخصات آرش را داد و از او خواست تا آخرین وضعیت آرش را خبر دهد. چند روز بعد دکتر ماجد عبدالله به خواهرش گفت آرش به اسارت درآمده و در اسارتگاهی که زیر نظر سازمان ملل نیست نگهداری می شود. قرار است آرش را تحویل سازمان مجاهدین بدهند. دکتر ماجد عبدالله قول داد تلاش خواهد کرد تا آرش به اردوگاه تحت نظارت سازمان ملل منتقل شود و در عوض از دکتر شفقیانی خواسته بود تا به خواهرش ماریه در هاروارد کمک کند. آرش در حالی به اسارت عراقی ها درآمد که می‌خواست مختصات فرار نیروهای عراقی را به توپخانه ایران گزارش نماید. وقتی از او بازجویی نمودند مقاومت کرد و حاضر به همکاری با دولت عراق نشد. چشمهایش را بستند و کتک مفصلی به او زدند تا بیهوش شد.
بعثی‌ها می‌خواستند آرش مقابل دوربین فیلمبرداری حاضر شده و به خمینی ناسزا بگوید یا اگر اطلاعاتی از جبهه خودی دارد به ارتش عراق بدهد که آرش خودش را سرباز ساده‌ای معرفی کرد. آرش حاضر نشد به خمینی فحش بدهد و وقتی دلیلش را پرسیدند گفت جنگ اشتباه است، اسلام هم بهانه است، اما فعلا فرمانده امام است و خیانت پسندیده نیست. شکنجه و گرسنگی و تشنگی فایده‌ای نداشت، حتی حاضر به مصاحبه هم نشد. ماجد به کمپ رفت و متوجه شد آرش را در کانتینری آهنین بدون پوشش و بر روی کف آهن داغ در مقابل آفتاب بدون آب و غذا نگهداری می‌کنند تا بمیرد. بعثی‌ها از سرسختی آرش عصبانی شده و می‌خواستند او را بیرحمانه از بین ببرند تا سایرین بترسند. دکتر ماجد با فرمانده کمپ صحبت کرد و به او گفت پول خوبی از پدر آرش گرفته تا او را منتقل نماید و بخشی از پول را هم به فرمانده کمپ داد. فرمانده اردوگاه شبانه آرش را تحویل دکتر ماجد عبدالله داد و مقادیر قابل توجهی پول دریافت نمود. با انتقال آرش به اردوگاه زیر نظر سازمان ملل که اردوگاه پرسنل ارتش ایران در حومه بصره بود، وضعیت جسمی سرباز وطن رو به بهبودی رفت. آرش که سرسختی نموده و تا مرگ فاصله‌ای نداشت تحت درمان دکتر ماجد قرار گرفت. 1 هفته طول کشید تا بتواند سخن بگوید. در اردوگاه از او مراقبت شد و بالاخره بعد از اینکه توانست سخن بگوید با تلاش دکتر عراقی با پدر و مادرش تماس گرفت و تلفنی صحبت کرد. دکتر شفقیانی بیشتر از مبلغی که دکتر ماجد هزینه کرده بود را از طریق خواهرش به عراق فرستاد تا جبران زحمات دکتر را نماید و از اینکه فرزندش زنده است خوشحال شد. درود بر شما. رمان بابا آب خواست، نویسنده نریمان، به کوشش قاسم قرداغی، نشر آوای بوف، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. نماز خواندم، نذر کردم، اما نشد. آسیه 1 ماه از برادر بیمارش مراقبت کرد. تمام خریدهایی که آرش برایشان کرده بود تمام شد. موسی بالاخره توانست سر پا بایستد. انگار تازه فرداد را دیده باشد، با حالتی از نفرت به کودک نگاه کرد و خانه را ترک کرد. چهره کودک شباهت عجیبی به عمه‌اش داشت. هر بار که کودک را میدید انگار فریبا را نگاه می‌کند. حالش به هم می‌خورد. در نتیجه به حوزه علمیه حقانی رفت و در داخل حجره خودش را محبوس نمود. کارمند واحدی از بنیاد شهید به دیدن آسیه آمد و قرار شد حقوقی برای او و فرزندش در نظر بگیرد و نیازهای مالی آنها تأمین شود. آسیه در انتظار برادر 1 ماه صبر کرد، اما خبری از او نشد. در آن مدت همسایه‌ها برای آسیه خرید کرده و کمکش می‌کردند. از مسجد هم گاهی افرادی می‌آمدند و برای او ارزاق و لباس می‌آوردند. خبر آزادی خرمشهر تمام کشور را شاد کرد و موسی در محل درس از شیرینی پخش کرد، اما زخمی که فریبا به او زد و جدایی از عشقش اثری عمیق بر قلبش گذاشته بود. در استان اردبیل مدتها در پی قربان خلخالی رئیس دادگاه انقلاب شهرستان کویو گشتند، اما کسی خبری از او نداشت. سازمان مجاهدین در رادیو خود مدعی شدند قربان به عراق رفته و از اعضای سازمان مجاهدین شده است. فریبا به مرکزیت سازمان گفته بود قربان را کشته و در چاه انداخته و رویش قیر ریخته و هرگز جنازه‌اش هم پیدا نخواهد شد. برای همین اخبار پناهندگی
قربان خلخالی به عراق را پخش کردند. در حوزه علمیه موسی شب و روز نداشت. گاهی یاد قتلی که مرتکب شده بود میافتاد و گاهی در فراق فریبا اشک میریخت و در رکوع و سجده از خدا میخواست فریبا را به او برگرداند. فریبا هم در اروپا برای جذب نیروی جدید برای سازمان تلاش میکرد و موسی را به دست فراموشی سپرد. موسی بعد از 2 ماه به خانه رفت و دید وضع مالی خواهرش بهتر و بچهش بزرگتر شده. با دیدن فرداد دوباره انگار فریبا را دیده باشد، عشقی توأم با خشم در وجودش زبانه کشید. خواهرش میخندید و حالش خوب بود. از خنده و شادی آسیه خشمگین گردید. نمیتوانست شادی او را ببیند. از اینکه فریبا را ندارد از تمام دنیا عصبانی بود. چیزی مانند عنکبوت در وجودش تاری از حسادت و خشم می‌بافت. خواهرزاده را در آغوش نگرفت و بیش از 1 بار به او نگاه نکرد و وقتی خواهرش گفت بنیاد شهید به او حقوق می‌دهد بیشتر ناراحت شد. با خود گفت چرا تخم و ترکه آسیه و احمد باید در رفاه باشد و من عذاب دوری عشقم را بکشم؟ راهی هم به ذهنش نمی رسید و فقط رنج می برد. در کلاس درس یکی از اساتید حوزه که تفسیر سوره حمد خمینی تدریس می شد، استاد گفت قبل از اینکه وارد درس شوم باید بگویم امام عارفی بی‌نظیر است. خداشناسی از جنس عرفان را بیان می دارد. عرفان ابتدا خودشناسی است، بعد خداشناسی. خدا را باید در قلب هر کس دید. منصور حلاج وقتی گفت اناالحق منظورش این بود که وجود هر کس بخشی از خداوند است. و وقتی سعدی می گوید بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک گوهرند، یعنی همه بخشی از صفات خداوند هستند. صفاتی مانند خالق و مخلوق. انسان خالق است، می تواند اختراع کند، خلق کند و بیافریند، اما خودش مخلوق است و خداوند این توانایی خلق را در وجود انسان نهاده است و امام خمینی معتقد است انسانها مخلوق خداوند و بخشی از خدا هستند. شاگردی در میان بحث از جا برخاست و گفت اگر امام خمینی به این اعتقاد دارد که همه بخشی از خداوند هستند و میگوید همه انسانها ز یک گوهرند، چرا جنگ برای ایشان اولویت دارد و میخواهد همه عراقی ها و اسرائیلی ها و آمریکاها و غیره کشته شوند؟ استاد عصبانی شد و فریاد کشید و فحاشی کرد و طلاب جوان را کتک زدند و بیرونش انداختند. موسی با خود فکر کرد کافیست خوب شعار بدهیم و در تیم و گروه حاکم حاضر باشیم. در عملکرد نیازی به رعایت هیچ چیز نیست. موسی از اینکه مدام دستمالی شده بود و شوهر عمه‌اش هم او را مورد تجاوز قرار داده بود، به شدت از خودش و دیگران نفرت داشت. با وجود فریبا نفرتی در کار نبود و حالش خوب بود. بعد از رفتن آن زن انگار انفجاری از نفرت و خشم در درونش صورت گرفته باشد. عفونت رنجی که سالها به او داده بودند از زخمی عمیق بیرون زد و نفرت در وجودش می جوشید. همدرس موسی در حجره به او گفت چند نفر را برای اعدام می گزینند. میخواهند کسانی که محکوم به اعدام شده‌اند را تیرباران کنند. میگویند کسی را ندارند تا شلیک کند. میایی بریم زندان اوین برای تیرباران زندانیان؟ بله، حتما بریم. به این ترتیب موسی و دوستش راهی زندان شده و برای تیرباران زندانیان اعلام آمادگی نمودند. در آن مقطع اعضای سازمان مجاهدین و بعضی از سرکردگان رژیم سابق هنوز اعدام می شدند و موسی از اینکه برای این کار داوطلب شد خوشحال بود.
قبل از اعدام زندانیان، موسی و دوستش برای وضو گرفتن به سرویس بهداشتی رفتند. آینه کوچک و شکسته به دیوار کثیف سرویس بهداشتی نصب شده بود. موسی نگاهی به آینه انداخت. 2 نفر از خودش را دید. یکی مانند کودکی بی‌پناه در دستان هیولایی از شکل و جنس خودش اسیر بود. هیولا هم خود شیخ بود. زندانی و زندانبان خودش بودند و در تن خودش دربند شده بودند. از صحنه‌ای که دیده بود وحشت کرد. چند قدم عقب رفت و نفس عمیقی کشید و چشمانش را بست و از محوطه سرویس بهداشتی به سمت حیاط زندان راه افتاد. سعی کرد آنچه را که دیده است فراموش کند. اولین اعدامی دختر جوان و زیبایی بود. گریه می کرد و با التماس می گفت من توبه کردم. مدت حبسم تمام شده. چرا مرا می برید؟ قبل از مراسم اعدام دوست موسی با خنده و مسخرگی گفت تا حالا داماد شدی؟ موسی با تعجب نگاه کرد و گفت یعنی چی؟ دوستش ادامه داد فتوا داریم اعدامی نباید باکره باشد. می توانی با او همبستر شوی. این هم دستمزدت. برو داماد بشو. شیخ خوشحال شد. موسی به اتاق تاریک و سرد کنار محوطه زندان وارد شد. لباسش را کامل در نیاورد. حتی عمامه‌اش را هم بر نداشت. فقط شلوارش را کند. قبل از رفتن به دختر گفته بودند لخت شود و روی تخت آماده باشد. دخترک هم به این امید که شاید این کار برایش راه نجاتی بشود لخت شد و در گوشه تخت نشسته و منتظر بود. موسی با دیدن اندام سفید و زیبا و متناسب دختر به وجد آمد و کنارش روی تخت نشست. میخواست با او حرف بزند. از درون شیخ صدای کودک میرسید که میگفت رهایم کن و هیولا نعره میکشید زندانی من هستی. کشمکش درونی به شیخ اجازه حرف زدن نداد. هر لحظه زور هیولای درونش بیشتر میشد. نگاه ملای جوان به ران و کفل دختر افتاد. زیبایی باسن او را به وجد آورد و کودک درون شیخ با یک ضربه هیولای وجود موسی محمدی در جا مرد. شیخ دختر را در چنگال خود اسیر دید. ظرافت و اندام کوچک دختر او را به مثابه کودکی نشان میداد که معصومانه و بیگناه نگاه میکرد. لبخند موسی دختر را مشمئز میکرد. شیخ عمامه را روی سرش درست کرد. قدمی پیش گذاشت و گفت خب چند سال داری و چی کردی؟ پدر مادرت چی کارن؟ دختر از ترس میلرزید و هراسان و گریان با کورسویی از امید که بیشتر به خود فریبی میمانست با صدای لرزان گفت 17 سالمه. اعلامیه پخش میکردم. بعدم توبه کردم. پدرم نفت فروش، مادرم ندارم. موسی حرفهای طرف مقابلش رو نمیشنید. قدمی پیشتر گذاشت و دست انداخت گردن دختر را گرفت و از تخت پایین کشید و روی تخت خمش کرد. کارش را از پشت با دختر کرد به نحوی که بعد از اتمام تجاوز دختر جوان توان راه رفتن نداشت و خونریزی نمود. قربانی را کشان در حالی که خون دلمه بسته از چادر و دامنش میریخت به کنار دیوار اعدام بردند و 3 نفر شیخ تفنگ به دست دختر را تیرباران نمودند. موسی در وجودش چیزی شکفت که موجب شد تا لحظه آخر عمر از بیرحمی و شقاوت لذت زیادی ببرد. بعد از این ماجرا او هر زن و دختری را که میدید یاد کارش با آن دختر جوان میافتاد و دوست داشت تجربهش را دوباره تکرار کند. هرچند بعد از آن مورد بارها این کار تکرار شد و بیرحمانه به زندانیان اعدامی تجاوز کرد. کار به جایی رسید که پسران جوان نیز از شر او در امان نماندند و مورد آزار و اذیت قرار گرفتند. سبعیت و بیرحمی در وجودش به حد اعلا رسیده بود
و هر بار که این کار را میکرد دوست داشت فریبا را گیر میآورد و با او هم این کار را میکرد. هر بار هم کارش تمام میشد یاد قربان خلخالی میافتاد و تن و بدنش میلرزید. نفرت و دلتنگی برای فریبا همزمان مانند موج دریایی ناآرام در وجودش تلاطمی بیپایان داشتند. رنج و عذاب رهایش نمی‌کرد. چند ماه اوضاع به همین شکل گذشت تا اینکه یک روز به خانه خواهرش رفت و دید فردا 4 دست و پا می‌رود و می‌خندد. خنده‌های بچه او را بیشتر یاد فریبا انداخت. با خود فکر کرد اگر خواهرش این خانه را نداشته باشد نمیتواند بچه‌اش را بزرگ کند. فکری به خاطرش رسید و از جای برخاست و به بنگاه معاملاتی نزدیک مجتمع رفت و گفت که میخواهد خانهشان را بفروشد. صاحب بنگاه آدرس خواست. موسی آدرس داد. مرد بنگاهدار نگاهی با تعجب به سرتاپای مشتری انداخت و گفت اون خونه ها قابل خرید و فروش نیستن چون هیچ مدرکی ندارن. شما هم حاج آقا برو دنبال دردسر نباش. موسی گفت چرا مدارک مالکیت دارد؟ خودم از شهرداری پرسیدم. گفتن مدرک دارد. اگر بتوانی برای واحدهای آنجا مشتری جور کنی نانت در روغن است. راهش را من میگویم. شما برو دنبالش، خونه ها رو میفروشیم. نصف نصف. بنگاهدار قبول کرد. دست دادن و موسی از فردای آن روز به اداره ثبت املاک و اراضی میرفت. برای واحدهای مجتمع سند دفترچه‌ای میگرفت. بعد مالکان را میخواستند و از هر کدام پول میگرفتند و سند میدادند. پول به دست آمده را روغن و شکر و برنج از گمرک خریده و در اوج جنگ در انبار مخفی میکردند و چند برابر قیمت میفروختند. ظرف چند ماه ثروت زیادی جمع شد. چندین خانه در تهران و کرج خریدند. هنوز موسی به این فکر میکرد که چگونه خواهرش را از خانه خودش بیرون کند و بالاخره در میان خرید و فروش ها و سند زدن ها خانه را به نام خودش سند زد و واحدی که آسیه در آن ساکن بود را به مرد و زنی بد اخلاق و معتاد فروخت و به محض اینکه زن و شوهر معتاد پول را دادند به در خانه آسیه آمده و داد و بیداد کردند و اساس منزل آسیه را بیرون ریختند. هر قدر همسایه ها تلاش نمودند تا خریدار منصرف شود اصرارشان به نتیجه نرسید و آسیه با کودکش بلا تکلیف در خیابان ماند. شب را خانه یکی از همسایه ها گذراند و فردا صبح با زن همان همسایه به بنیاد شهید رفتند. کارمند واحدی از شنیدن جریان متاسف شد و گفت فعلا سرپناهی به شما میدهیم، بعد نامه میزنیم تا ببینیم موضوع چیست. کلید خانه‌ای در نزدیکی میدان گمرک را به آسیه داد. بعد از ظهر بود که به کمک زن همسایه خانه را پیدا کرد. خانه دقیقاً پشت میدان تره‌بار طاهری قرار داشت. آسیه اینجا را می شناخت. با جمشید فاصله زیادی نداشت. حالا نام جمشید به رازی یا گمرک تغییر یافته بود و زمزمه خراب کردن خانه‌های جمشید به گوش می رسید. از اینکه دوباره در نزدیکی محله قبلی ساکن شده بود خوشحال شد. خاطرات خوبی از آنجا داشت و هر روز صبح بوی میوه و سبزی تازه او را یاد احمد می انداخت. اساس و لوازم را بار وانت کردند و به خانه جدید که 2 طبقه و کوچک بود بردند. همسایگان محله قبلی به آسیه کمک کردند تا جابجا شود و زندگی دوباره شروع کند. کارمند واحدی از بنیاد شهید دفترچه‌ای به آسیه داد. اعلام شد ماهیانه حقوق دریافت خواهد کرد و دوباره شادی به مادر و فرزندش باز می‌گردد. صورت آسیه پر از شادی شد. هر شب بعد از ساعت 2:30 شب میدان تره‌بار باز شده میوه و سبزی تهران وارد آنجا میشد. بوی میوه و سبزی فضای خانه را پر میکرد. آسیه از بوی میوه و سبزی خوشحال میشد و احساس میکرد احمد در خانه حضور دارد.
او نمیدانست موسی خانه را فروخته و وضع مالی خوبی دارد، برای همین نگران برادرش بود. آن موقع بعضی از خانه ها تلفن داشتند. خانه آسیه هم از این نعمت برخوردار بود. گوشی تلفنی هم به او دادند. آسیه شماره خودشان را نوشت و منتظر بود تا کسی از محله قبلی به دیدنش بیاید. خودش برای پیدا کردن مسیرها و رفت آمد با بچه مشکل داشت. به همین دلیل گاهی کارمندان بنیاد شهید یا همسایگان قبلی به دیدن آسیه رفته و مایحتاج او را می خریدند. یک روز به واحدی در مورد برادرش توضیح داد و گفت موسی از حال و روز من بیخبر است. لطفاً به نحوی آدرس و شماره تلفن مرا به او برسانید. کارمند واحدی به شهرداری و اداره ثبت رفت و متوجه فروش واحدهای یاخچی‌آباد شد و موضوع را به دادستانی انقلاب گزارش نمود. در ضمن تحقیق متوجه شد که برادرش خانه آسیه را فروخته. نامه‌ای نوشت و خواست تا شیخ را احضار نمایند. وقتی موسی حاضر شد، واحدی رو به شیخ کرد و گفت جزئیات زندگی شما را می‌دانم، اما در تعجب هستم چرا آسیه که با شما از یک پدر و مادر است این همه نجیب و انسان است و شما حریص و کلاهبردار. پدرتان انسان بسیار شریفی بود، شما چرا پس فطرتی را پیشه خود قرار داده اید؟ موسی از کلام صریح واحدی عصبانی شد و میخواست درگیر شود که شلوغی اداره مربوطه مانع هر اقدامی شد. البته این صراحت لهجه کارمند واحدی او را در سالهای بعد تبدیل به یکی از منتقدین جدی جمهوری اسلامی نمود. سپس پیغام خواهرش را به شیخ رساند. موسی متعجب از این که به این زودی خواهرش صاحب خانه و تلفن شده، به دیدن خواهرش رفت و دوباره فرداد را سرحال و با نشاط و خندان دید و از خشم کم مانده بود دیوانه شود. رفت نزدیک کودک، میخواست او را خفه کند و وقتی نگاه خواهرش را دید لبخند ساختگی زد و دور شد. فرداد باهوش به نظر می رسید و از طریق آسیه در همان کودکی می توانست حروف فارسی را به خوبی بخواند. آسیه هم در مدرسه شبانه ثبت نام کرد تا تحصیلاتش را ادامه دهد. این همه پیشرفت چشم موسی را گرفت و عصبانی ترش کرد. سالهای جنگ و کپانی شدن اقلام مورد نیاز مردم و موشکباران و بمباران شهرها خصوصا تهران به سختی می‌گذشت. روزگار سختی بود. ترس و اضطراب همه جای کشور را فرا گرفته و جنگی که انگار تمامی نداشت دغدغه خیلی ها شده بود. فرداد هر روز بزرگتر می‌شد و شاهد نتایج خونبار جنگ تحمیلی بود. بعضی نقاط تهران مورد اصابت موشک‌های عراقی قرار گرفته و ناامنی و وحشت همه جا را فرا گرفته بود. عده‌ای به شهرهای اطراف یا دوردست فرار می‌کردند. صدای آژیر قرمز که از رادیو یا تلویزیون پخش می‌شد بوی مرگ محتمل را با خود داشت. در یکی از حملات هوایی صدای آژیر قرمز از رادیو پخش شد و همه اهالی و اطرافیان فریاد می‌کشیدند چراغ‌ها را خاموش کنید. این کار برای این بود که هواپیماهای جنگنده دشمن سطح شهر را نبینند. صدای شلیک بی‌امان ضد هوایی‌ها شهر را پر کرده بود. صدای انفجار مهیبی نزدیک خانه آنها به گوش رسید. صدا به قدری نزدیک و زیاد بود که شیشه های خانه شکستند. آسیه وحشت زده بیرون دوید. اهالی هم همینطور می دویدند تا خود را به جای امنی برسانند. زن مدت طولانی تا جایی که نمیدانست کجاست دوید. ترسیده بود در میان اهالی آسیه دوستش مسیح را دید. ترس کمرنگتر شد. دست فرداد را گرفته و کودک وحشت زده را دنبال خود تا نزدیکی دوستش کشید. آسیه کنار مسیح رفت و گوشه دیوار بزرگ منتهی به راه آهن نشستند و زن همراه
زن همراه 6 فرزندش کنار دیوار و چشمش به آسیه افتاد. هر دو فضای جنگی را فراموش کردند. مهربان و صمیمی دست به گردن هم انداختند و روی یکدیگر را بوسیدند. آسیه نگاهی به بچه‌های مسیح انداخت. 6 کودک قد و نیم قد که همگی دمپایی پلاستیکی و شلوار خانگی گلدار و پیراهن کهنه پوشیده بودند. کجا بودی؟ خیلی دنبالت گشتم. از وقتی شوهرم شهید شد برادرم ما رو ترک کرده و رفته و خواهر شوهرم هم گم شده. من موندم و این بچه. سرگردان از بنیاد شهید حقوق میدن، ولی خب جایی رو بلد نیستم. خیلی هم سخت میگذره. شوهر منم معتاد شده و 6 تا بچه آوردم. خدا بزرگه، دارم توی مدرسه کار میکنم. سواد ندارم. کلاسا رو جارو میکنم، چای میریزم. بچه ها رو گذاشتم درس بخونن. پسر بزرگم درس میخونه، برای خودش کسی میشه. همه زحمتای منو جبران میکنه. تو هم بیا حرف میزنیم، با هم دیگه میریم مدرسه کار میکنیم. شوهرت رفته یا چی شده که معتاد شده گفتی؟ شما رو ول کرده؟ به نظرت حتما میتونم بیام کار کنم؟ نه، شوهرم هست، میدون کار میکنه، ولی خرجی کم میده. نمیتونم بچه ها رو بچرخونم. آره بیا مدرسه، من با مدیر حرف میزنم، تا هم کار میکنی. زنی جا افتاده و شیک‌پوش با نفرت در حال گوش دادن به حرفهای 2 زن جوان بود. نتوانست جلوی خودش را بگیرد و گفت: زن حسابی، تو که سواد نداری، پول نداری، کس و کارم نداری، مملکتم صاحب نداره، هر روز هم یه بلا سرمون میاد، چرا 6 تا زاییدی؟ میخوای چیکار کنی؟ معتاد و بدبخت تحویل جامعه بدی؟ نونشو خدا و شوهرم و من میدیم. من زاییدم، زیر سقف خدا بزرگ میشن، خودشون یاد میگیرن که درست زندگی کنن. اون وقت تو سرزنش میکنی؟ برو پی کارت. اگه امیدم نباشه باید سرمونو بذاریم بمیریم. پیرزن در مقابل حرفهای تند مسیح ساکت شد و مسیح و آسیه به خانه آنها رفتند. خانه‌ای کوچک با یک اتاق و حیاط بزرگ خاکی روبروی خط راه آهن که نزدیکش کانال بزرگ فاضلاب عبور می‌کرد. فاضلاب مقابل خانه بوی بدی به همراه داشت. همه اعضای خانواده زن در خانه کوچک کنار هم می‌خوابیدند و با چراغ والور وسط اتاق محل زندگیشان گرم میشد. خانه بوی نفت و ناب و موندگی میداد. آسیه تک تک بچه ها رو در آغوش گرفت و بوسید و از مسیری که اومده بود به خونه بازگشت. مهربانی آسیه بعدها نتیجه خوبی داشت. امید از آن خانه و بسیاری خانه های مشابه دیگر کورسوی نوری بود که دل تاریکی را می شکافت. زیبا و شیما هم در سختی می گذراندند. زیبا توانست در صدا و سیما برای خودش کاری دست و پا کند و حقوقی ناچیز می گرفت و گذران زندگی می کرد. آنها هم از وحشت بمب و موشک بعثی‌ها و لجاجت خمینی برای ادامه جنگ در امان نبودند. ولی نواختن و موسیقی جای بزرگی در زندگی مادر و دختر داشت. زیبا همگاهی به دیدن آسیه می رفت. دوستان خوبی شده بودند. برای زیبا از مسیح تعریف کرد و گاهی به خانه آن زن می رفتند و دور هم جمع می شدند. محرم همان سال مسیح تصمیم گرفت برای روز عاشورا نذری بدهد. زیبا و آسیه هم شریک کار خیر شدند و به این ترتیب رسمی پایه‌گذاری شد که نتایج درخشانی در پی داشت. فرداد با بچه‌های مسیح دوست شده و بازی می‌کرد و حلیم پختن برای او، شیما و 6 بچه مسیح لذت بخشترین کار آن موقع‌ها شده بود. اینکه غذا دست مردم بدهند حس خوبی برایشان داشت. در این میان موسی ثروتمند و قدرتمند شده بود و در دستگاه‌های مختلف نفوذ پیدا کرد. سمت‌های مختلفی را گرفته و کمتر وقت می‌کرد به خواهرش سر بزند و هر بار که آسیه را می‌دید حرص می‌خورد و عصبانی می‌شد. شاهد قد کشیدن فرداد و بزرگ شدنش بود. پسر بچه چیزهای تازه یاد می‌گرفت.
گل کوچیک رو خوب بازی میکرد. عاشق توپ پلاستیکی و تیر دروازه گل کوچیک بود. فرداد محبوب بچه‌های محل شده برای مسابقات محلی او را با خود می‌بردند. تیز و چالاک می‌دوید. دوست همسن و سالش ایمان همیشه کنارش بود. هر کدام دعوا می‌کرد آن دیگری مانند برادر پشت دوستش می‌ماند و پای همه چیزش می‌ایستاد. فرداد ریاضی و انگلیسی می‌خواند و همیشه حرفی برای گفتن داشت. ضعف‌های درسی ایمان را برطرف می‌کرد. سهمی نداری، همه مال ماست. شعله جنگ فروکش نمود. تبادل آتش کمتر شد و کشورهای منطقه به جمهوری اسلامی فشار می‌آوردند آتش بس را امضا نماید. در پی همین توافقات که بین قدرت‌های منطقه، جمهوری اسلامی و عراق صورت گرفت، تعدادی از اسرا از جمله آرش آزاد شدند و به سوی کشور بازگشتند. آرش خسته، بیمار و مضطرب از روزهای سخت به کشور بازگشت. کسی منتظرش نبود. علی‌رغم اینکه تعداد زیادی مردم از او استقبال نمودند، با این وجود کسی از اهل خانواده‌اش در ایران انتظار او را نمی‌کشید. زیبا، شیما، آسیه و فرداد برای دیدنش لحظه شماری می‌کردند. قبل از اینکه از اردوگاه اسرا به ایران فرستاده شود، دکتر ماجد عبدالله را در آغوش کشید و گفت: دکتر، این مخاصمه تمام خواهد شد. در ایران منتظرت هستم. امیدوارم دو کشور ما با بیرون انداختن حاکمان ستیزجو رشد و پیشرفت کنند. در ایران شعار می‌دادند راه قدس از کربلا می‌گذرد. همین آقایان نتوانستند پایشان را از مرز کشور بیرون بگذارند. فقط با شعارهای تند انقلابی خسارات مالی و جانی زیادی بر جای گذاشتند. در هر حال چند سال اسارت مرا واقع بین نمود. در ایران منتظرت هستم. شروع کننده جنگ صدام بود. دیکتاتور کشور ما خسارت زیادی را با شروع جنگ به بار آورد. اما خمینی از جنگ سود برد و پایه‌های حکومتش را سفت کرد. خدا به داد دو ملت مسلمان برسد با این حاکمان وحشی. دو مرد دوباره یکدیگر را در آغوش کشیدند و آرش سوار ماشین شد و با دلی گرفته راهی وطن شد. پایش که به داخل کشور رسید بغضش ترکید و های های گریه کرد. با اینکه دکتر ماجد عبدالله هوایش را داشت و عملاً از هر نوع امکاناتی در دوران اسارت استفاده کرده بود، ولیکن زندان برای دربند سخت می‌گذرد و فرقی ندارد که کجا باشد. استقبال مردم بی‌نظیر بود. کمی از اضطراب و آشفتگی وجودش کم شد، مخصوصاً وقتی فرداد و شیما را دید. چهره پدران شجاع آنها را در صورت فرزندانشان نمایان دید. همین برای آرش موجب دلگرمی شد. بعد جشن و شادی مردم به خانه پدری رفت و دید بعد از این همه سال خانه را خاک گرفته و چندین بار دزدی شده و وسایل خانه را بردند. شیشه ها شکسته و شیر آبها را باز کرده و برده بودند. تقریبا خانه مخروبه شده بود. خانه هم مانند آرش ویران شده بود. دلش سوخت، یاد پدر و مادرش افتاد. در زندان هر هفته با آنها تماس داشت. میدانست حالشان خوب است اما دلتنگ بود. میخواست خانواده‌اش را ببیند. پول سفر نداشت تا به آمریکا برود. از طرفی نمیدانست داخل کشور چه خوابی برایش دیده‌اند. ناچار چند روزی در مهمانپذیر یکی از پادگان‌های سپاه ماند. خانه پدری قابل سکونت نبود، برای همین در پادگان میماند، جایی که به آن مهمانپذیر میگفتند. صبحها با صدای پرسنل سپاه از خواب میپرید و دلشوره میگرفت. یادش میآمد آزاد شده و در وطن است. بالاخره یک روز چند فرم آوردند، گفتند آنها را پر کند. بعد هم لباس برایش آوردند و با درجه سرگردی رسما نیروی سپاه شد.
همان روز به او وام به همراه مرخصی چند ماهه دادند. فرمانده گفت برو مدتی استراحت کن. ترتیبی دادیم خانه پدری شما را بازسازی کنند. علیرغم هزینه‌ها و زحمات زیادی که پرسنل سپاه کشیدند، خانه مانند اولش نشد که نشد. آرش 28 ساله شده بود. احساس می‌کرد نیاز دارد کسی در زندگیش باشد تا بتواند لحظات تلخ و شیرین زندگیش را شریک شود. با خود فکر کرد به پدر و مادرش بگوید بیایند ترکیه تا آنجا همدیگر را ببینند. میخواست از والدینش بخواهد او را با خود به آمریکا ببرند و آنجا ازدواج کند. پدر موافقت کرد تا برود ترکیه. پسرش را از جانش بیشتر دوست داشت و همین که شنید آرش میخواهد آنها را ببیند، مقدمات سفر را آماده کرد. اعضای خانواده یک بار دیگر در استانبول به هم رسیدند و پدر فرزندش را در آغوش کشید و اشک ریخت و مادر به زانو افتاد و ساعتها اشک ریخت. سر و صورت پسر را بوسید. دکتر شفقیانی به آرش گفت به تو افتخار می کنم که مردانه مقاومت کردی و از پای نیفتادی. آرش دست پدر را بوسید و گفت تدبیر شما مرا از مرگ حتمی نجات داد. در لحظه‌ای که مرا در کانتینر فلزی حبس کرده بودند و از گرما در حال مرگ بودم، فقط به خانواده‌ام فکر می کردم و از خدا می خواستم مرا به خاطر مخالفت با شما ببخشد. پیش از اسارت در عراق متوجه شدم ما وارد معرکه و جنگ دو مرد قدرت طلب شده ایم و فریب خورده ایم. در اسارت متوجه شدم شما درست می گفتی و متاسفانه کسی وطن و انسانیت را دوست نداشته. به دنبال جنگ نخواهد رفت. در جبهه دیدم که چطور نان در خون هموطنانم زدند. پسرم، خوشحالم که میبینمت. در نبودنت هر روز سال گذشت. فقط به امید دوباره دیدنت زنده ماندم. راستی یادت هست نقشه گنجی که از آن عکس گرفتم چه شد و الان کجاست؟ آرش به فکر فرو رفت. یادش نمی آمد پدر از چه سخن می گفت. مادر کمک کرد و گفت در روز آخر دیدارمان برگه هایی را آوردی و می خواستی وصیت‌نامه شهید احمد فخار را به بنیاد شهید بدهی. در میان آنها تعدادی برگه بود که پدر از آنها عکس گرفت و تأکید کرد خیلی مهم هستند. آرش یاد آسیه و فرزندش افتاد و اسارت در عراق فراموشی هم برایش به ارمغان آورده بود. یادش آمد وقتی پای در خاک وطن گذاشت این 4 نفر خانواده‌اش بودند. بله یادم آمد و اصلا خبر ندارم چه شد. به تازگی زیبا، شیما، آسیه و فرداد را دیدم اما حرفی راجع به این موضوع نشد. پدر خندید. خواست حرفی بزند که مادر کلامش را برید و گفت برویم غذا بخوریم. الان وقت خیالاتی شدن نیست. راه افتادند به سمت رستوران دنیز ارونی و حسابی غذاهای خوشمزه ترک سفارش دادند. بعد از غذا برادر کوچک آرش گفت خیلی خوش گذشت. به این ترتیب آسیه و فرزندش و دیگران موقتاً فراموش گردیدند. آلام و دردهای آرش کنار خانواده به فراموشی سپرده شد و چندین روز را با خوشحالی گذراند. صبح روز دوم آرش در کنار مادر قدم زنان به ساحل زیبای دریای سیاه رفتند و آنجا با 1000 زحمت به مادرش فهمان که قصد ازدواج دارد. مادر لبخندی زد و گفت پسرم مهمان داریم. خواهر دکتر ماجد عبدالله به نام ماریه قرار است اینجا به دیدن ما بیاید. سر میز شام نشسته بودند که دختری با چادر عربی چهره‌ای محجوب و زیبا سر میز خانواده شفقیانی حاضر شد و سلام داد و به دعوت دکتر کنارشان نشست. ماریه نگاه‌های گرم و شیرینی به خانواده شفقیانی می‌انداخت و به آرش لبخند می‌زد. تا اینکه پدر با او سر صحبت را باز کرد. ماریه در مدت اقامتش در آمریکا و همنشینی با خانواده شفقیانی فارسی را خوب یاد گرفته بود و به راحتی صحبت می‌کرد. شیرین و مهربان حرف می‌زد و علاقه ویژه‌ای به آرش نشان می‌داد.
آرش محبت و توجه دکتر عبدالله را فراموش نکرده و در ماریه لطف و توجه زنی مهربان را میدید. احساس کرد گم شدهش همین زن عرب مهربان است. مطمئن بود در کنار او آرامش خواهد داشت. بعد از چند روز بالاخره آرش پا پیش گذاشت و از ماریه خواست تا 2 نفری قدم بزنند و آرش از خاطرات مشترک ماجد و خودش برای ماریه تعریف میکرد. احساسات خیلی خوبی را تجربه میکردند. آرش نگران واکنش ماریه و برادرش پدر خودش بود، مبادا با درخواستش مخالفت شود. تا اینکه یک روز در کنار دریا ماریه دست آرش را گرفت و گونه مرد محبوبش را بوسید. هر دو یک دل نه 100 دل عاشق شده بودند و خنکای نسیم دریا به صورتشان میخورد و لذتی وصف ناپذیر وجودشان را فرا گرفت. 2 ساعت بعد عاشقانه سخن گفتند و قول و قرار گذاشتند و در نهایت دست در دست و مست از عشق به سمت هتل حرکت کردند تا خبر عشق خود را به همه بگویند. در زمان رسیدن این 2 نفر به هتل، تلویزیون ترکیه در حال پخش اخبار بود و گوینده می گفت که ناو USS وینسنت آمریکا هواپیمای مسافربری ایران را به دلیل نقض حریم هوایی سرنگون نموده. آرش با تعجب به صفحه رنگی تلویزیون نگاه می کرد و پرسشگرانه از متصدی هتل پرسید چه اتفاقی افتاده و توضیح دادند که ناو آمریکایی هواپیمای مسافربری ایرانی را زده و تمام 290 نفر مسافر هواپیما کشته شدند. همان لحظه از سفارت ایران با هتل تماس گرفتند و خواستند تا با آرش حرف بزنند. متصدی هتل به آرش خبر داد و گوشی را تحویل آزاده ایرانی داد و خودش دنبال کارش رفت. پیام سفارت کوتاه و دستوری بود: آماده باش است، به کشور برگردید و خود را به محل خدمت معرفی کنید. آرش نگاهی به ماریه انداخت و به سمت پدر رفت و موضوع را به او گفت. انتظار داشت پدرش بگوید نرو و بیا برویم آمریکا. انتظار داشت که پدر او را با خود ببرد، اما دکتر شفقیانی با چشمانی اشکبار حرفی زد که 30 سال بعد آرش اندکی از مفهوم آن را فهمید، هرچند در آن روز دلش از حرف پدر شکست و دکتر شفقیانی را به این محکوم کرد که به نبودن من عادت کرده و اگر امروز وارد زندگیشان شوم ناراحت خواهد شد. پدر گفت به عنوان پدر از اینکه فرزندم را قربانی می کنم آرزو دارم که بمیرم و نباشم، ولی باید این وظیفه را انجام دهم. کاش می توانستم و می شد. من جای تو می رفتم اما نمی شود و نمی توانم. تو باید به ایران برگردی. برایت می گویم تو و امثال تو بعد از این زندگی نباتی بسیار خوبی خواهید داشت. ثروت، قدرت و آسایش در انتظار شما خواهد بود. زندگی خالی از معنا. شما می شوید ابزار به قدرت رسیدن پست‌ترین انسانهای تاریخ. زندگی نباتی یعنی خالی از انسانیت. امثال شما در سپاه و حوزه علمیه و سایر دستگاه‌های دولتی ثروتمند خواهید بود. امپراتورانی کوچک در ملک خود خواهید بود تا منافع امپراتور بزرگ و جلادی مانند خمینی یا یکی مانند او را تأمین کنید. ثروت کشور دست شما می افتد. دیکتاتورهای متعددی که منافع مشترک خواهند داشت، منافع مشترک شما حفظ زندگی نباتی بسیار خوبی است که به دست آورده اید. زندگی نباتی یعنی خوب بخورید، خوب بگردید و بچه‌هایی با آینده خوب داشته باشید و هیچ کس یارای مقاومت در برابر شما را نخواهد داشت، چون جنگیدید و اسیر بودید و در مقطعی از زندگی خود سختی کشیدید. پس حق دارید آینده این مردم را کنترل کنید. با این استدلال فردای این کشور را به گروگان خواهید گرفت. رمز موفقیت شما کشتن امید مردم است.
ابتدا از حربه دین بهره خواهید برد تا جایی که دین را به لجن خواهید کشید. همین که در زیر لایه‌های جامعه دین از بین رفت و مردم فقط به مادیات فکر کردن، زورگویی می کنید و از ابزار زور و فریب و دروغ استفاده می کنید تا اینکه مردم از حکومت عبور می کنند. از ترس و فریب فاصله می گیرند و برای خودشان تلاش می کنند. در آن مقطع دیکتاتورهای کوچولو شروع می کنند به کشتن امید بین مردم. میگویند ما هستیم و اگر بخواهید این ملک را از ما بگیرید زمین سوخته تحویلتان می دهیم. این مرحله یعنی کشتن امید. کشتن امید آخرین مرحله است و شما که هر کدامتان جالوت شده و بزرگی هستید با کلوخ داوود یعنی مردم به زیر می افتید. در لحظه سقوط خواهید فهمید زندگی نباتی 50 ساله ارزش منفور بودن در آینده را نخواهد داشت. لحظه سقوط خواهید فهمید که در تاریکی نوکر انسانی بی ارزش و قدرت دوست بوده اید. اما اینکه چرا اجازه می دهم که بروی با اینکه آینده نفرت انگیز و گناه‌آلود تو را می بینم دلیل دارد و آن اینکه در میان شما انسان‌های شریف و دلسوز کمک می کنند تا امید که آخرین مرحله مبارزه است زنده بماند و امیدوارم تو یکی از این انسان‌های با شرف باشی و در لحظه حساس وارد عمل شوی. تو که به جنگ می رفتی دوست نداشتم بدن مسلح شده تو را ببینم و شاهد این باشم که بعد از تو قدرت به نااهلان برسد، اما سلامت برگشتی. امروز هم دوست ندارم روح مسلح شده و تکه تکه تو را ببینم، اما میگذارم بروی چون دیروز اختیاری در مرگ و زنده ماندن نداشتی، ولی امروز و فردا اختیار شرف و انسانیت را داری و بدان هر جا مردم هستند شرف و انسانیت آنجاست. هرچند ادعی می آیند و می گویند مردم نمی فهمند و ما بهتر می دانیم، اما بدان که به گواهی تاریخ مردم بهتر و بیشتر و عمیق‌تر می فهمند، چون مردم فقط می خواهند زندگی کنند. آدم ها می فهمند پسرم، آب و آگاهی و امید راز نجات این کشور است. آرش از کلمات مبهم پدر چیزی نفهمید. فقط زمان مفهوم کلمات مبهم پدران را روشن می کند. مادر با تعجب به شوهر نگاه کرد و گفت معلومه چی میگی؟ کجا برگرده؟ پسرم با ما میاد آمریکا، همونجا هم زندگی میکنه. ترجیح میدم پسرم به جای کشته شدن با گلوله آمریکایی با مکدونالد آمریکایی توی آمریکا 100 سال بعد از مرگ من بمیره. پدر گفت پسرت در ایران پادشاه خواهد شد و مکدونالد را برایش در سینه طلا در هتل شخصی برایش میآورند. نیاز به هیچ چیز هم نخواهد داشت. نگران نباش، جنگ نخواهد شد. این رژیم نوکر آمریکاست. نترس، همه چیز تمام شده. آرش می آید و می رود و آمریکا برایش کوچک خواهد بود. بگذار برود. امروز و فردا ایران به آرش بیشتر نیاز خواهد داشت. تو هم از پسرت بگذر، او خودش خواهد فهمید طرف درست تاریخ کجاست. دیوانه شدی؟ فرزندم چند سال زجر کشید و اسارت تحمل کرد. حالا برود در ایران فقیر و عقب افتاده و جنگ زده با حاکمان جنگ طلب بماند و زجر بکشد؟ آرش نگاهی به پدر انداخت. دلش شکست و قهرآمیز و تلخ گفت نه، پدر درست میگوید، برمیگردم چون جای شما را تنگ کردم. میروم و در ایران زندگی میکنم، اما بدانید در خانه ای که شما برایم گذاشتید پای نخواهم گذاشت. خودم میسازم و خودم میخرم. میخواست برود که مادر مانع شد و پدر سکوت کرد. آرش دلشکسته تر از قبل انتظارش برای ممانعت پدر به جایی نرسید. به هتل بازگشتند. آرش جمع کرد تا برود. اصرار و التماس مادر فایده نداشت.
حتی مادر بر سر شوهر فریاد کشید. دکتر شفقیانی اتاق را ترک کرد و همچنان کلامی در مخالفت با رفتن پسر بر زبان نیاورد. لحظه ای که آرش می رفت پدر به دنبال پسر دوید و در محوطه هتل صدایش کرد. آرش را در آغوش گرفت و سخت گریست و گفت: آرش جان، بعد از رفتن به آمریکا من زنده نمی مانم. داغ دوری تو مرا خواهد کشت و بدان در تمام طول زندگی شما 3 نفر را بیشتر از همه دوست داشتم. تمام تلاشم برای خوشبختی شما بود. از من رنجیده نباش. مادرها مراقب فرزندان هستند. برای پدرها عزت نفس و قدرت فرزندانشان اهمیت دارد. امیدوارم با مردم بمانی و برای مردم تلاش کنی. آرش هنوز رنجیده خاطر انتظار می‌کشید تا پدرش بگوید نرو و بمان. برعکس پدر گفت برو و مراقب خودت باش و چندین برگه کپی هم به آرش داد و گفت این برگه ها همان عکس هایی است که در ایران از نوشته های ارتشی شجاع و ایران دوستم گرفتم. اگر به اصلش دسترسی نداشتی از این عکس ها می توانی کمک بگیری. این امید است. نجات کشور در این برگه هاست. پسرم، وقتی برایم تعریف کردی در جبهه حامی حاج داوود بودی و ادامه جنگ را غلط می دانستی، امیدم به تصمیم درستی که در آینده خواهی گرفت بیشتر شد. شرف را 3 بار نشان دادی. اول ماندی در کشور، دوم پشت سر حاج داوود بودی و سوم در عراق مقاومت کردی تا پای جان. آرش سری تکان داد، پدر را در آغوش کشید و بغض‌آلود از کنارش رد شد. ماریه که از طریق مادر آرش متوجه رفتن آرش شده بود، چند قدم دورتر از پدر و پسر در انتظار ایستاده بود تا عشقش را در آغوش بگیرد و اگر توانست عشقش را از رفتن منصرف نماید و اگر نشد وعده‌ای یا آدرسی بگیرد تا بعداً به عاشقانه زیستن ادامه دهد. دکتر شفقیانی با دیدن نگاه منتظر ماریه سری تکان داد و فرزندش را در میان بغض و دلشکستگی ترک کرد و به واحد خودشان در طبقه بالا رفت. همسرش از پنجره نگاه می‌کرد. دکتر پاسخی برای زنش آماده کرده بود. وقتی زن شروع کرد به اعتراض، دکتر گفت اگر آرش به ایران باز نمیگشت و می آمدند مثل شاپور بختیار یا فریدون فرخزاد یا صدها نفر دیگر او را در خارج از کشور ترور می کردند. از جانش ترسیدم. اجازه بده آبها از آسیا بیفتد، خودم زمینه سفر را فراهم می کنم. نگران نباش، جنگ تمام شده. می دانم سالها عذاب کشیدی تا آرش آزاد شود. گفته های دکتر تأثیری نداشت. تا فردای آن روز که موعد بازگشت به آمریکا بود، مادر اشک ریخت و گریه کرد. ماریه تمام شماره هایی که ممکن بود آرش با او تماس بگیرد را نوشت داد به مرد جوان و آدرس خانه آرش را گرفت و برای مکاتبه و نامه‌نگاری وعده بعید گذاشتند. این بار عاشقانه تر یکدیگر را بوسیدند و به امید فردای بهتر و روزهای بیشتر با هم بودن وداع نمودند. آرش به محض رسیدن به سفارت با ماشین شخصی سفیر به مرز ایران انتقال داده شد و در فاصله کوتاهی وارد ایران گردید. روز بعد در پادگان نشسته و کنار همرزمانش منتظر اخبار و واکنش ایران به شلیک به هواپیمای مسافربری بودند. تلویزیون ایران لحظه شادی پرسنل ناو آمریکایی را نشان میداد و قلب آرش به تپش میافتاد و میگفت چطور انسانهای بیگناه را کشتند و شادی میکنند. 3 هفته بعد از ماجرای هواپیمای ایرانی، خمینی پیام داد که جام زهر را می نوشد و قطعنامه 598 را قبول کرده و آتشبس اعلام شد.
بالاخره اعتراض فرماندهان و تهدیدهای جهانی خمینی را وادار کرد جنگ را متوقف نماید و جنگ 8 ساله ایران و عراق با نزدیک به 1 میلیون کشته و زخمی و بیخانمان به آتش بس ختم شد. خمینی اعلام نمود جام زهر را می نوشد. جنگ تمام شد و وقتی دکتر شفقیانی شنید خمینی اعلام نموده جام زهر را می نوشد عصبانی شد و مقاله‌ای کوتاه نوشت. مطرح نمود خمینی خودش را صاحب همه چیز می داند. انگار نه انگار این مردم 8 سال زجر کشیدند و خمینی و یارانش مدافع ادامه جنگ بودند تا نظامشان استقرار یابد. حالا فرار رو به جلو می کند و می گوید جام زهر را می نوشد. البته درست می گوید، چون در 8 سال جنگ و کشتار او و یارانش جام عسل یعنی خون نوشیدند و دیگر خونخواری تمام شد. مادر آرش بعد از اتمام جنگ خیالش راحت شد که فرزندش در امان است. دکتر شفقیانی به همسرش گفت از حالا معلوم می شود طرف درست تاریخ کجاست. سپاه در منطقه و مرز ایران و عراق به صورت آماده باش مانده بود تا وضعیت کاملا روشن شود. آرش اما در مرخصی بود تا آلام دوران جنگ و اسارت بهبود یابد. درود بر شما. رمان بابا آب خواست، نویسنده نریمان، به کوشش قاسم قرداغی، نشر آوای بوف، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. گریه کنان میخواست عشقش بمیرد. بعد از پذیرش قطعنامه 598 فریبا از فرانسه به عراق آمده و دستور رسید که فعلا مستقر بماند. در مدتی که فریبا در فرانسه زندگی میکرد با معلم ایرانی و اهل رشت آشنا شد. بعد نامزد کردند. معلم فریبا را دوست داشت. زن هم کنار او احساس خوبی را تجربه مینمود. وقتی قرار شد به عراق برود، آقا معلم حاضر نشد به عراق یا ایران برگردد و قرار شد فریبا برای چند ماه در عراق بماند و دوباره همدیگر را در فرانسه ببینند. فریبا در میان حرفهایش به موسی و آسیه و احمد اشاره کرده بود و از آنجا که نامزدش آدم دقیق و باهوشی بود، آدرس و مشخصات تمام آنها را گرفت و هر چقدر که میتوانست در موضوع دقت کرد. در نهایت روز جدایی معلم فریبا را در آغوش کشید و در گوش زن گفت امیدوارم زود برگردی. علت احضار فریبا برای فراهم نمودن تدارکات حمله‌ای به مرز مهران در ایران بود. قرار شد اعضای سازمان مجاهدین با پشتیبانی هوایی عراق به ایران حمله کنند و برای فتح ایلام اقدام نمایند. ظاهراً به همه چیز فکر کرده بودند. هرچند موضوع فریبکاری بیش نبود. نام عملیات از طرف سازمان مجاهدین فروغ جاویدان عنوان شد و ایران نام عملیات را مرصاد گذاشت. عملیات شکست خورد و نتیجهش تعداد زیادی کشته، زخمی و اسیر از سوی سازمان مجاهدین بود. فریبا همان دقایق اولیه حمله متوجه شد در دام افتادند. دور و برش را نگاه کرد و دید زنی از همرزمان مجاهدش تیر خورده و روی زمین ناله می کند. خودش را به او رساند و پلاک شناسایی زن را از گردنش باز کرد و مال خودش را به گردن او آویخت و به عقب برگشت. در میان فراریان از جبهه نبرد با موتورسیکلت یکی از مردان مجاهد از مهلکه گریختند. نزدیک خاک عراق وانمود کرد مورد اصابت ترکش قرار گرفته، از راکب موتورخاص او را پیاده کرده و خودش برود. همین هم شد. در بیابان بین مرز دو کشور خودش را به عشایر عراقی رساند.
به واسطه آشنایی که با سران قبایل عرب داشت مورد حمایت آنها قرار گرفت و با عنوان مبدل در میان عشایر مخفی شد تا آبها از آسیا بیفتد. سازمان‌های اطلاعاتی ایران فریبا را به عنوان یکی از فرماندهان مجاهد مورد شناسایی قرار داده بودند. وقتی پلاک فریبا را در گردن زن مجاهد زخمی دیدند، گمان کردند او فریبا فخار است و در گزارشی بیان شد فریبا فخار با عنوان سازمانی فریبا جهانبین زخمی و دستگیر شده است. او در داخل عراق مخفی شد. با خود فکر کرد بگذار همه فکر کنند که دستگیر شدم. به این ترتیب هم از شر اعضا و سازمان مجاهدین خلاص می شوند و هم نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی دست از سرم بر می دارن. بر می گردم میرم فرانسه، از اونجا هم با آقا معلم گم و گور میشیم و میریم یه گوشه‌ای زندگی میکنیم. اما قبل از آن نیاز داشت مدارک عراقی برای خودش جور کند تا با عنوان جعلی از خاک عراق خارج گردد. رادیو مجاهد اسامی کشته ها، زخمی ها و دستگیر شدگان را اعلام کرد. معلم در فرانسه از همین طریق متوجه شد که فریبا در میان جنگ زخمی شده و به داخل ایران برده شده. چند روز تلاش نمود تا بی تفاوت بماند، اما نشد و ناچار از طریق دوستانش سعی کرد با سازمان مجاهدین ارتباط بگیرد. یادش آمد فریبا از طریق مردی در حومه پاریس با سازمان در ارتباط است. رابط را پیدا کرد و با او در مورد فریبا صحبت کرد و گفت فریبا کاری نیست و نباید دستگیر شود. رابط به مرد جوان گفت برود تا او با سازمان ارتباط بگیرد. قرار شد شب نتیجه را اعلام کند. از سازمان به رابط گفتند به مرد جوان بگوید او می تواند همین مطالب را برود و در دادگاه ایران بگوید. رابط با تعجب گفت خب اگر این مرد به دادگاه برود و همین مطالب را بگوید که دستگیر می شود. در پاسخ مردی از آن طرف تلفن با تحکم گفت احمق، تو فضولی نکن، فقط معلم جوان را مجاب کن به ایران برود و بگوید فریبا فخار کاری نبوده. ضمناً قبل از آن نوشته یا فیلم آن مرد را بگیرد. بعد اگر مرد مذکور شناسایی یا دستگیر شد ما از این موضوع استفاده تبلیغاتی می کنیم و دولت فرانسه مجبور به واکنش می شود. اگر هم حرفهایش را گوش دادند که بهتر، نیروی ما آزاد می شود که مورد اول بهتر است. شب هنگام رابط به آقا معلم گفت شما برو سفارت ایران، دلایلی که برای بیگناهی نامزدت داری را هم ببر. اونها مدارک رو میفرستند ایران، اونجا تصمیم گیری میشه. من این کار رو میکنم اما زمان زیادی طول میکشه. میخواید خودم ببرم تهران؟ تا حالا ایران رفتی؟ میدونی اصلا ممکنه دستگیر بشی؟ ایران به دنیا اومدم، بعد بلافاصله اومدیم فرانسه. اصلا ایران رو ندیدم. خیلی قبل از انقلاب ما مهاجرت کردیم. ببین جوون، توصیه میکنم نری به ایران، اونجا خطرناکه. اما اگر هم خواستی بری حتما با پوشش تاجری یا چیزی برو. دادگاه هم نرو، دنبال فامیلاش بگرد. اونا برن دنبال خانم فخار. برای خودت دردسر درست نکن. اگر هم تصمیم جدی داری با دوستم توی ایران هماهنگ میکنم که هر جا خواستی تو رو ببره و حواسش به تو باشه. معلم جوان متوجه هشدار رابط نشد. اطلاعات کمی از ایران به دست آورد. تصمیم گرفت در قالب فروشنده دستگاه‌های اندازه‌گیری قند خون به ایران سفر کرده و برای نجات نامزدش کاری کند. تعدادی دستگاه اندازه‌گیری قند خون خرید. در چمدانی گذاشت. بلیت اولین پرواز به تهران را تهیه نمود و به ایران پرواز کرد.
در بدو رسیدن مردی را که رابط فرانسوی مشخصاتش را داده بود را در مقابل درب ورودی فرودگاه بین المللی مهرآباد پیدا کرد. در واقع او می‌دانست مرد جوان کی می‌رسد. دوستش از پاریس ساعت پرواز و ساعت فرود هواپیما را گفته بود. به این ترتیب به راحتی یکدیگر را پیدا کردند. راننده و معلم به آدرسی که فریبا قبلا به او داده بود رفتند. به یاخچی‌آباد رسیدند و دنبال آسیه گشتند تا شاید بشود از طریق آسیه ردی از فریبا پیدا کنند که گفتند از آن محل رفته و همسایگان به گمان اینکه از اقوام آسیه باشند آدرس محل زندگی آسیه را در محل جدید دادند. 2 نفری راهی محل زندگی آنها شدند. منافق میکشمت. موسی گمان کرد که فریبا در عملیات مرصاد بود و حالا زخمی و در ایران است. احساسات متفاوتی در وجودش به وجود آمد. نفرت، عشق، دلتنگی، خشم و حقارت رهایش نمی‌کرد. باور داشت می‌تواند در کشور هر کاری که دوست دارد انجام دهد. با دوستانش در وزارت اطلاعات تماس گرفت و توانست برای بازجویی و تشکیل پرونده برای دستگیر شدگان معرفی نامه بگیرد و فرایند بازجویی و تحقیق را شروع کرد. در هیچ کدام از لیست ها نام فریبا نبود. شایع شده بود بعضی از اعضای ارشد در میان گروه مورد تحقیق نیستند و جای دیگری نگهداری می شوند. شیخ دست بردار نبود. پس با مدیران ارشد وزارتخانه که از همکلاسی هایش در حوزه علمیه حقانی بودند در مورد فریبا صحبت کرد و معلوم شد زن در بیمارستان در حالت اغما قرار دارد. تلاش موسی به نتیجه رسید و برای دیدن زن بستری به بیمارستان رفت. سر و صورت بیمار باند پیچی شده و روی تختش نوشته بود تحت نظر مأمورین مراقبت است. شیخ موسی محمدی تا نزدیکی تخت رفت و مأمور مراقب هم به احترام موسی و لباس آخوندی او از کنار تخت رفت کنار. در حالی که پشت به مأمور ایستاده بود وانمود کرد خم شده تا هویت بیمار را شناسایی نماید و اشک ریزان سرنگ حاوی سم را در گردن بیمار فرو کرد و سم سرنگ را در ورید گردن بیمار تزریق نمود. سپس از اتاق خارج شد. بعد از اینکه شیخ از مرگ زن روی تخت اطمینان حاصل نمود 3 روز مریض و بیحال افتاد و گریه کرد. لحظه‌ای نتوانست بخوابد، غذا نخورد. مدام به این فکر میکرد عشقش را کشته است. از طرفی با خود گمان میکرد این عشق مانع رشد او میشد. وقتی احساس گناه یا ندامت میکرد یاد آدمهایی که با تیر زده بود میافتاد. با خود میگفت من کم آدم نکشتم، این هم یکی از آنها. ولی قانع نمیشد. در میان احساسات متعارض سرگردان بود. حالش رو به بهبودی میرفت که تصمیم گرفت سری به خواهرش بزند. موسی که به خانه خواهرش رسید و فرداد را دید از شدت ناراحتی تا سرحد مرگ پیش رفت. جوری با خودش کلنجار میرفت و فکر میکرد که چطوری به بچه خواهرش آسیب بزند که متوجه شادی و احوال پرسی خواهرش نبود. در همان ساعات آقا معلم ماشین دربست گرفت تا به خانه آسیه برود. همزمان آرش هم برای احوال پرسی و پس دادن اوراق پدر آسیه در مسیر خانه آنها بود. آرش و معلم با هم رسیدند و چند قدم معلم پیشتر بود که آرش دید مردی در حال زنگ زدن خانه مقصد اوست. تعلل کرد تا ببیند این شخص که بسیار شیک و مدل اروپایی لباس پوشیده چه کسی است. شلوار لی و تیشرت و کتانی که در آن سالها در ایران معمول نبود و کم پوشیده میشد. در باز شد و آسیه متعجب به مرد
دم در نگاهی انداخت و با حالت پرسشگرانه منتظر شد تا مرد حرفی بزند. معلم با اعتماد به نفس و مسلط گفت: منزل شهید احمد فخار؟ من از اقوام ایشان هستم و آمدم تا آدرسشان در شهر میرزاد را بگیرم و دنبال فریبا فخار هستم. شنیدم گرفتار شده. مدارکی دارم که او بیگناه است. آمدم با پدرش برویم دادگاه، شاید بتوانیم نجاتش بدهیم. آسیه گیج شده بود و میخواست حرفی بزند که آرش را چند قدم دورتر دید. موسی از داخل خانه شنید، همه چیز را شنید. دوان دوان بیرون آمد و معلم شیکپوش را دید. بی توجه به آرش و آسیه جوان را به باد کتک گرفت و سلاح کمری که از سپاه گرفته بود را از کمرش بیرون کشید، روی شقیقه معلم نهاد و وادارش کرد زانو بزند. به خواهرش گفت از خانه طناب بیار تا ببندمش. آرش قدم تند کرد و خودش را به 2 مرد درگیر رساند. موسی را شناخت و معلم را که حالا خونی و خاکی بر روی زمین زانو زده بود را نشناخت و پرسید: آقای محمدی چی شده؟ خانواده فخار منافق هستند. این هم یا جاسوس است یا منافق که آمده در خانه ما. معلم در حالی که خون تف می کرد گفت: نه جاسوس هستم نه منافق. فامیل فخار هستم. از فرانسه آمدم برای گرفتن آدرس خانه فخار در سمنان. دنبال فریبا فخار می گردم. او نامزد من در فرانسه بود. هر 3 مرد به هم نگاه کردند و آسیه هم به آنها خیره شد. آرش گفت: اجازه بده ببریمش کمیته یا شهربانی، آنجا تحقیق میکنن و معلوم میشود. موسی فرصت حرف زدن نداد و تیری به معلم شلیک کرد و در جا او را کشت. مرد جوان در حالی که هنوز بهت و حیرت در چشمانش میدرخشید با صورت به زمین افتاد. گلوله از بالای شانه وارد و قلب را شکافت و از شکم خارج شد. راننده معرفی شده از سوی رابط فرانسوی به معلم شاهد کشته شدن معلم بیگناه بود و همه چیز را به دوستش خبر داد و گفت شلیک کننده شخصی به نام موسی محمدی بوده است. آرش وحشت زده و هراسان سلاح را از دست موسی گرفت و او را هل داد. نیم ساعت بعد واحدهایی از سپاه و شهربانی آنجا مستقر شدند و تحقیق شروع شد. دوستان موسی وساطت نموده و شیخ حتی دستگیر نشد و برای معلم فرانسوی پرونده‌ای با عنوان رابط منافقین تشکیل او را نفوذی جا زده و پرونده مختومه گردید. آرش از رفتار موسی ناراحت شد و بعد از بسته شدن پرونده دوباره نزد آسیه رفت و با دیدن فرداد لبخند زد. پسر بچه‌ای بازیگوش، زیبا و باهوش در حال بازی کردن بود. آرش در آغوشش گرفت و نوازشش نمود و موضوع اوراق پدر آسیه را دوباره مطرح کرد تا آنها را پس بدهد. آسیه بی تفاوت کپی برگه ها را گرفت، خداحافظی کردند و آرش به اداره بازگشت و شب برگه ها را روی میز انداخت تا بعداً بخواند. فریبا چند ماه در بین قبایل عراقی ماند و همین که احساس کرد دیگر خطری او را تهدید نمی کند، توانست مدارک عراقی تهیه نماید و از کشور به قصد اروپا خارج شود. بیخبر از همه چیز تصمیم گرفته بود ارتباطش را با سازمان قطع کند. نامه‌ای به سران سازمان نوشت و از آنها انتقاد نمود. در نامه‌اش چنین آورد: به عملکرد شما در مدت قبل از انقلاب و بعد از آن که نگاه می کنم، غیر از تحلیل سطحی، عناد و لجبازی چیزی نمی بینم. نتیجه این خودمحوری مقامات سازمان
کشتار دوستانم در عملیات فروغ جاویدان بود. در هر صورت اقدام سازمان با شکست مفتضحانه همراه شد و تعداد زیادی از یاران مجاهد دستگیر یا شهید شدند. اسرا به داخل کشور انتقال داده شدند. آیا شما با خود فکر نکردید عراق 8 سال با جمهوری اسلامی جنگید، نتوانست یک وجب خاک کشور ایران را نگه دارد؟ بعد با کدام استراتژی و تحلیل جنگ نابرابر را شروع کردید؟ جنگی که مهاجم شما بودید و مدافع نیروی هوایی، تانک و نیروی پیاده بیشمار کارآزموده. حمله کردید برای اینکه کشته شوید. فکر نکردید دولت مردان عراقی چرا چراغ سبز دادند در حالی که قطعنامه آتشبس امضا کرده بودند؟ دلیلش ساده است، این که دولت عراق میخواست مجاهدین گوشت جلوی توپ ایرانی شوند، هم خوشخدمتی به ایران کند و هم از شر نیروی نظامی ایرانی داخل کشورش خلاص شود. این بخشی از توافق محرمانه ایران، عراق و آمریکا بود. می توانم 10 مورد از بیکفایتی و نادانی شما بگویم و فقط به همین یکی بسنده می کنم و دست آخر این که مرا با شما کاری نیست. نامه را ارسال کرد و با خانه معلم جوان تماس گرفت. مادر مرد جوان گریه کنان گفت فرزندم وقتی در پی تو بوده در ایران کشته شده و دولت فرانسه برای گرفتن جنازه فرزندم رایزنی می کند. ناگهان پیرزن عصبانی شد و شروع به فحش و ناسزا به فریبا کرد و مسبب مرگ تنها فرزندش رو اون دانست. فریبا تحمل بیشتر شنیدن نداشت، گوشی را قطع کرد و سردرگم و گیج از خانه بیرون رفت. بی هدف در خیابان‌های پاریس میگشت که خود را مقابل میخانه کوچکی یافت. داخل شد و به قدری الکل نوشید و گیلاس در پی گیلاس زد که از مستی توان سرپا ایستادن نداشت. گریه کنان در خیابان‌ها چرخید. نیاز داشت با کسی سخن بگوید. نزد رابط خودش با سازمان رفت. مرد چاقی که مسئول رابطه با سازمان را بر عهده داشت، غذاخوری کوچکی نزدیک مرکز شهر پاریس را اداره می‌کرد. با دیدن وضعیت فریبا او را به داخل برد. برایش قهوه تلخ آورد تا مستی را کم کند. زن نوشید. گریه کرد و گفت تو خبر داری نامزد منو توی ایران کشتن؟ بله، مرد جوان اومد اینجا دنبال تو میگشت. از من خواست کمکش کنم. من احمق به سازمان گفتم، اونا گفتن آدرس بده بذار بره تا قربونی بشه، ما بهره سیاسی ببریم. وقتی نامزدت اومد بهش گفتم نره. گفتم رفتن اشتباهه، اما اون گوش نداد. مجبور شدم خطر کنم، با یکی از اعضای داخل کشور هماهنگ کردم. گفتم مواظبش باشه، اما همین که به اولین آدرسی که تو دادی رفته، یکی اومده به نام موسی محمدی و با تیر مرد جوان رو کشته. همین الان هم رادیو سازمان داره پروپاگاندا میکنه که جمهوری اسلامی قانون نداره، توی خیابون آدم میکشه و بقیه چرت و پرت‌های دیگه. پتکی بر سر فریبا کوبیده شد. جمهوری اسلامی و سازمان مجاهدین هر دو برایش یک مفهوم را داشت. 2 روی یک سکه بودند. اما این میان موسی محمدی زهرش را ریخته بود. میخواست مرد چاق را تکه تکه کند، اما چه فایده؟ دیگر دیر شده و عشقش بیگناه کشته شده بود. میراث گران قیمت. آرش مرتب سر کار میرفت و خودش را سرگرم میکرد. با ماریه نامه‌نگاری و تماسهای عاشقانه داشت.
و انتظار می‌کشید درس ماریه تمام شود تا به ایران بیاید و ازدواج کند. یک روز صبح سر کار خبر دادند جلسه‌ای برقرار خواهد شد و او هم باید حاضر شود. در جلسه اعلام شد آزادگان در اولویت انتخاب هستند و موضوع از این قرار است که میبایستی کارهای تخصصی به افراد علاقمند واگذار گردد. آزادگان حق انتخاب دارند. آرش میتوانست محل خدمت، رسته و شغلی که دوست داشت را انتخاب کند. کمی فکر کرد، میخواست بگوید در نیروی زمینی خدمت کند، اما انگار کسی نهیب زد. یک کم فکر کرد، مشورت کن، با خودش گفت بعداً جواب میدهی. یک هفته فرصت فکر کردن داشت. تصمیم گرفت با پدرش مشورت نماید. به این شکل هم با پدر ارتباطش را ترمیم میکرد، هم با راهنمایی او انتخاب بهتری داشت. پدرش از این که پسرش با او مشورت کرده خوشحال شد. در تماس تلفنی که با هم داشتند، اولین سوالی که پرسید این بود که برگه های نظامی ابراهیم محمدی را خواندی؟ آرش با تعجب گفت پدر، من از شما راهنمایی میخواهم. شما سراغ گنج نظامی محمدی را میگیرید؟ پدر گفت عزیزم، جواب تو در همان برگه هاست. بخوان میفهمی و حرفهای دیگرشان به احوال پرسی گذشت. و در میان سخنان رد و بدل شده پدر به ماریه اشاره کرد و گفت با ما در ارتباط است و قصد دارد به دیدنت بیاید. کاری برای انجام نداشت، پس اوراق را از روی میز برداشت و شروع به خواندن نمود. 6 صفحه دستنویس با خط بسیار زیبا و قلمی شیوان نگاشته شده بود که بعد از خواندن تعارفات و سایر مسائل چنین نوشته شده بود: در یکی از کتیبه های داریوش هخامنشی که در تخت جمشید یافت شده است آمده داریوش شاه گوید اهورامزدا با خدایان خاندان سلطنتی مرا یاری کناد و این کشور را اهورامزدا از دشمن، از خشکسالی، از دروغ محفوظ داراد. با این کشور نیاید نه دشمن، نه خشکسالی، نه دروغ. این را چون برکتی من از اهورامزدا با خدایان خاندان سلطنتی درخواست می کنم. این را به من چون برکتی اهورامزدا با خدایان خاندان سلطنتی بدهاد. بزرگ پادشاه ها، به برکت وجود شما و ارتش قدرتمند ایرانی دشمن جرأت و توان دشمنی با این مرز و بوم را ندارد. در مورد دروغ آنچه که این کمترین یافته این است که فقر، فساد و گناه دروغ می آورد و خشکسالی فقر می آورد. بنابراین با جلوگیری از خشکسالی ریشه دروغ هم در میان مردم از بین می رود. از همین حیث طرحی تهیه و تقدیم می گردد. امید از خاطر همایونی از خدمتگزاران راضی باشد. شرح طرح: بیش از 40% خاک کشور کویر است و قابل زراعت، سرمایه گذاری و بهره برداری صنعتی نیست. آب و هوای ایران خشک و بیابانی است. از دیرباز اقداماتی برای بیابان زدایی انجام شد، اما در حالی که جمعیت کشور نزدیک به 30 میلیون نفر میرسد، تأمین آب شرب و آب مزروعی کار بسیار سختی است و طرح‌ها و اقدامات قدیمی مانند حفر چاه و قنات از بین برنده نیاز کشور به آب نیست و طرح‌های جدید هم مانند احداث سد و مهار آب‌های سطحی نیز هزینه بر و مستلزم زمان زیادی است.
ملاحظه می‌فرمایید این وجیزه صرفاً خلاصه است که مبسوط آن تقدیم مراکز تحقیقاتی وزارتخانه مربوطه گردیده و مورد تأیید قرار گرفته در پیوست است. با این حال بنده نظامی ارتش و سایر همکاران در ساعات غیر از ساعات خدمت تحقیقاتی را انجام داده و پیشنهاد می‌کنیم آب از طریق کانالی از دریای جنوب کشور به دریای خزر هدایت شده و کانال مذکور دارای توانایی کشتیرانی و آبرسانی به مسیرهای آبراهه باشد. به اینجا که رسید آرش سر بلند کرد و گفت آبرسانی به بیابان، حق کشتیرانی و غیره مگر می شود؟ با این فکر ادامه نوشته را خواند. تاریخچه ای از اقدامات مشابه. کانال ولگا که به دریای سیاه وصل شده از نظر اقتصادی، سیاسی و نظامی اهمیت فوق‌العاده‌ای دارد. از رود دانوب به دریای خزر وصل می شود. اختلاف ارتفاع توسط کانال‌های میانی مرتفع می شود. کانال پاناما بین آمریکای شمالی و جنوبی وصل شده و کانال بین اقیانوس اطلس و اقیانوس آرام حفر گردیده و مسافت چند هزار کیلومتری کوتاه شده و مزایای زیادی برای پاناما دارد. آبراه 82 کیلومتر طول دارد. قبلا کشتی‌ها 22,000 کیلومتر مسافت باید طی می‌کردند تا به مسیر لازم برسند. البته ایده اولیه این آبراه به قرن 16 برمیگردد که در نهایت آبراهه در سال 1914 افتتاح شد. هر کشتی‌ای که عبور می‌کند عوارض خوبی پرداخت می‌نماید. 22,000 انسان در قرن 16 برای حفر این کانال کشته شدند. اختلاف ارتفاع در این کانال توسط کانال‌های میانی برطرف می شود. کانال سوئز 2000 سال پیش توسط داریوش و پادشاه ایران مطرح شد. در واقع طرح اولیه این کانال در مصر به درازای 192 کیلومتر است که دریای مدیترانه را به دریای سرخ پیوند می‌دهد. احداث کانال سوئز پس از 10 دهه و در سال 1869 خاتمه یافت. این کانال در غرب صحرای سینا و شمال شرق کشور مصر واقع شده است. آبراه سوئز به عنوان میانبری برای کشتی‌ها و قایق‌هایی که از بندرهای قاره اروپا و آمریکا به سمت بندرهای جنوب شرق آسیا و شرق آفریقا و قاره اقیانوسیه در رفت آمد هستند، ساخته شده تا کشتی‌ها ناچار به دور زدن قاره آفریقا یا انتقال زمینی بارها نباشند. کانال سوئز سریع‌ترین مرکز کشتیرانی بین اروپا و آسیاست. ایرادات و موانع. 1. اختلاف سطح زمین از دریای عمان و اقیانوس هند تا دریای خزر ایراد غیرفنی است که مخالفین کانال ممکن است بگیرند. ارتفاع زمین به صورت تقریب اختلاف دریای خزر از دریاهای آزاد فقط 29 متر است و سطح آب خزر از سایر دریاها پایین تر است. حتی کانال های تا 500 متر نیاز است. 2. برخی معتقدند اگر آب دریا وارد فلات مرکزی بشود ممکن است آبهای زیرزمینی را شور نماید. این مشکل قابلیت برطرف شدن را توسط احداث زیرساخت مناسب در زمینهای نفوذپذیر برای جلوگیری از نفوذ نمک را دارد.
3. نمکی شدن سطح زمین و افزایش سطح نمک در خشکی. 4. هزینه بر و زمان بر بودن طرح. 5. مورد سوء استفاده قرار گرفتن کانال از سوی قدرت‌های جهانی. فواید و منافع اجرای طرح. 1. کسب منافع اقتصادی بسیار زیاد از طریق کشتیرانی، پرورش درختان جنگلی، پرورش ماهی، ایجاد اشتغال، جذب سرمایه گذاری، جذب توریست. 2. تغییر اقلیم، آب و هوا، مرطوب و بارانی شدن هوایی کشور. 3. افزایش کیفیت هوا و بهبود زندگی مردم. 4. افزایش اعتبار بین المللی و منطقه‌ای. 5. تغییر در نحوه حمل و نقل زمینی به دریایی. 6. کاهش میزان مصرف سوخت در کشور و ده‌ها فایده و سود در سطح کشور و منطقه جهانی. مسیر احداث کانال. مسیر اول از باختر کوچک چاهبهار آغاز و به سمت شمال حرکت شده و از کنار شهر بم و کویر لوط گذرانده و کویر نمک و شمال طبس عبور نموده و از حوالی و دریای گرگان به دریایی در ترکمن میرسد. مسیر دوم از ناحیه چاهبهار و بندر جاسک آغاز از بم رفته تا سمنان ادامه یافته، از نزدیکی تهران گذشته و از میان کوه‌ها عبور نموده و از کوه البرز به ساری رسیده و گردش به سمت بندر ترکمن ادامه می‌یابد. پیشنهاد: با توجه به آمادگی کشورهای منطقه مانند عربستان، ترکیه و کشورهای صنعتی بزرگ مانند آمریکا شوروی و چین و ژاپن برای سرمایه گذاری در صورت صلاح دید نسبت به جذب سرمایه گذاری اقدام شده و در خصوص اجرایی بودن طرح تحقیق شده. در پایان هم امضای ابراهیم محمدی و فرمانده ارتش به چشم می‌خورد. آرش تمام نوشته را خواند و با خود گفت این که نقشه گنج نبود، طرح بدون تحقیق کشیدن یک کانال آب بود و به صورت کلی به آن پرداخته شده. در همین فکرها بود که تلفن زنگ خورد و صدای پدر را شنید. پدر، این که نقشه گنج نبود راجع به کانال آب حرف زد. در ابتدای طرح نوشته انسان‌های باسواد و دلسوز برای کشور اهمیت و خوبی این طرح را درک می‌کنند. پسرم، تو دقت نداشتی و نمی‌دانی 40% کشور بیابان است و این یعنی چه؟ حتما درست میگوید. با این اوصاف لابد پیشنهاد شما این است که به یگان مهندسی بروم؟ نه عزیزم، پیشنهاد من این است که تو یگانی بسازی که در آن به سازندگی کشور و رفع محرومیت و خشکسالی بپردازی. طرح را با دقت بیشتری توسعه بده و با نامه‌ای از آمریکا برایت پست می‌کنم که آن را چگونه عمل کنی. آن را بخوان و به فرماندهان سپاه پیشنهاد بده. هفته بعد نامه پدر به آرش رسید و سپاهی جوان به دفتر فرماندهی رفت و در مورد خشکسالی و محرومیت و ایجاد اشتغال و کانال ایران رود صحبت کرد. فرمانده مردی کشوردوست و متعهد و فهمیده به نظر می رسید. با هیجان به گفته‌های آرش گوش داد و در پایان هم گفت شما و مهندس جوانی که علاقمند به جاده سازی و سد سازی است را مسئول تشکیل یگان سازندگی قرار می دهم. حکم می زنم شروع به کار کنید.
اولین مأموریت هم تهیه طرح تحقیقاتی دقیق از کانال ایرانی خواهد بود. ضمناً این یک گنج واقعی است، حتی از نفت هم بهتر است. درود بر شما. رمان بابا آب خواست، نویسنده نریمان، به کوشش قاسم قراداغی، نشر آوای بوف، گویش سیما، تولید فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. تنفس در تاریکی. درس خواندن و یاد گرفتن برای شیخ جوان راحت می نمود. هوش سرشار و سرعت در یادگیری او را در بین همدرسان برتر از همه نشان می‌داد. هر کتابی را فقط یک بار می‌خواند. در بحث از تمام طلاب بهتر بود. برای همین تصمیم گرفت کتاب‌های متفرقه نیز بخواند تا اینکه جزوه‌ای در حوزه به دستش رسید که شامل مجموعه نظریات خمینی و سایر انقلابیون راجع به ولایت فقیه بود. این جزوه خودآموز سیاست در ایران نام داشت. آن را خواند. همان شب بعد از تمام کردن جزوه در خواب دید موجودی عجیب و بسیار زشت که خود را آرایش کرده بود تا زیبا به نظر برسد، موجودی مانند دیو، بدنی پر از پشمهای کلفت و سیاه که با خون دلم بسته پوشیده شده بود، دندانهای بزرگ خونالود و صورتی شبیه خود شیخ، انگار موسی در آینه نگاه می‌کرد، در برابرش ایستاده. موجود زشت با صدای استادش در حوزه با موسی سخن می گفت. شیخ از شنیدن آن صدا وحشت زده نفسش بند آمد. به قدری ترسید که تا مرگ پیش رفت. موجود زشت با رسا و بلند گفت: تصمیم گرفتیم به تو مقام بدهیم. در عوض باید در خدمت ما باشی. بعد از این تو برای ما خواهی بود، هرچند قبل از این هم مال ما بودی. من تاریکی، گناه و زشتی هستم. من درون تو و هر کسی که بخواهد هستم. هراسان از خواب پرید. گلویش خشک شده بود. به سمت آبخوری رفت که در مقابلش آینه ای را دید. وقتی نگاه کرد انگار در چشمان همان موجود خیره شده باشد، مات و مبهوت ماند. صدای گوینده تلویزیون به گوش رسید: انا لله و انا الیه راجعون. حضرت امام خمینی قدس سره الشریف پس از تحمل چند روز بیماری دار فانی را ودا گفته و همه ما را داغدار نمودند. موسی متعجب و وحشت زده در آینه خیره شده. گوش و تمام حواسش به رادیو بود. طلاب و اساتید حوزه به محوطه آمده و گریه کنان به سر و سینه می زدن. موسی هم خواست از قافله عقب نماند، صدایش را از همه بلندتر کرده و اشک می ریخت. 3 روز بعد تمام تهران بسیج شدند تا خمینی را دفن نمایند. مدرسه ها تعطیل شد و انگار همه به سمت بهشت صحرای تهران راهی شدند. تدفینی با حضور همه مردم. آسیه هم جلوی تلویزیون نشسته بود، اشک میریخت و نگران بود. فرداد گریه کردن مادرش را دید، جلو آمد. پرسید: مامان، مگه امام خمینی پیر نبود؟ مگه پیرا نباید بمیرن؟ اصلا چرا کارتون نمیده؟ حالا یه پیرمرد مرده، چرا کارتون رو قطع کردن؟ پسرم، امام مرد بزرگی بود و ایران رو از دست شاه و آمریکا نجات داد. پس چرا امام اومد ایران، جنگ شد و بابا شهید شد؟ اصلا چرا امام جنگ و دوست داشت؟ آسیه جوابی نداشت. با خود فکر کرد فرداد درست میگوید. چرا خمینی به جای صلح و آبادانی جنگ و کشتار آورده؟ چند روز بعد موسی در حوزه شنید قرار است جانشین رهبر را تعیین کنند.
بعد از مراسم تدفین خسته و کلافه به حجرش در مدرسه برگشته بود. تنها نشسته و فکر میکرد بعد از شرایط پیش آمده چه خواهد شد. دوستش وارد حجره شد و گفت خامنه‌ای با وعده به خونگریه انداختن مردم رهبر شد. انقلاب اسلامی کاملا استحکام می‌یابد و طبقه جدیدی از صاحبان قدرت و ثروت مالک بلا منازع کشور می‌شوند. اگر می‌خواهی از قافله عقب نیفتی، سریع برو و در کلاس‌های خارج فقه و اصول آیت الله خامنه‌ای ثبت نام کن که دیده شوی. شیخ هماتاقی موسی ادامه داد ضمناً رهبر جدید دستور داده تا خانواده شهدا به دیدنش بیایند. خانواده های شهدا هم به نوبت به زیارت رهبر می روند. موسی خواهرت خانواده شهید است، با اونها هماهنگ کن، زمان دیدار آقا مشخص که شد با اونها برو. موسی تماس گرفت و متوجه شد که چند روز دیگر آسیه و فرداد قرار است به دیدن رهبر جدید بروند. روز موعود رسید و علیرغم نفرت موسی از فرداد برای اولین بار دست خواهرزاده‌اش را در دست گرفت. شیخ چندش داشت از اینکه موجودی این همه شبیه فریبا باشد. از خودش و از همه نفرت پیدا کرده بود. فرداد در حال رشد و بسیار باهوش بود. با فراست و بسیار تیزهوش همه چیز را نگاه می‌کرد. شاد و خوشحال با مادر و دایی‌اش به سمت بیت رهبری راهی شدند. فرداد به دایی‌اش گفت اگر برویم مکه حاجی می‌شویم، اگر به زیارت امام حسین برویم کربلایی می‌شویم، اگر به زیارت مشهد برویم مشهدی می‌شویم، به زیارت آقا که آمدیم ما را چی صدا می‌کنند؟ هر کس به زیارت آقا بیاید حزب اللهی و تابع ولی فقیه می شود. آقا خطا ندارد، اشتباه ندارد. خدا آقا را انتخاب کرده تا در مسیر پیامبر و امامان باشیم. موسی وقتی این حرفها را میزد فریاد میکشید تا همه حاضرین بشنوند چه میگویند. محافظین و اطرافیان کلمات شیخ جوان را شنیدند. ملا اصلاً با فرداد حرف نمیزد، میخواست دیگران بشنوند که چه میگوید. تعداد معدودی از خانواده های شهدا در محوطه حضور داشتند. همه سخنرانی موسی را گوش میدادند. شیما و زیبا کنار دیواری ایستاده و تماشا میکردند. زنی از بین خانواده شهدا به شیما نزدیک شد و گفت دخترم عزیز دلم چادرت کجاست؟ چرا موهای قشنگت معلومه؟ شیما پشت مادرش پنهان شد و خجالت کشید و سرش را پایین انداخت. زیبا به کمک دخترش آمد و لبخند زنان به زن گفت خانم این دختر بچه است. چادر جلوی دست و پاشو میگیره، چرا با این تذکر نابجا طفلک بچه رو ناراحت میکنی؟ موسی توجهش جلب شد و دوباره بلند بلند گفت اگر دخترت چادر نداشته باشد نمیتونی بری زیارت آقا. حجاب اصل اول زیارت حضرت آقاست. شما که خانواده شهید هستید باید بدونید که عزیزان ما برای دین و حجاب شهید شدند. بیشتر از همه دل فرداد لرزید. داییش با شیما دعوا میکرد. فرداد با شیما بازی میکرد و مانند خواهر بزرگش این دختر را دوست داشت. شوهر من برای دفاع از کشور رفت، برای حجاب نرفت تا دست اجنبی نیفتیم، ولی باشه شما چادر بدید تا بچه من سر کند. بالاخره چادر سیاه بزرگی روی سر شیما انداختم و بعد از کارهای امنیتی و توصیه‌های اولیه رهبر جمهوری اسلامی از روبرو به همراه محافظینش ظاهر شد و به سمت جمعیت حرکت کردند. موسی به محض دیدن ایشان سریع عبای خود را درآورد و به سمت رهبر دوید. محافظین و حاضرین یکه خوردند.
قبل از اینکه اقدامی صورت دهند، شیخ خودش را با صورت به زمین انداخت و عبای خود را زیر پای رهبر انداخت و خاک پای رهبر را به چشمش مالید. جمعیت حیرت زده نگاه می کردند. موسی کفش آقا را بوسید. لبخند رضایت بر لبان اطرافیان رهبر نقش بست. یکی از همراهان نام موسی را پرسید. شیخ گریه کنان گفت بنده آقا هستم. موسی محمدی نام دارم. دیدن این صحنه برای فرداد و شیما عجیب و غیر قابل هضم می نمود. شیما با دیدن کار موسی احساس گناه گرفت و از اینکه چادر نداشته و تا اینجا آمده خودش را سرزنش کرد. فرداد هم برایش جای سوال بود که آیا کار دایی درست بوده و باید همه این کار را می کردند یا نه. همه مقابل رهبر جمهوری اسلامی در پایین دست نشسته و رهبر از انتخابات سخن می گفت و لزوم شرکت آحاد مردم در انتخابات مجلس شورای اسلامی و بعد از پایان سخنرانی همه از جا برخاستند و یک پارچه شعار دادند این همه لشکر آمده به عشق رهبر آمده و جانم فدای رهبر. فرداد با خود فکر کرد یعنی حالا من حزب اللهی شدم و آقا را زیارت کردم؟ از شیما پرسید یعنی زیارت تموم شد؟ شیما سرشکسته و شرمگین گفت من حزب اللهی نشدم چون سرم باز بود. شیما و زیبا راهی خانه شدند. شیما با گریه رو به مادر گفت توبه می کنم دیگه هیچ وقت موهامو هیچ کس نبینه وگرنه رهبر از من ناراحت میشه و خون پدرم به هدر میره. مادر نگاهی به دخترش انداخت. مادر گفت عزیز دلم پدر شما برای کشور شهید شد و بیرون بودن موهای سر شما هم خون پدر را هدر نمیدهد. ناراحت نباش. اون خانم و دایی نفهمیدن چه میگوین. پیام انتخاباتی رهبر را موسی گرفت و برای ورود به مجلس کاندید شد. گروه‌های نزدیک به رهبری که شنیده بودند موسی خاک پای رهبر را به چشمش مالیده نام او را در لیست خود قرار دادند و رهبر هم در درس خارج فقه و اصول خود پذیرفت که موسی حضور داشته باشد. وقتی موسی ماجرای ملاقات با رهبر را تعریف کرد دوستش به او گفت به این ترتیب شیرجه تو حرکت رو به بالا شد و دستاورد خوبی برایت شد. شورای نگهبان صلاحیت تو را تایید می کند. از قضا لیست انتخاباتی اصولگرایان رأی آوردند و موسی محمدی نماینده مجلس شد. مهمتر این که موسی شاگرد رهبر شد. به علت نزدیکی به بیت رهبری همزمان در سپاه هم به عنوان نماینده ولی فقیه مشغول به کار گردید و به قرارگاه سازندگی خاتم الانبیاء اعزام گردید تا در آنجا مسئول عقیدتی شود. در کلاس‌های خارج فقه و اصول رهبر با شیخی که اجازه مرجعیت داشت و احتمالاً با تأیید بیت مرجع تقلید شده بود آشنا گردید. در رفت و آمدها متوجه شد آخوند مذکور دختری دارد که مامایی می‌خواند. به حاجی مرجع تقلید گفت اگر اجازه بدهد از دخترش خواستگاری کند. اجازه بدهید با خانواده صحبت کنم بعد تشریف بیارید. شیخ در خانه به همسرش گفت دخترمان موعد ازدواجش شده. طلبه جوان و زیرکی با من در کلاس آقا درس می‌خوانیم. ضمن اینکه نماینده مجلس هم هست. از من خواست بیاید برای مطهره صحبت کند. شما چی صلاح می‌دونید؟ حاجی شما خودت صاحب اختیاری اما اگه موافق باشید با مطهره حرف بزنم. بعداً خوب است خود ایشان در جریان باشد.
خیلی خوب، پس به من بگویید که چه شد. مطهره وقتی شنید پدر خواسته که با مرد روحانی ازدواج کند خوشحال شد. موافقت کرد، ولی پیش از آن میخواست با پدر صحبت کند. پدر گفت شب برود به دفتر کارش، آنجا حرف بزنند. دختر مقابل پدر روی مبل راحتی بزرگی نشسته بود و کارمندان دفتر حاج آقا از او پذیرایی میکردند. پدر هم در حال نوشتن پاسخ استفتاء فقهی بود. بعد از چند دقیقه سر بلند کرد و به دخترش نگاه کرد و گفت شما دختر نجیب و با حجابی هستی. شخص مناسبی خواستگاری نموده. حاج خانم گفتند با شما صحبت کنم. من هم دخترم در خدمتتان هستم. حاج آقا، این مطالبی که عرض می کنم شاید برایتان عجیب باشد یا بگویید چه ربطی به ازدواج که سنت حسنه پیامبر اکرم است داشته باشد، ولی مطالبی که قصد بیانش را دارم اهمیت زیادی دارند. اگر شما تشخیص دادید موعد ازدواج دختران است، پس لطفاً حرف مرا هم بشنوید. خوشحال می شوم مطهر خانم. حاج آقا، بعد از انقلاب اسلامی و تشکیل حکومت اسلامی طبقه اجتماعی مذهبی حاکم شد که در سختی زندگی کردند و به آسانی و آسایش رسیدند. روحانیون صاحب ثروت و قدرت شدند. تمام امور سیاسی، اجتماعی، اقتصادی و قضایی و غیره بر اساس احکام اسلامی پایه‌گذاری شد. در جاهایی هم که اسلام ساکت بود و دستوری نداشت، فقه پویا تلاش می‌کرد استنباط یا استنتاج فقهی اسلامی شیعی نظر دهد. حالا قدرت به قدری در دستان طبقه روحانیون قبضه شده که نیاز به اسلام ندارند، بلکه هرچی میگویند عین اسلام است. یعنی شما میگویید حرف ما حرف اسلام است. قبلا تلاش میکردند از اسلام استنباط کنند، الان نیازی به تطبیق هم ندارید، بلکه خودتان را اسلام میدانید. حاج آقا، ناراحت نشوید، ولی طبقه شما در هر چیزی که مربوط به انسان می شود دست برده است. قبل از اینکه شما خودتان را عین اسلام معرفی کنید، با مادر مهربان و مؤدب برخورد می کردید. حالا که قدرت دارید، مادر برایتان زن در خانه است و باید اطاعت کند. از اینکه یک روحانی خواستگار من است خوشحالم، اما اگر فردای روزگار ایشان هر کاری با من کردند و نامش را حق اسلامی خودش گذاشتند، شما از من حمایت می کنید؟ دخترم، اسلام دین پویا و کاملی است. برای انسان برنامه جامع و دقیقی تدوین نموده تا به کمال برسد. از جمله نقش زن در خانواده که باید مادر باشد و مطیع شوهرش هم باشد. اما اگر شوهر ظلمی در حق زنش کرد، اسلام از حق زن هم دفاع می کند. نگران نباشید، ما حامی حقوق زنان هستیم. در روز خواستگاری موسی لباس روحانی خود را پوشید، ریشش را مرتب کرد، گل و شیرینی خرید و همراه چند نفر از طلاب و نمایندگان مجلس به خانه حاج آقا اسمتی رفتند. همان روز صیغه محرمیت بین مطهره و موسی خوانده شد تا مدتی که این دو نفر نسبت به هم شناخت پیدا کنند و آن موقع عقد نمایند. مطهره در همان روز یک دل نه 100 دل به موسی دل سپرد. دختری که تا آن روز با هیچ پسر و مردی حتی صحبت نکرده بود. در رویاهایش با شیخ موسی محمدی احساس خوشبختی میکرد. دوستی و صمیمیت آسیه با مسیح و بچه‌هایش او را دلگرم و مطمئن میکرد. بالاخره دیپلم گرفته و با کمک دوستش در مدرسه‌ای در خیابان زریبافان پشت میدان گمرک معلم پایه ابتدایی شد. در همان ایام شهرداری و کمیته انقلاب اسلامی به محله جمشید رفته شروع به تخریب خانه‌های آن محله نمودند.
آسیه شاهد خرابی خانه‌هایی بود که در آنها خودش با شرف زندگی کرده بود. بیشتر بی خانمانهای جمشید را می شناخت و می دانست انسانهایی هستند که قربانی هوس و زیاده خواهی شدند. سرگرد آرش شفقیانی مدیر کل یکی از بخش‌های قرارگاه سازندگی شده و بسیار موفق عمل می‌کرد و طرح پدر آسیه را چند بار به مسئولین ارائه داده و پیگیری می‌کرد. پیش از هر اقدامی از آسیه خواست تا اجازه دهد طرح را پیگیری نماید. آرش به آسیه گفت پروژه ایران رود محصول زحمات پدر شماست، بنابراین اگر کاری در مورد آن صورت گیرد همه ما مدیون پدر بزرگوار شما خواهیم بود. از قرار چندین دفتر تحقیقاتی در وزارت نیرو و وزارت جهاد سازندگی و مجلس در مورد طرح تحقیق می‌کردند. در روزهایی که آرش درگیر کارهای روزمره و طرح‌های بزرگ عمرانی بود، پدرش سکته قلبی کرد و 2 روز بعد در بیمارستانی در سیاتل آمریکا از دنیا رفت. در لحظه مرگ همسر و پسر کوچکش کنارش بودند. پدر اما نام آرش را چندین بار بر لبانش آورد و در حسرت دیدار فرزند چشم به در اتاق بیمارستان دوخت و بالاخره دفتر زندگیش بسته شد. مادر آرش در آمریکا ماند و بعد از مرگ شوهر نمیخواست آن کشور را ترک کند. دکتر شفقیانی به آرش گفت چیزی از عمرش باقی نمانده و به زودی خواهد مرد. پاسدار جوان بعد از مرگ پدر دوره‌ای از افسردگی و درد دوری خانواده را تجربه می‌کرد. ماریه به دادش رسید. بعد از مرگ دکتر عشق این 2 نفر بیشتر از قبل شد و زن عراقی همه سختی‌ها را به جان می‌خرید و ماهی 1 بار برای دیدن عشقش به ایران می‌آمد. آرش و ماریه به خانه آسیه و زیبا رفت آمد داشتند و روند رو به رشد فرداد و شیما را می‌دیدند. نقطه اوج زندگی شیما و فرداد در ایام محرم و مراسم پختن حلیم در خانه‌ای با 6 فرزند مسیح برقرار بود. هر سال به فراخور حوادث و تغییرات جامعه و اوضاع اقتصادی این مراسم هم تغییر می‌کرد. بزرگترها تلاش می‌کردند کیفیت حلیم بهتر و کمیت آن بیشتر شود و بچه‌ها حرف‌های تازه و بازی‌های تازه‌تری یاد می‌گرفتند. آرش علاقه خاصی به این موضوع از خود نشان می‌داد. همراه با آسیه و زیبا و بچه‌هایشان کنار ماریه به مراسم می‌رفت. فرداد بسیار تیزهوش دیده میشد. همه مسائل ریاضی مدرسه را به راحتی حل میکرد. راحت حرف میزد و با دوستان و همکلاسیانش ارتباط میگرفت و دوستش داشتند و آنها را دوست داشت. شیما در ایام دهه فجر در مدرسه برنامه نوازندگی موسیقی داشت و آهنگ‌های انقلابی می‌نواخت. گاهی هم در خلوت خودشان زیبا می‌خواند و شیما آهنگ می‌زد. حسین ولایی هم مدارج نظامی را در یگانها و ادارات مختلف طی کرده و رشد چشمگیری داشت. با دختر قاضی عالی رتبه‌ای ازدواج کرده و ثروت و قدرت زیادی به دست آورده بود. با افتخار به زنش گفت ما با جانمان بهای زندگی امروز را دادیم، پس همه چیز این مملکت مال حزب اللهی هاست. یک بار فاطمه زن حسین ولایی با اصرار برای آشنایی با اقوام شوهرش به دیدن زیبا و شیما آمد و با هم آشنا شدند. و وقتی زندگی رقتبار زیبا و شیما را که تنها قوم خویش شوهرش بودند را دید، به حسین گفت مگه شاپور شاه سون شهید نشد؟ پس چرا خانواده‌اش با این همه زحمت زندگی می‌کنند؟ اینها فامیل من نیستند. شاپور هم شهید نیست. من هم دلم نمی‌خواهد این مادر و دختر را ببینم.
اصلا اینجا هم نباید باشن. دیگه هم چیزی نپرس. موج سیاه. آن روزها تلویزیون محل بحث‌ها و تحلیل‌های موسی محمدی شده بود. جایگاه ولایت فقیه در مدیریت جهانی شیعه سلسله مباحث موسی در رسانه‌ها بود. سازمان مجاهدین هم سخنان و تحلیل‌های موسی را دستمایه تمسخر گرفته و از حرف‌هایش سوژه‌های طنز می‌ساخت. یکی از اعضای قدیمی سازمان که از فریبا شنیده بود که موسی محمدی یک زمان عاشق فریبا فخار بوده و نسبتی هم با او دارد، فرد مذکور گزارشی برای مدیران ارشد سازمان نوشت و در آن اشاره کرد که موسی محمدی شیخ تحلیلگر تلویزیون جمهوری اسلامی و نماینده مجلس و نماینده ولی فقیه در قرارگاه سازندگی خاتم الانبیاء سپاه عاشق فریبا بوده و آنها نسبت فامیلی با هم دارند. سازمان به رابط خود در فرانسه گفت با فریبا فخار ارتباط بگیرد و در مورد به دام انداختن موسی محمدی درخواست همکاری نماید، به نحوی که فریبا از نفوذ خودش بر شیخ مورد علاقه نظام استفاده نموده تا او را به دام بیندازد. فریبا دوره افسردگی شدیدی را تجربه می‌کرد. دائم الخمر شده و بدون الکل قدم از قدم نمی‌توانست بردارد. صبح تا شب هر جور مشروبی را می‌نوشید. بدون داروهای خواب‌آور نمی‌توانست بخوابد. در پاریس می‌گشت و تقریباً در به در و بی خانمان شده بود. درآمدی نداشت. توان کار کردن هم در او نمانده بود. وزن کم کرده اما هنوز با تراوت و زیبا دیده میشد. وقتی رابط سازمان را در میکده کوچک حاشیه محله مهاجرنشینان عرب دید تعجب کرد. آن مرد چاق معمولاً از محل کسب و کارش بیرون نمی آمد، اما اینکه حالا دنبال او تا بدترین جای شهر آمده بود جای تعجب نداشت. فریبا مستقیم چشمان مرد را نگاه کرد و سری به نشانه تعجب تکان داد. مرد با اکراه پشت میز کوچکی نشست و از او هم خواست تا بنشیند. سفارش شراب قرمز داد و منتظر ماند تا شراب را آوردند. در استکانهای لکه گرفته که معلوم بود خوب شسته نشده‌اند ریخت و یک جرعه نوشید و زن را خطاب قرار داد. ببین خانم فخار، تو حیفی اینجا بگردی و برای عربهای اینجا خدمات جنسی اون هم گوشه خیابون بدی. چرا به سازمان پشت کردی؟ حالا ببین به چه روزی افتادی؟ مرتی که خیکی اومدی منو سرزنش کنی که چرا به آدمهای بی‌لیاقت و نادونی که موجب بزرگترین خسارت به سرزمین مادری شدن پشت کردم؟ تو چقدر خود فروخته و بی‌ارزشی که نفهمیدی جمهوری اسلامی و مجاهدین خلق دو روی یک سکه هستند. کثافتی که خودش رو رئیس جمهور خود خوانده می‌داند و اعضای بدبخت رو توی اشرف به اسارت گرفته چه فرقی با خمینی دجال و خامنه‌ای ضحاک داره؟ اونها همه دنبال قدرت هستند. تو هم مثل پاسدارها و ملاها نوکر صاحبان قدرت هستی. سازمان مجاهدین از شوروی و ملاها از آمریکا تغذیه میکنن تا ایران رو به نابودی بکشونن. من نیومدم با تو بحث ایدئولوژیک کنم یا موضوعات بیخودی رو شخم بزنم. وقت این چرت و پرت ها رو هم ندارم. اومدم بهت پیشنهاد کاریو بدم که شاید دوست داشته باشی که هم پول داره، هم سفر داره، هم میتونی کار کثیف اون پفیوز نامردی که نامزدت رو کشت رو تلافی کنی. منظورم موسی محمدیه. فریبا انگار نمیشنید که مرد روبرویش چه میگوید. وسط حرف او پرید و ادامه داد: من به هیچ خری سرویس جنسی نمیدم. با بدبختی زندگی میکنم اما هنوز خودفروش نشدم.
عوضی خودفروش تویی. من توی همین فلاکت 4 مقاله علیه جمهوری اسلامی و سازمان مجاهدین نوشتم. کتاب نوشتم. میخوای بگم چی نوشتم؟ که ناگهان متوجه شد نام موسی محمدی به گوشش خورده و اخم کنان گفت اسم کدوم حیوان رو آوردی؟ خب گوش نمیدی. گفتم برات پیشنهاد پول و تلافی کردن دارم. نمیخواد برگردی به سازمان. نه نمیخواد. فقط بیا پولتو بگیر و زندگیتو سر و سامون بده. جزئیات برنامه رو بیا غذاخوری من بهت میگم. چند روز دیگه هم اولین قسط پول رو بیا بگیر. شیخ موسی محمدی صاحب قدرت شده و اشراف کاملی به مسائل امنیتی، سیاسی و فقهی پیدا کرده و به ابراز علاقه همسرش کمتر پاسخ میداد و بیشتر سرش به کار گرم بود. مطهره عاشقانه و با تمام وجود موسی را می پرستید. هرچه شوهرش می گفت همان بود. بلافاصله باردار شد و خوشحال از اینکه شوهرش فرد قدرتمندی در حاکمیت محسوب می شد، با احساس رضایت کنار همسر زندگی می کرد. هرچند هر روز با بی‌اعتنایی شیخ روبرو می شد. هر روز وقت نماز موسی آرش را می دید و احوال پرسی سردی می کردند تا اینکه فیش حج به قرارگاه خاتم الانبیا اختصاص داده شد. تخصیص سهمیه در اختیار نمایندگی ولی فقیه قرار گرفت. موسی اولی را برای خودش برداشت و مابقی را به اولویت به آزادگان و سپس معرفی شدگان از سوی سردار قرارگاه تقسیم کرد. آرش و موسی و چند نفر دیگر برای حج در اولویت قرار گرفته و آماده سفر به مکه شدند. در مراسم چند سال قبل براءت از مشرکین حجاج ایرانی، دولت عربستان صحنه جنگ و خونریزی برپا نمود و کشتاری صورت گرفت و رابطه عربستان با ایران به سردی گرایید تا اینکه بالاخره با تلاش‌های زیادی مجدداً اجازه سفر ایرانیان به مکه داده شد. آرش از اینکه زیارت خانه خدا برایش فراهم شده بود سر از پا نمی شناخت. با خوشحالی به ماریه پیشنهاد داد او هم از آمریکا درخواست سفر به حج را بدهد. ماریه با لهجه بسیار زیبایی به عشقش گفت در سفر حج که زن و شوهر نیستیم و پاسدار جوان هم که حالا سرهنگ شده بود گفت عیبی نداره، دیدن تو برایم آرزوست. کلاس‌های توجیهی و آموزشی آمادگی برای حجاج تمام شد و مناسک و سایر امور مربوط به حج را یاد دادند و توصیه‌های امنیتی و بهداشتی و غیره انجام شد و روز موعود برای پرواز فرا رسید. آرش در تمام مدت آموزش سعی می‌کرد با موسی روبرو نشود و دائم از او فاصله می‌گرفت و در حد سلام و احوال پرسی سرد اکتفا می‌نمود. در هواپیما هم از شیخ دور نشست. حس خوبی به آخوند نماینده ولی فقیه نداشت. فریبا مبلغی پول از رابط سازمان گرفت و کمی به وضع زندگیش سر و سامان داد. منتظر بود که سازمان برنامه خود را برای برقراری ارتباط با موسی محمدی اعلام نماید. فریبا همزمان نفرت از شیخ و ترس از نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی را در خود داشت. تلویزیون جمهوری اسلامی اسامی حجاج ایرانی را اعلام کرد و کارشناسان سازمان مجاهدین از سفر موسی محمدی به مکه باخبر شدند. با هماهنگی سازمان مجاهدین، دولت فرانسه و عربستان فریبا فخار را هم راهی سفر زیارتی به مکه کردند. کاروان ایرانی در هتل اختصاصی و تحت نظارت پلیس و نیروهای امنیتی عربستان که دقت ویژه‌ای به ایرانیان داشتند مستقر گردید. این دقت و محدودیت به دلیل درگیری ایرانیان
با نیروهای امنیتی عربستان برقرار بود. حجاج ایرانی اصرار به برگزاری مراسم براءت از مشرکین را داشتند که در آن علیه آمریکا و اسرائیل شعار می‌دادند که عملکرد مذکور مورد قبول دولت عربستان نبود. برای همین محدودیت‌های زیادی برای زوار ایجاد کردند. فریبا با پاسپورت فرانسه به مکه آمده بود. آزاد و بدون محدودیت تردد میکرد و از طریق رابط عربستان دقیقاً محل اسکان موسی را شناسایی و ساعات رفت و آمدش را متوجه شد. در مراسم طواف خانه خدا فریبا هدفش را دید. نوبت طواف کاروان ایرانی ساعت 12 شب تعیین شده بود که از ازدحام و شلوغی جلوگیری شود. در آن سالها تمام مناسک برنامه ریزی شده و با تعیین وقت قبلی انجام می شد. فریبا صبر کرد تا موسی کمی فاصله بگیرد و در حالی که شیخ می‌خواست به سمت سرویس بهداشتی برود، زن خود را به نفهمی زد و دقیقاً سر راه موسی قرار گرفت. موسی ماه‌ها بود که با مطهره رابطه جنسی نداشت. حاملگی و مشغله‌های کاری شیخ اجازه نمی‌داد زن و شوهر کنار هم باشند. نیاز به رابطه تمام وجود ملا را فرا گرفته بود. وقتی موسی بدل فریبا را کشت، مدتها رنج می برد و خودش را سرزنش می کرد. در مکه هم یاد آن روز افتاد. نمی توانست چیزی بخواهد. وقتی می گفتند اینجا محل درخواست عفو و توبه از خداوند است، برایش خنده‌دار به نظر می رسید. با خودش می گفت در تمام عمر هیچ گناهی نکردم که برایش طلب عفو کنم. طواف تمام شد. میخواست به محوطه برود و از آنجا خودش را به سرویس بهداشتی برساند که ناگهان زنی شبیه فریبا را دید. دردی خفیف اما ممتد زانوها و کف پایش احساس کرد. باورش نشد که کسی شبیه فریبا وجود داشته باشد. با همین فکر رو برگردان و به راهش ادامه داد. چند قدم که دور شد با خود گفت امکان ندارد این همه شباهت وجود داشته باشد. پس با تعجب دوباره به عقب برگشت و نگاه کرد. چشم در چشم هم دوختند. فریبا به خوبی نقش بازی میکرد. چنان خودش را به گیجی زده بود که امکان تردید را هم از بین میبرد. شیخ با خود گفت تازه فراموشش کرده بودم که فریبا مستقیم در چشمان موسی نگاه کرد و با لحن آخرین دیدار و در حالی که لبخند زیبا و دلفریبی گوشه لب داشت و با تعجب ساختگی گفت اوه شیخ موسی محمدی در مکه، نترسیدی؟ اوه چه هیولایی، چه آدم خطرناکی. ببین کی اینجاست، تحلیلگر ارشد، نماینده مجلس. نفس در سینه موسی بند آمد. امکان نداشت این صحنه واقعی باشد. او مرده بود. خودش سم را تزریق کرد. پلکهایش را به هم زد و صدایی از گلویش بیرون نیامد و صوت مبهمی از گلویش خارج گردید. فریبا ادامه داد فکر کردی مرده باشم؟ نه عزیزم، اون که گرفتید بدل من بود. ولش کن، خودت چطوری؟ فریبا با پوشش چند نفر دیگر که از دور مراقب بودند با موسی حرف میزد. خیالش راحت بود اتفاقی نخواهد افتاد. از طرفی مسلح به کلت کمری هم بود. موسی سعی کرد به خودش مسلط شود و با لکنت گفت خبردار شدم منافق شدی مردی، برای همین تعجب کردم. زنده‌ام، دیگه عضو سازمان نیستم و شهروند عادی فرانسه شدم. چه جونوری هستی، فکر کردم به درک فرستادمت. حالا توی خونه خدا؟ فکر کردی؟ نخیر، اونی که گرفتید بدل من بود. بعدن هم نیروهای امنیتی فهمیدند که زنده هستم. چند مقاله نوشتم و سازمان مجاهدین رو رسوا کردم. مگه ندیدی؟ حتی وزارت اطلاعات پیشنهاد همکاری به من دادن. کتاب خاطرات من در اسارات اشرف هم
به زبانهای انگلیسی و فرانسه چاپ شده. توی ایران هم دارن چاپش میکنن. واقعا نمیدونستی؟ نه. عجیبه. تو زنده همکاری با جمهوری اسلامی، با دیدنت شاد شدم. عجب، پس کتاب هم نوشتی، اسارت در اشرف. شما که خودتون خواسته بودید اونجا باشید. چند دقیقه صحبت طول کشید. شیخ زن را به سمتی متفاوت و خلوت که کمتر ایرانی ها در آنجا بودند برد. بعد از آن هر دو خندیدند و شروع کردند به قدم زدن. و کمی از سرویس بهداشتی دور شدند و موسی ایستاد و گفت پلیس تذکر داده نباید از هتل دور شویم و حق نداریم آزادانه در مکه بگردیم. بعد از حج خونین سختگیری زیادی شده. اشکالی نداره، من آزادم. میخوای ضمانت کنم تو رو کار نداشته باشن؟ مگه میتونی؟ بله، با مسئولیت من میتونی هر جا دوست داشتی بری. حالا اگه موافق باشی فردا ناهار با هم بخوریم. رستوران خوبی میشناسم، میتونم بیام دنبال تو با هم بریم. کافیه بیای پشت هتل ایرانی ها، نبش خیابون اصلی به سمت شرق. با ماشین میام. حتما میام. موسی تمام شب را نخوابید. نماز صبح را هم بی‌وضو خواند. تا ظهر هم نتوانست چیزی بخورد. از اتاقش هم بیرون نیامد. منتظر ظهر بود تا موعد دیدار شود. لباس احرام را درآورد، لباس عادی پوشید و در نهایت گرما به آرامی از هتل بیرون رفت. میدانست اکثر حجاج خواب هستند. هتل را دور زد و در خیابان پشتی منتظر ایستاد. ماریه هم به حج آمد و به واسطه ضمانت ماریه آرش هم آزاد در تمام مکه میگشت. آن روز از قضا آرش هم با دختر عراقی در همان رستوران محل حضور فریبا و موسی برای نهار قرار ملاقات داشتند. سرهنگ جوان پشت پنجره اتاقش زیر باد کولر نشسته و بیرون را نگاه میکرد که شیخ را با لباس عادی دید. سریع خودش را به بیرون رساند و پشت دیوار منتظر شد ببیند چه خبر است که ماشین شیک آمریکایی پیش پای شیخ ترمز کرد و سوار شد. آرش شماره پلاک را نوشت و داخل ماشین را هم دید که زنی زیبا بدون روبنده کنار شیخ موسی نشسته است. به هتل بازگشت و منتظر تماس ماریه شد. موسی با فریبا به قسمت‌های توریستی مکه راهی شدند و کنار رستوران مجللی ایستادند. رنگ‌های طلایی و مشکی بیننده را مسحور خود می‌کرد. سقف بلند و نورپردازی‌های فوق‌العاده، بوی عطرهایی که کمتر ایرانی به مشامش رسیده بود، مجسمه‌ها و تابلوهای هماهنگ یا هارمونی داخل هتل مجلل چشماندازی بی‌نظیر فراهم کرد. موسیقی عربی ملایم بهشت کوچک داخل مکه را دیدنی‌تر می‌کرد. در گوشه کنار این بخش از هتل از کمیابترین گل‌های زینتی دنیا دیده می‌شد، به همراه گلدان‌های بزرگ از هلند آورده شده. موسی با دیدن این همه زیبایی در یک جا گیج و منگ و سرکیف شد و گفت هیچ وقت زیبایی معماری یا چیدمان خانه‌ها و رستوران‌ها را درک نکردم. هر کس هم تعریف کرده تعجب می‌کردم. حتی در مجلس هم گاهی برای بازدید می‌رویم، همکاران از دیزاین و چیدمان تعریف می‌کنند. هیچ درکی ندارم، اما این رستوران به قدری قشنگ است که نمی‌شود ندید. باید در تهران هم چنین چیزی درست کنیم. به به، نماینده مجلس، آفرین، تو زرنگ و باهوشی. لیاقتت بیشتر از این حرف هست. حالا چرا میخوای بری تهران چنین کاری بکنی که هم لباسهای پیروزی خودت مزاحم کارت بشن؟ بیا بریم فرانسه، این بیزینس رو داشته باشیم. دربان با نگاهی به فریبا مانع ورود شیخ موسی نشد و با هم پشت میزی از قبل چیده شده نشستند و فریبا غذا سفارش داد و لبخند زنان به شیخ گفت پول که نداری؟
موسی دستپاچه گفت هر چقدر دلت بخواد دارم، شما سفارش بده. فریبا هم خنده دلبرانه‌ای کرد. منو غذا را برداشت و سفارش غذای دریایی و نوشابه‌های گران قیمت داد. بعد از غذا هر دو سرحال و با نشاط نشسته و از هر دری سخن می گفتند. فریبا چشمکی زد و گفت هنوز خروسی یا یاد گرفتی با یک خانم چجوری بخوابی؟ من بلدم، یاد گرفتم. خب بالاخره آدم من کنن حرف میزد. فریبا خنده ای از ته دل کرد و دست موسی را گرفت و با خود به انتهای رستوران کشید و از پله های با سنگ های تزئینی 7 رنگ بالا رفتند. در طبقه بالای رستوران واحدها و سویت‌هایی با اندازه های متفاوت وجود داشت. راهروی بلند به واحدهای هتل ختم می‌شد. فریبا در حالی که با یک دست پایین لباس بلند عربی تنش را نگه داشته بود و با دست دیگر ریش موسی را گرفته و به دنبال خود می‌کشید. در طبقه دوم چندین واحد کوچک و بسیار شیک قرار داشت. زن کلیدی از جیبش درآورد و در را باز کرد و وارد شدند. به محض ورود لباس بلند را کند و نیمه برهنه به اتاق خواب رفت. موسی دست پاچه همانجا جلوی در لباسهایش را در آورد و تا اتاق خواب را نفهمید چگونه طی کرد. با صحنه‌ای روبرو شد که بعدها از تداعی آن هم لذت می برد. زنی که عاشقش بود روی تخت دمر دراز کشیده او را طلب می‌کرد. نفهمید خودش را چگونه به تخت رساند و خواست روی زن بیفتد که فریبا غلطی زد و از تخت پایین آمد. موسی متحرر روی تخت ماند. فریبا خرامان به یخچال کوچک و شیک گوشه اتاق رفت و درش را باز کرد و شیشه شراب قرمز اعلی بیرون آورد و داخل 2 گیلاس شیشه‌ای ریخت و دوباره با ناز و ادا به کنار شیخ بازگشت. گیلاس را به دست شیخ داد و شروع کرد به رقصیدن و شراب خوردن. شیشه شراب را تکان میداد. موسی بی اختیار سهمش را سر کشید و منتظر آمدن زن شد. آرام آرام زمزمه کرد رقصی چنان زیبا میان میدانم آرزوست. فریبا هم جرعه‌ای نوشید و نگاهی به آلت موسی انداخت و خندید و گفت تو آماده ای؟ دیدی هنوز خروسی 30 ثانیه را هم تحمل نمی کنی؟ در حالی که کفلهای سفید و درشتش را تکان میداد و هنوز روسری کوچک بنفش رنگی را به سر داشت، به سمت رختکن رفت و از کیف دستی کوچکش 2 بسته قرص درآورد. یکی به موسی داد و گفت بخور. شیخ بی چون و چرا اطاعت کرد. قرص را بلعید. چند گیلاس شراب نوشید. موسی چنان سرخوش شد که میخواست زمان بایستد تا کنار عشقش جاودان بماند. 10 دقیقه بعد با جان و دل کنار فریبا بود و پر انرژی و قدرتمند. در میان معاشقه لذت بخش فریبا شیخ را به آرامی به کناری هل داد و از جا برخاست. موسی هاج و واج نگاه میکرد. فریبا رفت و از وسایل داخل کمد عمامه و عبا آورد. لباس روحانی را تن شیخ نمود. موسی ارضا نمیشد اما آماده و سفت بود. قرص‌ها تأثیر گذاشته بودند. لذتی وصف ناپذیر از سکس طولانیش می برد. لباس ملاها هم لذت بیشتری برایش فراهم نمود. بالاخره فریبا او را ارضا کرد و هر دو روی تخت افتادند. موسی حاضر بود جانش را هم برای آن زن بدهد. پوشیدن آن لباس که جای خود داشت. فریبا دوباره با ناز و عشوه از جا برخاست و رفت و گیلاسی شراب ریخت و قرص دوم را هم به موسی داد و چند دقیقه بعد موسی بیهوش روی تخت افتاد. نیمه شب از خواب بیدار شد و دید فریبا کنارش روی تخت خواب خوابیده. عاشقانه زن را بوسید و خواست از جا برخیزد که متوجه درد خفیفی در ناحیه مقعد خود شد. با خود گفت چیزی نیست، حتما خیلی فشار آوردم. لباس پوشید و فریبا را بیدار کرد. میخواست زن را ببوسد که فریبا مانع شد و گفت برویم. موسی در ناحیه گلو هم درد داشت. حالت تهوع هم گرفته بود اما به خود گفت فشار آمدی، چیزی نیست.
2 ساعت بعد کنار هتل پیاده شد و تحمل نکرد، به سرویس بهداشتی رفت و کلی استفراغ کرد و آن شب را نتوانست برای دعا و سایر مراسم مذهبی برود. بعدها در بازجویی‌ها اقرار کرد اصلا نمی‌توانستم با فریبا که فریبنده و زیبا بود مخالفت کنم. مانند مؤمنی که خدایش دستور دهد از خداوند خودم دستور می‌گرفتم. داخل بهشت بودم و نمی‌خواستم اشتباه آدم و حوا را بکنم تا از بهشت بیرونم کنند. هرچند اگر از خداوند اطاعت می‌کردم نعمت اندیشه ورزی نصیبم می‌شد. آدم اگر سیب ممنوع را خورد عاقل شد. جنگ با خدای اطاعت طلب بهتر از ماندن در قفس طلایی است. تمام طول عمرم یک طرف، آن چند روز یک طرف. هیچ پشیمان نیستم. عاشقانه و زیبا زندگی کردم. پاک بودم، چیزی که بقیه عمر نبودم.